الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. چون الکلی هستم. این زن الکلی بالاخره پاسخ به این سوال آزاردهنده چرا را پیدا کرد. همیشه از خودم میپرسیدم من کی هستم؟ در روستا زندگی میکردیم. آن زمان بچه‌ای تنها بودم. داستانهایی میساختم و همیشه خود را در حال بازی با همبازی‌های خیالیم میدیدم. بعدها وقتی به شهر بزرگی نقل مکان کردیم و بچه‌ها دورم بودند، باز هم مانند آدمی مطرود احساس تنهایی می‌کردم. اگرچه وقتی بزرگ شدم یاد گرفتم خود را با اختلافات فرهنگی سازگار کنم، اما باز هم احساس می‌کردم که آدمی متفاوت هستم. الکل به من کمک می‌کرد، یا حداقل فکر می‌کردم کمک می‌کند، تا بالاخره سایه غم‌انگیز 30 ساله آن را که بر زندگیم افتاده بود دیدم. الکل را در دانشگاه پیدا کردم و اگرچه در ابتدا خیلی نمی نوشیدم، فرصت نداشتم، اما وقتی که شروع به نوشیدن می کردم هرچه مشروب در اطرافم بود را می خوردم. این نوعی واکنش بود. یادم می‌آید که طعم آن را دوست نداشتم، اما فکر می‌کردم مشروب خوردن مرا به زندگی برمیگرداند و باعث می‌شود وقتی به میهمانی یا سر قرار می‌روم بتوانم صحبت کنم. الکل مرا از حفره‌ای که در خود احساس می‌کردم بیرون می‌آورد. من بین خود و اشخاص و اتفاقاتی که باعث ناراحتیم می‌شدند دیواری ساخته بودم و اثر مشروب آن دیوار را از بین می‌برد و دیواری را که بین خودم و اشخاص یا موقعیت‌هایی که باعث ناراحتیم می‌شدند ساخته بودم از بین می‌برد. طی 10 سال که در دانشگاه و دانشکده در حال گذراندن تحصیلات تکمیلی بودم، به صورت دوره‌ای مشروب می‌خوردم و گاهی مشاغلی هم پیدا می‌کردم. بنابراین می‌توانستم خود را جزو مشروبخواران گروهی ببینم. وقتی نگاهی به گذشته می‌اندازم، می‌بینم الکل به من کمک می‌کرد تا خود را زنی شهری و سطح بالا جلوه دهم و احساس نکنم دختری روستایی و عقب افتاده هستم. من شراب انگور را مورد بررسی قرار دادم و آن را با دقت انتخاب کردم تا با نوشیدنی جدیدی که یاد گرفته بودم درست کنم مخلوط کنم. درباره مشروبات مطالب زیادی خوانده بودم. یاد گرفته بودم که کمی شراب شیرین که از شراب قرمز ساخته می شود را با مارتینی مخلوط کنم. ضمناً قابلیت مصرف الکل در من زیاد شده بود. در ابتدا با نوشیدن کمی مشروب مریض یا بیهوش می شدم. اما به مرور زمان می توانستم مقدار بیشتری الکل بنوشم بدون اینکه هیچ اثر قابل مشاهده‌ای در من به چشم بخورد. تا اینکه خماری صبح روز بعد شروع شد. سعی داشتم خود را زنی فهمیده و بالغ نشان دهم، ولی زندگی واقعی ورای این ظواهر و دور از دسترس بود. از درون احساس حقارت و درماندگی می کردم. به دوستانم نگاه می کردم که شاد و جذاب و خوب بودند. سعی می کردم خود را به وسیله آنها تعریف کنم. اگر آنها در من چیزی می دیدن که باعث شود بخواهند با من باشند، بنابراین من هم باید چیزی داشته باشم که به آنها عرضه کنم. اما عشق آنها نسبت به من نمی توانست جایگزین عشق خودم نسبت به خودم شود و این خلأ مرا پر نمی کرد. بنابراین من به خیال بافی هایم ادامه دادم و اکنون الکل رویا پردازی مرا تقویت می کرد. می توانستم اکتشافات بزرگی انجام دهم. می توانستم در علم پزشکی و نیز در ادبیات برنده جایزه نوبل شوم.
این رویاها همیشه در جاهای دوردست بود و در جستجوی خودم درمانهای جغرافیایی زیادی را انجام دادم. شغلی در پاریس به من پیشنهاد شد. این فرصت را از دست ندادم. آپارتمان خود را به دوست پسرم سپرده، سپس با چمدانم به راه افتادم. فکر می کردم که بالاخره خانه و خویشتن واقعی خود را یافتم. هر روز مشروب می خوردم و البته توجیه می کردم که در فرانسه آدم مجبور است با هر وعده غذا مشروب بخورد و بعد از شام شراب می خوردم. دفتر خاطرات روزانه و نامه هایم گواه مشروب خوردن بیش از حد من بود. چون هرچه به طرف عصر پیش می رفتم بیشتر مشروب می خوردم و همانطور با ادامه نوشتن دست خط من بدتر می شد. در آن زمان برای اولین بار به الکل وابسته شدم. وقتی از کار برمیگشتم برای اینکه جرأت رفتن به کلاس را پیدا کنم به مشروب فروشی می رفتم و یک لیوان کنیاک می خوردم. نیازم به حدی بود که از مشروب خوردن به تنهایی در دهه 1950 به هیچ وجه خجالت نمی کشیدم. با فرارسیدن تعطیلات برای ملاقات دوستانم به اسکاتلند رفتم و سفری به انگلیس نمودم. بطری‌های کنیاک را که می‌خواستم برای آنها به عنوان سوغات ببرم، مایل‌ها قبل از رسیدن به آنجا در اتاق‌های کوچک هتل نوشیدم و فقط تا زمانی که اثر آنها در بدنم بود می‌توانستم خارج از میخانه‌ها بمانم. تغییر مکان و رفتن به اروپا زندگی مرا بهتر نکرد و من دوباره عازم غرب شدم. برای اولین بار در کمبریج تصمیم گرفتم مشروب خوردنم را کمتر کنم. 10-12 سال بود هنگام سال نو تصمیم می گرفتم تا دیگر مشروب نخورم. اما الکل مرا اسیر کرده بود. مشروب خوری و زندگیم همچنان رو به افول بود. من در اسارت آن بودم، ولی باز هم به خود اطمینان می‌دادم که مشروب خوری برای من انتخاب یک لذت است. در زندگیم فضای خالی زیادی وجود داشت که با شروع ساعتها بیهوشی بعد از نوشیدن الکل از حافظه‌ام ناپدید و دور می‌شد. اولین بار بعد از آن شبی بود که من مهمانی شام دادم. صبح از خواب بیدار شدم، اما به هیچ وجه به یاد نداشتم که به مهمانها شب بخیر گفته و با پای خود به رخت خواب رفته باشم. در آپارتمان به دنبال نشانه می گشتم. میز بسیار در هم ریخته و ظرفهای دسر و فنجانهای قهوه هنوز روی آن به چشم می خورد. بطری‌ها و جام‌ها خالی بود. این عادت من بود که باقی مانده هر نوشیدنی را تمام کنم. آخرین چیزی که از شب قبل یادم میآید مربوط به شام بود. آیا شام را تمام کردیم؟ می ترسیدم. شاید کار ناشایستی انجام داده باشم. تا اینکه دوستانم برای تشکر تلفن زدند و گفتند دیشب به آنها خیلی خوش گذشته است. یک بار به همراه دوستانم با کشتی به جزیره کوچکی رفتیم و از کشتی تا ساحل شنا کردیم. بعد از صرف ناهار و مقداری شراب، من همراه با یک مربی اسکی فرانسوی با چند پسر بچه که از مدرسه به خانه برمیگشتند صحبت می‌کردیم و سعی داشتیم برای آن جزیره نشینان نوای گرمسیری شکل برف را توضیح دهیم. و به یاد دارم آنها پوزخند می‌زدند. خاطره بعدی مانده در ذهنم برگشتن به کمپ و سپس رفتن به طرف اتاق ناهارخوری بود. ظاهراً بعد از شنا کردن و برگشتن به کشتی، رفتن به بندر و سپس سوار شدن به یک اتوبوس زوار در رفته در میان جزیره بوده است. ولی من در ساعات بین این اتفاقات چه کاری انجام داده بودم را به هیچ وجه به یاد نمی‌آورم. با زیاد شدن بیهوشی‌ها کم کم ترس هم در من افزایش یافت. قبض‌های تلفن گویای آن بود که آخر شب‌ها به جاهای دوردست تلفن زدم.
می توانستم از روی شماره ها بفهمم به چه کسانی تلفن کردم، اما چه گفته بودم؟ گاهی صبح موقع برخاستن از خواب در خانه متوجه غریبه‌ای می شدم و او شب قبل مرا از مهمانی به خانه آورده بود. این اتفاقات خیلی نگرانم می کرد، اما باز هم نمی توانستم مشروب خواری را که باعث همه آن دردسرها می شد را کنار بگذارم. آنچه از عزت نفس برایم باقی مانده بود به تدریج از بین می رفت. من از کنترل مشروب خواری و زندگی عاجز بودم. هر جایی که می‌خواستم بروم باید مشروب می‌خوردم. تئاتر، میهمانی، قرار ملاقات و بعداً حتی برای رفتن به سر کار. از آپارتمانم خارج می‌شدم، درب را قفل کرده و از پله‌ها پایین می‌آمدم. سپس چرخی می‌زدم و دوباره برای خوردن نوشیدنی دیگری برمیگشتم تا بتوانم به مقصدی که داشتم بروم. برای انجام دادن هر کاری احتیاج به مشروب داشتم. نوشتن، آشپزی، تمیز کردن خانه، رنگ کردن دیوارها، دوش گرفتن. بعد از آنکه از هوش می رفتم و در رخت خواب می افتادم، ساعت 4 یا 5 بیدار می شدم و قهوه ایرلندی می خوردم تا بتوانم روز را آغاز کنم. کم کم فهمیدم که برای برطرف کردن خماری آبجو بهتر از آب پرتقال است. من نمیخواستم همکارانم در محل کار از بوی نفسم مشروب خوردنم را بفهمند. بنابراین فاصله خود را با آنها حفظ می کردم. اگر یک روز دیر از خواب بیدار می شدم و فقط قهوه می خوردم و با عجله به طرف آزمایشگاه می رفتم، دستهایم آنقدر می لرزیدند که نمی توانستم ترکیبات لازم برای آزمایش را وزن کنم. اگر با یک الکلی دیگر برای صرف نهار بیرون می رفتم، آن روز دیگر به محل کار بر نمی گشتم. هنوز هم تلاش می کردم هر جور هست شغل و دوستانم را نگه دارم. دوستانم از مشروب خواران گروهی بودند و مرا تشویق به نوشیدن الکل کمتر می کردند. این توصیه ها فقط مرا دیوانه و گاهی نگران می کرد. در حالی که بطری آبجو دستم بود، گاهی اوقات روانپزشکی را می دیدم و از او می پرسیدم آیا من باید مشروب را ترک کنم؟ و او پاسخ می داد ما باید بفهمیم که تو چرا مشروب می خوری. قبلا خیلی تلاش کرده بودم اما هیچ وقت نفهمیدم چرا، تا اینکه پاسخ این سوالم را در AA پیدا کردم، چون من الکلی هستم. برای اینکه مصرف الکل را کاهش دهم، سعی کردم دیگر در خانه مشروب نگه ندارم و بارها تصمیم می گرفتم که بیشتر نخورم، اما باز هم هر چه داشتم می خوردم. وقتی از محل کار به خانه برگشتم یا بیرون می رفتم، سعی می کردم به هر قیمتی شده پول کافی برای خریدن یک بطری مشروب را جور کنم. در هر خیابانی مشروب فروشی وجود داشت و من یک به یک همه را دور می زدم تا فروشنده نفهمد من چقدر مشروب خوردم. یک شنبه ها وقتی مشروب فروشی ها تعطیل بود، مجبور بودم با آبجو یا شراب قوی سیب که از بقالی تهیه می کردم سر کنم. ترسی درونی در من به شدت زیاد شده بود. در ظاهر اینگونه به نظر می رسید. کم و بیش با آن کنار آمدم، اما روز به روز از درون نابود می شدم. وجودم پر از وحشتی بود که نمی توانستم آن را به زبان بیاورم، ولی درونم را آشفته می کرد. بدترین ترس من این بود که الکلی باشم. نمیدانستم چه می شود، فقط فکر می کردم ممکن است از باوری در نیویورک سر در بیاورم. در آنجا آدم‌های مستی را دیده بودم که در پیاده‌رو مچاله شدند. در سال نو باز هم تصمیم دیگری گرفتم. می‌خواستم مشروب خواری را کاملا ترک کنم تا پس از مدتی آن را کنترل کرده و دوباره بتوانم شراب و آبجو بخورم. روز اول را در حالی که دستهایم می‌لرزید، بدنم سست و لرزان بود و سرم به شدت درد می‌کرد گذراندم.
در آپارتمان بدون الکل در رخت خوابم افتاده و به خواب رفتم. 2 روز دیگر را هم در بدبختی و انزوا با همین وضع سپری کردم. با وجود تمام تلاشم برای پاک ماندن شک ندارم که اگر ای را پیدا نکرده بودم آن تصمیم را هم مانند تصمیم‌های دیگر میشکستم و دوباره مشروب می‌خوردم. دیگر به روانپزشکی که قادر نبود به من بگوید چرا الکل می نوشم مراجعه نکردم و شب سال نو برای مهمانی به خانه روانپزشک جدید رفتم. چند روز بعد او به من گفت شما بیش از آنچه من فکر می کردم مشروب می خورید. شما الکلی هستید. فکر می کنم باید مشروب خوردن را به کمک یک پزشک کنار بگذارید و در جلسات ای شرکت کنید. 3 روز بود از تصمیم برای ترک گذشته بود و طی این 3 روز به هیچ وجه مشروب نخورده بودم. بنابراین با اعتراض گفتم من الکلی نیستم و این آخرین انکار من بود. او پیشنهاد کرد این جمله را با ترتیب بگو. من الکلی هستم. او جمله را با حالتی از نجوا به من گفت و آن جمله درست به نظر می رسید. از آن به بعد هزاران بار خدا را برای گفتن این جمله شکر کردم. آنچه می ترسیدم آن روز به زبان بیاورم همان چیزی بود که مرا آزاد کرد. آن روانپزشک گاهی به من می گفت تا به یکی از افرادی که در گروه درمانی ما بوده تلفن کنم. آن فرد پزشک بود و در بیمارستان مربوط به الکلی ها کار می کرد. گفتم باشد، فردا به او تلفن می کنم. او گفت همین حالا زنگ بزن و سپس گوشی تلفن را به دست من داد. وقتی از آن پزشک پرسیدم آیا من یک الکلی هستم یا نه، وی گفت با آنچه از مشروب خواری من دیده احتمال می دهد که الکلی باشم و پیشنهاد کرد تا با رئیس او حرف بزنم. بسیار ترسیده بودم اما قرار ملاقاتی گذاشتیم و سر قرار حاضر شدم. او نشانه هایی از الکلیسم را برایم گفت و من همه آنها را داشتم. او لیستی از جلسات ای را به من داد و یکی از جلسات را توصیه کرد. در آن جلسه حضور یافتم. یک گروه کوچک زنانه. تنها نشسته و ترسیده بودم. یکی از آنها به من سلام کرد و من اسمم را با صدای بلند گفتم. یک نفر دیگر از آنها برایم یک فنجان قهوه آورد. آنها شماره تلفن خود را دادند و از من خواستند تا به آنها تلفن کنم و به من گفتند به جای جام شراب گوشی تلفن را بردارم. آنها خونگرم و مهربان بودند و خواستند تا باز هم به آنجا بروم و من هم رفتم. تا چند هفته ساکت ته اتاق نشسته و به حرفای بقیه گوش می کردم که آنها چگونه تجربه، قدرت و امید را با هم قسمت می کردند. وقتی داستان زندگی آنها را گوش می دادم، متوجه شباهت زیاد آن با داستان زندگی خودم شدم. نه فقط کارهایمان بلکه حس پشیمانی و ناامیدی هم در ما شبیه به هم بود. فهمیدم دچار الکلیسم بودن گناه نیست بلکه یک بیماری است. فهمیدم بنابراین مجبور نیستم نوشیدن را برای همیشه ترک کنم. میبایست آن را کنترل میکردم. در آن اتاق گاهی خنده و گاهی گریه وجود داشت، اما وجود عشق همیشگی بود و من وقتی اجازه دادم تا عشق وارد وجودم شود بهبود یافتم. درباره نوع بیماری که به آن مبتلا هستم مطالب بسیار زیادی خواندم. مطالعاتم مسیر زندگی را به من یادآوری می‌کردند و نشان می‌داد با ادامه مشروب خواری ممکن بود جانم را از دست بدهم. من به کتابخانه‌ای دسترسی داشتم که کتاب‌های پزشکی خوبی داشت. اما بعد از مدتی فهمیدم که ژنتیک و علم شیمی بیماری به درد یک الکلی مانند من نمیخورد.
هر چرا که لازم بود بدانم و آنچه به من کمک کرد تا هوشیار شوم و آنچه را که کمک می کرد بهبودی پیدا کنم می توانستم در ای یاد بگیرم. من خوشبختانه در شهری زندگی می کردم که در تمام ساعات روز و شب در آن جلسات برگزار می شد. در جلسات و هم در آپارتمانم احساس امنیت و آرامش داشتم. بالاخره خویش واقعی و آنچه در جستجویش هزاران مایل سفر کردم را پیدا کردم. قبلا از شعارهای برنامه که بر روی دیوارها نوشته شده بیزار بودم، ولی اکنون مرا تحت تأثیر قرار داد. فکر می کردم آنها حقایقی هستند و می توانم به وسیله آنها زندگی کنم. شعارهایی مانند فقط برای امروز، با حوصله و دقت انجامش بده، آن را ساده نگه دار، زندگی کن و بگذار زندگی کنند، رها کن و بسپار به خدا، دعای آرامش. تعهد و خدمت بخشی از برنامه بهبودی بود. به من گفتند برای به دست آوردن هر چیزی باید بتوانی ببخشی. در ابتدا قهوه درست می کردم و بعد از آن داوطلب شدم تا در دفتر گروه در شیفت عصر تلفن‌ها را جواب بدهم. من حتی به سوالات مربوط به قدم 12 هم جواب می دادم. در جلسات صحبت می کردم و به عنوان عضو گروه خدمتی را انجام می دادم. کم کم رهایی را احساس کردم. ترس من نیز کاهش پیدا کرده بود. فهمیدم می توانم در آنجا باشم و با مردمی روبرو شوم که همه از جنس همدیگر هستیم. کم کم داشتم به دنیا باز می گشتم. من فهمیدم حالا می توانم خیلی از کارها را بدون مشروب خوردن انجام دهم. نوشتن، جواب دادن به تلفن، غذا خوردن، رفتن به مهمانی، دوست داشتن، گذراندن روز و شب. حالا می توانم شب بخوابم و صبح روز بعد آماده برای شروع روز دیگری بیدار شوم. از اینکه یک هفته و سپس یک ماه را بدون مشروب گذراندم هم متحیر بودم و هم سربلند. بعد از آن 1 سال تمام هوشیار ماندم. روز تولدم، کریسمس، هم در مشکلات و هم در موفقیت‌ها، هر دوی آنها ترکیبی هستند که زندگی را تشکیل می‌دهند. از لحاظ جسمی بهبودی پیدا کرده و احساس خوبی داشتم. هوش و حواسم سر جایش بود. کم کم صدای ظریف برگ‌های پاییزی را که در باد حرکت می‌کردند را می‌شنیدم. برخورد برف دانه‌ها را به صورتم احساس می‌کردم و برگ‌های تازه بهاری را می‌دیدم. از لحاظ احساسی نیز بهتر شدم. احساساتی را که مدت‌ها قبل در وجودم دفن گشته و گویا به کلی نابود شده بود، دوباره به من بازگشت. برای مدتی روی آن ابر صورتی رنگ معلق بودم. فریاد می‌زدم، می‌خروشیدم، احساساتم برگشته بود و به مرور به حالت عادی خود درآمدند. با توجه به آنچه بر من گذشته بود، وضعیت روحی من نیز بهبود پیدا کرد. البته این تأثیر قدم‌ها بود. من پذیرفته بودم در برابر الکل قدرتی ندارم. پذیرفته بودم زندگی برایم غیر قابل کنترل شده است. این همان چیزی بود که باعث موفقیتم شد. بعد از آن قبول کردم قدرتی مافوق میتواند سلامت عقل را به من بازگرداند. و بالاخره تصمیم گرفتم تا خواسته ها و زندگیم را به خدایی که خود درک می کنم واگذار کنم. سالها قبل در کاوش‌هایم ادیان زیادی را مورد بررسی قرار داده و آنها را رها کرده بودم، چون آنها پدر سالاری را ترویج می کردند و من احساس می کردم شامل من نمی شوند. به من گفتند الکلی‌های گمنام یک برنامه معنوی است، نه برنامه دینی. از سالهای تاریک گذشته بارقه‌هایی از معنویت در من باقی مانده بود و این به من کمک کرد زنده بمانم تا عاقبت به ای راه پیدا کردم.
سپس آن معنویت درونی حاصل از برنامه پرورش یافته و در من رشد و سپس ریشه دواند و خلایی که مدت‌های مدید درون خود احساس می‌کردم را پر کرد. قدم به قدم گذشته را اصلاح کرده و با زمان حال پیش رفتم. ای اکنون در همه جا خانه من است. وقتی به کشور خود یا در کشورهای خارجی به مسافرت می‌روم، در جلسات شرکت می‌کنم و آدم‌های آنجا را به خاطر چیزهای مشترکی که با یکدیگر داریم مانند اعضای خانواده خود می‌شناسم. الان که این مطالب را می‌نویسم در 28مین سال هوشیاریم هستم. وقتی نگاهی به گذشته می‌اندازم و تفاوت خود با آن دوران بچگی و یا وقتی بزرگتر شده بودم را به یاد می‌آورم که چقدر با آن مرحله فاصله گرفتم، تعجب می‌کنم. الکلی‌های گمنام مرا قادر ساخته تا به جای خیالات درست زندگی کنم. در اولین تغییر سکونت که حرکت جغرافیایی نبود، شهر را ترک کرده و به روستا نقل مکان کردم. تحقیق و پژوهش را کنار گذاشته و باغبان شدم. حالا دارم رویای دیرین نوشتن قصه‌ای که همیشه دلم می‌خواست چاپ شود را به واقعیت تبدیل می‌کنم. به هر حال اینها کارهایی که من انجام می‌دهم و روند زندگیم در هوشیاری است. اکنون چیزی ارزشمند را به دست آوردم، اینکه فهمیدم واقعاً چه کسی هستم. مانند همه ما، یعنی موجودی فراتر از نفس خود و فراتر از خیالاتی که من به آن شکل دادم. رشته‌هایی را در میان اعضا دیدم که همه ما را به هم متصل می‌کند. وجود این اشتراک و حس متفاوت بودنی که مدت‌ها مرا به سطوح آورده بود را ناپدید کرد. مشارکت کردن داستان‌هایمان، احساساتمان و نقاط اشتراک میان ما مرا تحت تأثیر قرار می‌دهد. تفاوت‌ها فقط جلوه‌های دلپذیری هستند و در ظاهر وجود ما میباشند، مانند لباس‌های رنگارنگ و من از آنها لذت میبرم. اما در اصل همه ما انسان هستیم و با هم یکسانیم. حقیقت اکنون برایم مسلم شده است. من دیدم که واقعا همه ما یکی هستیم و من دیگر احساس تنهایی نمی کنم. ممکن بود وضع از این که هست بدتر شود. در آسمان روشن زندگی این مرد بانکدار الکل ابر متلاطمی بود. او با دور اندیشی فهمید که این ابر میتواند طوفانی شدید برپا کند. آیا ممکن است شخصی از خانواده‌ای خوب با خانه‌ای جذاب و زیبا، موقعیتی ممتاز و اعتبار زیاد در شهری بزرگ و مهم الکلی شود؟ بعدها از طریق الکلی‌های گمنام متوجه شدم الکل به وضعیت اقتصادی، اعتبار اجتماعی و تجاری یا هوش و آگاهی بستگی ندارد. من هم مانند اکثر پسرهای آمریکایی بزرگ شدم. از یک خانواده متوسط بودم، در مدارس عمومی درس می‌خواندم، در شهری کوچک از ایالت‌های مرکزی ایالات متحده زندگی می‌کردم، کار پاره وقت داشتم و گاهی هم ورزش می‌کردم. والدینم از اسکاندیناوی به این کشور آمده بودند. در این کشور فرصت موفقیت زیاد بود و آرزوی موفق شدن را در من القا کردند. همیشه خود را مشغول به انجام کاری سودمند بکن و بیکار نباش. بعد از مدرسه و در طول تعطیلات هر کاری انجام میدادم و سعی داشتم بفهمم به کدام یک علاقه بیشتری دارم تا آن را به عنوان شغل خودم انتخاب کنم. اما انجام خدمت نظام وظیفه در زمان جنگ و آموزشی که باید پس از جنگ می‌دیدم نقشه هایم را به هم ریخت. بعد از آن ازدواج کرده و تشکیل خانواده دادم و به فعالیت در تجارت مشغول شدم.
این داستان با داستان زندگی هزاران جوان دیگری که در سن من بودند زیاد فرق ندارد. هیچ چیز و هیچ کس را نمیتوان به خاطر الکلیسم مقصر دانست. محرک جلو افتادن و موفق شدن چند سالی مرا آنچنان مشغول کرده بود که نتوانستم تجربه چندانی از زندگی اجتماعی به دست آورم. هیچگاه پول یا وقت خود را صرف الکل نمی کردم. در واقع می ترسیدم آن را امتحان کنم. چون می ترسیدم آخر و عاقبت من هم مثل خیلی از مشروبخواران افراطی که در ارتش دیده بودم بشود. نمی توانستم مشروبخوارها را تحمل کنم. خصوصا آنهایی که آنقدر مشروب می خوردند تا زندگی خودشان را مختل کنند. طولی نکشید که متصدی و رئیس یکی از بزرگترین بانک‌های بازرگانی در ایالت خودمان شدم. در حرفه خود اعتبار ملی قابل قبولی به دست آورده بودم و رئیس چند سازمان مهم شدم. این ارگان‌ها در رابطه با زندگی مدنی در شهرهای بزرگ فعالیت می‌کردند. خانواده‌ای داشتم و به آن افتخار می‌کردم. ما در انجام تعهدات شهروندی سهیم بودیم. در سن 35 سالگی وقتی شغل نسبتاً موفقیت آمیزی به دست آورده بودم، مشروب خواری را شروع کردم. اما موفقیت باعث افزایش فعالیت‌های اجتماعی شد. من فهمیدم بسیاری از دوستانم بدون اینکه به خود یا دیگران آسیبی بزنند مشروب می‌خوردند. دلم نمی‌خواست با بقیه فرق داشته باشم، بنابراین گاهی به آنها می‌پیوستم. در ابتدا فقط در همین حد بود. بعد از آن گاهی منتظر بودم آخر هفته فرا برسد و به بهانه گلف بیرون بروم. بعد از مدتی کوکتل جزو برنامه روزانه شد. به تدریج مقدار آن افزایش یافت و فواصل بین آن نیز کمتر شد. روز کاری سخت و خسته کننده، نگرانی و فشار، خبرهای خوب، خبرهای بد، همه اینها دلایل مشروبخواری من بودند. چرا هرچه می‌گذشت بیشتر الکل می‌خوردم؟ وحشتناک بود. مشروب داشت جانشین کارهایی میشد که واقعا از انجام آنها لذت می‌بردم. حالا دیگر گلف، شکار یا ماهیگیری فقط بهانه‌ای برای مشروبخواری افراطی بودند. من به خود، خانواده و دوستانم قولهای زیادی دادم، ولی همه را شکستم. برای مدتی کوتاه پاک می‌ماندم، اما دوباره به شدت شروع می‌کردم. سعی کردم به مکانهایی بروم تا احتمال اینکه آشنایی مرا ببیند کم باشد و با این روش مشروبخواریم را پنهان کنم. خماری و پشیمانی همیشه همراه من بود. مرحله بعد پنهان کردن بطری مشروب و یا بهانه تراشیدن برای سفر بود تا بتوانم بدون محدودیت مشروب بخورم. الکل با زیرکی میآید، قدرتمند است و کم کم به اعماق زندگی میخزد. به تدریج مقدارش زیاد شده، فاصله بین شرابخواری ها کمتر می شود و شخص را نابود می کند. اینها برای همه آشکار است، غیر از خود شخصی که الکل می نوشد. وقتی دیدم این کارها جلب توجه می کند، تصمیم به دزدیدن مشروب گرفتم. با رفتن به جاهایی که مشروب در آن توزیع می شد، نقشم را تمرین می کردم. هیچ وقت به اندازه کافی نمی خوردم. همیشه دلم می خواست بیشتر بخورم. کم کم اشتیاق نوشیدن الکل بر همه فعالیت‌هایم مسلط شده بود. خصوصا در هنگام مسافرت. برنامه‌ریزی برای مشروبخواری بیش از هر برنامه دیگری اهمیت داشت.
نزد روانپزشک رفتم، اما با او نیز همکاری نکردم. ترس همیشه با من بود. می‌ترسیدم در حین رانندگی دستگیر شوم. بنابراین در موقع لزوم با تاکسی تردد می‌کردم. کم کم بیهوشی‌ها شروع شد و از این موضوع دائما نگران بوده و عذاب می‌کشیدم که وقتی بیدار شدم و خود را در خانه می‌دیدم اما چگونگی رسیدن به خانه را به خاطر نداشتم و بعد می‌فهمیدم با مستی و حالت غیر عادی رانندگی کردم. از اینکه نمی‌دانستم کجا بودم و چطور به خانه رسیدم ناامید می شدم. در ابتدا فقط 2 جام، اما به تدریج بیشتر و بیشتر شد و حالا دیگر مجبور بودم ظهرها هم مشروب بخورم. ساعات کاریم متغیر بود و همیشه برگشتنم به اداره اهمیت نداشت. اما بعضی مواقع که نباید برمیگشتم به علت اضطراب و دست پاچگی به اداره باز میگشتم. این اتفاقات مرا نگران میکرد. طی 2 سال آخر مشروب خوریم تبدیل به شخصیتی غرغرو، بی تحمل و گستاخ شدم که با شخصیت عادی من کاملا فرق داشت. در این مرحله بود که خشم و تنفر وارد زندگیم شد. نقشه‌های شخصی مرا هر کس و هر چیزی به هم می‌ریخت از آن رنجیده و خشمگین می‌شدم، مخصوصاً اگر مانع مشروب خوریم می‌شد. حالت خود دلسوزی پیدا کرده بودم. شاید من هیچ وقت به تمام کسانی را که مورد صدمه قرار دادم و با همه دوستانی که بد رفتاری کردم به خاطر نیاورم و یا متوجه آنها نشده باشم و یا اگر باعث تحقیر خانواده‌ام و نگرانی همکارانم شده باشم شاید هیچ وقت آن را نفهمیده باشم. ولی همیشه این مطلب را پس از برخورد با بعضی ها و به ویژه وقتی به من می گفتند خیلی وقت است مشروب نخورده ای، می خوری؟ برایم آشکار می شد. و تعجب من از آن بود که نمی دانستم آنها مشروب خوری من و خارج از کنترل بودن آن را قبلا فهمیده بودند. چنین مواقعی ما خودمان را گول می زنیم. فکر می‌کنیم می‌توانیم بدون اینکه هیچ کس بفهمد مشروب بخوریم. همه می‌فهمند، فقط خودمان را دست انداخته بودیم. به هر دلیلی رفتار خود را توجیه کرده و بهانه می‌آوریم. من و همسرم همیشه بچه‌هایمان را تشویق می‌کردیم تا هر وقت می‌خواهند دوستان خود را به خانه بیاورند. اما با چند تجربه‌ای که با پدر مستشان به دست آوردند، دیگر خانه را محلی برای سرگرم کردن دوستانشان محسوب نمی‌کردند. در آن موقع خیلی برایم مهم نبود. همیشه مشغول طرح برنامه بودم تا با رفقای مشروب خورم بیرون بروم. همیشه به نظر می رسید که تحمل همسرم دارد به پایان می رسد. هر وقت بیرون می رفتیم تمام حواسش به من بود تا بیشتر از 1 جام مشروب نخورم. مگر می شود؟ چطور فرد الکلی به 1 جام مشروب قانع می شود؟ وقتی مهمانی تمام می شد همیشه می گفت نمی تواند بفهمد چطور من با 1 جام مشروب اینقدر مست و گیج شدم. البته او نمی دانست شخص الکلی چقدر می تواند زیرک باشد. نمی دانست یک الکلی برای پیدا کردن راه برطرف کردن اشتیاق به مشروب زیاد بعد از خوردن اولین جام مشروب به هر کاری دست می زند و من هم این موضوع را نمی دانستم. کم کم دوستان با شیوه مشروب خوریم آشنا شدند.
بنابراین دیگر کمتر کسی ما را به مهمانی دعوت می کرد. 2 سال قبل از اینکه به ای بپیوندم، همسرم به مسافرتی طولانی رفت و طی سفر خود برایم نوشت دیگر نمیتواند برگردد مگر اینکه فکری به حال مشروب خوریم بکنم. البته ضربه سختی بود، اما قول دادم مشروب را ترک کنم و او برگشت. 1 سال بعد برای تعطیلات به سفر رفته بودیم و چون من در مشروب خوردنم افراط کردم، وسایلش را جمع کرد تا به خانه برگردد. اما من باز هم در مورد ترک نوشیدن الکل با او حرف زدم و قول دادم تا حداقل به مدت 1 سال مشروب نخورم. قول دادم، اما بعد از 2 ماه دوباره شروع کردم. بهار سال بعد 1 روز بدون اینکه به من خبری دهد که کجا رفته مرا ترک کرد و امیدوار بود این کار مرا سر عقل بیاورد. چند روز بعد وکیلش مرا احضار کرد و توضیح داد باید فکری به حال خودم بکنم، چون او با این وضعیت من بر نمی گردد. باز هم قول دادم تا فکری بکنم. شکستن قول، تحقیر، ناامیدی، نگرانی، اضطراب، اما هنوز کافی نبود. گاهی اوقات اتفاق می افتد که آدم نمی خواهد زنده بماند و از مردن هم می ترسد و بحران تو را به مرحله‌ای می رساند که تصمیم می گیری فکری به حال مشکل مشروب خواری خود بکنی. هر کاری را امتحان می کنی. کمک‌ها و پیشنهادهایی را که همیشه رد و هیچ وقت قبول نمی‌کردی در این شرایط با نهایت ناامیدی می‌پذیری. وقتی به خاطر مستی روز تولد همسرم را خراب کردم، تصمیم نهایی را گرفتم. دخترم به من گفت تنها راه الکلی‌های گمنام است و دیگر راهی نمانده. البته قبلا چندین بار ای را به من پیشنهاد داده بودند، اما من هم مثل همه الکلی ها میخواستم مشکلم را به روش خودم حل بکنم و در واقع بدین معنا دلم نمیخواست هیچ چیز مانع مشروب خوریم شود. داشتم تلاش میکردم راه ساده تر و بی درد سری را پیدا کنم. تصور زندگی کردن بدون الکل بسیار سخت بود. اما من به مراحل پستی نزدیک شده بودم. فهمیدم دارم روز به روز بیشتر غرق می شدم. با بدبخت کردن خودم موجب بدبختی همه آنهایی که نگرانم بودند را فراهم می کردم. مشکلات جسمی را نمی توانستم تحمل کنم. عرق سرد، بیقراری، بیخوابی برایم غیر قابل تحمل بود. از لحاظ روحی، ترس و تنش تغییر کامل در رفتار و دیدگاه باعث سردرگمیم میشد. این روش زندگی نبود و زمان تصمیم گیری فرا رسید. وقتی کمی آرام شدم، خانواده‌ام تصمیم گرفتند تا به الکلی‌های گمنام تلفن بزنند و من هم جواب مثبت دادم. آرام شدم و احساس می کردم همه چیز تمام شد، اما هنوز می ترسیدم. صبح روز بعد مردی که به خوبی می شناختمش به من تلفن زد. او یک وکیل بود. ظرف 30 دقیقه فهمیدم که ای جواب همه دردهای من است. آن روز بیشتر به دید و بازدید پرداختیم و شب در جلسه شرکت کردیم. نمیدانم چه تصوری داشتم، اما قطعاً تصور نمی کردم گروهی را ببینم که در مورد مشکلات مشروب خوریشان با هم حرف می زنند.
آنها داستانهای زندگی خود را تعریف و احساس سبکی می کردند و در عین حال خوش می گذراندند. به هر حال بعد از شنیدن چند داستان درباره زندان، آسایشگاه، خانواده‌هایی از هم گسیخته و مراحل پست مشروبخواری تعجب کردم که آیا من واقعاً الکلی هستم؟ علیرغم همه اینها مشروبخواری را در اوایل زندگی آغاز نکرده بودم. بنابراین هنوز اندکی ثبات و تعادل برای حفظ خودم داشتم. مسئولیت‌های زیادم عامل مهار کننده‌ای بود. من هیچ وقت هیچ درگیری با قانون نداشتم. هرچند می‌توانستم داشته باشم. هنوز شغل و خانواده‌ام را از دست نداده بودم. هرچند که هر دو در شرف رفتن بودند. اوضاع مالی هم برایم تغییری نکرده بود. آیا وقتی من هیچ یک از تجربه‌های ترسناک را که در جلسات شنیده بودم را نداشتم، می توانستم الکلی باشم؟ خیلی ساده در اولین قدم از 12 قدم AA جوابم را پیدا کردم. ما پذیرفتیم که در مقابل الکل عاجز هستیم و اختیار زندگی از دستمان خارج شده است. معنای این جمله این نیست که ما باید 10 بار، 50 بار یا 100 بار به زندان افتاده باشیم. معنای آن نیست که ما باید 1 شغل، 5 شغل یا 10 شغل را از دست داده باشیم. نمیگوید من باید خانواده‌ام را از دست داده باشم. نمیگوید من باید آنقدر پیش روم تا به نهایت درماندگی و پستی برسم و عرق نیشکر قرمز یا عصاره لیمونات بخورم. معنایش این است که من پذیرفتم که در مقابل الکل عاجز هستم و اختیار زندگیم از دستم خارج شده است. قطعاً من هم در مقابل الکل عاجز و ناتوان بوده و اختیار زندگیم را از دست دادم. برای من مهم بود تا بدانم الکل چه بر سرم آورده و اگر به دادم نمی رسیدند باز هم چه بر سرم می آورد. در ابتدا وقتی دریافتم الکلی هستم ضربه شدیدی بر من وارد شد. اما وقتی فهمیدم امیدی وجود دارد تحملش ساده تر شد. مشکل مستی من وقتی مصمم به هوشیار ماندن شدم برطرف شد. با این تفکر که دیگر مجبور به نوشیدن الکل نیستم احساس آرامش می کردم. به من گفته بودند که باید هوشیاری را به خاطر خود بخواهم و به نظرم این درست است. ممکن است علل زیادی وجود داشته باشد تا باعث شود شخص برای اولین بار به AA بیاید. اما مهمترین علت باید خواستن هوشیاری به روشی که AA برای زندگی ارائه می‌دهد باشد. از همان ابتدا به همه ویژگی‌های این برنامه علاقه‌مند بودم. AA الکلی را شخصی معرفی کرده که فهمیده است الکل مانع زندگی اجتماعی یا اقتصادی اوست و من این را دوست داشتم. نظراتش در مورد حساسیت را می توانستم بفهمم چون نسبت به گرد افشانی حساسیت دارم. بعضی از اعضای خانواده‌ام نسبت به برخی غذاها حساسیت دارند. چه چیزی میتواند منطقی تر از این باشد؟ برخی مردم از جمله خود من نسبت به الکل حساسیت دارند. برای سوالات گیج کنندم این توضیح که الکلیسم نوعی بیماری با ماهیت دوگانه است، یعنی حساسیت بدنی و وسوسه فکری، که این پاسخی برای سوالات گیج کننده هم بود. در مورد حساسیت هیچ کاری نمی توانستیم بکنیم. در حقیقت بدن ما به مرحله‌ای رسیده بود که
دیگر قابلیت جذب الکل را در سیستم خود ندارد. چرای آن هم مهم نیست. واقعیت این است که یک جام مشروب واکنشی در سیستم بدن ما به وجود می آورد و نیاز به مقدار الکل در بدن را بیشتر می کند. به طوری که یک جام مشروب خیلی زیاد است و صدها جام کافی نیست. فهمیدن وسوسه فکری کمی سخت‌تر است. البته افراد به موضوعات مختلفی وسوسه دارند، اما در فرد الکلی اشتیاق به الکل بیش از حد است. طی مدتی کوتاه از هر کس یا هر چیزی که مانع مشروب خوریش باشد میرنجد و نسبت به خود احساس ترحم پیدا می کند. تفکر نادرست، غرض ورزی، خصومت نسبت به کسانی که جرأت کنند برخلاف میل او رفتار نمایند، احساس پوچی، خودبینی، رفتار انتقادی، همه نقص‌های شخصیتی هستند که به تدریج گسترش یافته و مدتی بعد تبدیل به بخشی از زندگی او می‌شوند. وقتی زندگی پر از ترس و فشار باشد، او مجبور به رفع این ترس‌ها و فشارها می‌گردد و به نظر می‌رسد الکل موقتاً این کار را برایش انجام می‌دهد. مدتی طول کشید تا فهمیدم 12 قدم AA برای کمک به اصلاح این نقص‌های شخصیتی طراحی شده است و در نتیجه انجام آن اشتیاق نوشیدن الکل را ناپدید می کند. برای من 12 قدم به مفهوم روشی برای یک زندگی معنوی است و به زودی میل به تلاش، اعتقاد به پذیرفتن و معنای تفکری درست را پیدا کرد، نه تفکر آرزومندانه و روشنفکری پوچ. 12 قدم به معنای صبر، تحمل، فروتنی و خصوصاً این عقیده که قدرتی مافوق خودم وجود دارد و میتواند کمکم کند بود و من این قدرت را خدا مینامم. تمایل به انجام کارهای توصیه شده به من برنامه را برایم آسانتر میکرد. آنها به من میگفتند کتاب AA را به دقت مطالعه کن و فقط روخوانی نکن و از من خواستند تا در جلسات شرکت کنم و من هنوز هم چه در شهر خودم باشم چه در شهرهای دیگر هر فرصتی را که به دست آورم این کار را انجام میدهم. حضور در جلسات هیچ وقت برایم کار سخت و دشواری نبوده است و هیچ وقت با حس انجام وظیفه در جلسات شرکت نکردم. جلسات برایم بعد از یک روز کاری سخت و طاقت فرسا هم آرامش دهنده است و هم نیرو بخش. آنها به من میگفتند فعال باش. بنابراین هر وقت می توانستم کمک می کردم و هنوز هم کمک می کنم. تجربه معنوی برای من به معنای حضور در جلسات و دیدن گروهی از مردم است که همه با هدف کمک به یکدیگر آنجا بودند. به معنای گوش دادن به دعای خداوند بود و در جلسه AA چنین معنای عظیمی دارد. خواست و اراده توست که عملی می شود، نه خواست و اراده من. به زودی بیداری معنوی به سراغم آمد و برایم بدین معنا بود که هر روز تلاش کنم تا با افرادی که روبرو می شوم و می خواهم ارتباط برقرار کنم با اندیشه بهتر و احتیاط کمی مؤدب‌تر باشم. در مورد اکثر ما جبران کردن خیلی وقت میگیرد و باید بقیه زندگی خود را صرف این کار کنیم. اما میتوانیم فوراً شروع به انجام آن نماییم. فقط همین که هوشیار باشیم بسیاری از صدماتی که با مستی خود به دیگران وارد کردیم جبران خواهد شد.
جبران کردن گاهی اوقات انجام همان کاری است که توانایی آن را داشتیم اما به خاطر الکل موفق به انجامش نشده بودیم. انجام مسئولیت‌های اجتماعی مثل سرمایه‌گذاری اجتماعی، صلیب سرخ، فعالیت‌های آموزشی و دینی با توجه به انرژی و توانمندی فردی مخصوص خود. به خود ناامید اما در ضمن مشتاق آن بودم تا آخر این راه را دنبال کرده و بفهمم که از من به عنوان عضو AA چه انتظاراتی می رود و همچنین بتوانم هر یک از قدم‌های 12گانه را تا حد امکان سریع بردارم. در واقع بدین معنا که به رفقایم بگویم به گروه الکلی‌های گمنام پیوستم. ولی نمیدانم AA از من چه انتظاری دارد و باید چه کاری انجام بدهم. اما هر انتظاری باشد در AA انجام و به آن اهمیت میدهم. زیرا هوشیاری از همه چیز دیگری در دنیا برایم مهمتر بود. آنقدر مهم که میباید آن را در رأس تمام کارهای خود قرار بدهم. اصطلاحات و عبارات کوتاه در برنامه AA زیاد است و معانی بسیار دقیقی دارند. اول به کارهای مهمتر بپرداز. مشکلات را با توجه به ضرورت آنها ابتدا اولویت بندی کن و بعد از حل یک مشکل سراغ مشکل دیگر بروید. زیرا حل تمام مشکلات در یک زمان شما را در عمل و تفکرات خود سردرگم خواهد کرد. با حوصله و دقت انجامش بده. به آسانی حرکت کن. هرچه سخت گیری کنی کارها سخت‌تر می شود. سعی کن به آرامش درونی برسی. هیچ کس نمی تواند به تنهایی بار همه مسئولیت‌های دنیا را به دوش بکشد. هر شخصی مشکلاتی دارد. مست شدن مشکلی را حل نمی کند. 24 امروز است. سعی خود را بکنیم. هنر زندگی هر روز را درست و کامل زندگی کردن است. دیروز رفته و وجود ندارد و نمیدانیم آیا فردا هم هستیم یا نه. اگر امروز خوب زندگی کنیم و اگر ما باشیم و فردا بیاید باز هم فرصت‌هایی برای خوب زندگی کردن فرا میرسد. بنابراین چرا نگران باشیم؟ روشی را که AA برای زندگی ارائه داده است را ما همیشه در زندگی امتحان کرده ایم. به ما آرامش عطا کن تا آنچه را که نمیتوانیم تغییر دهیم بپذیریم و شهامتی بده تا آنچه را که میتوانیم تغییر بدهیم و دانشی بده تا تفاوت آن دو را درک کنیم. این افکار بخشی از زندگی روزانه ما می شود. اینها افکار مربوط به واگذاری و تسلیم نیست، بلکه افکار مربوط به شناخت برخی حقایق اصلی زندگی است. این واقعیت که AA برنامه‌ای معنوی است مرا نترساند و تعصبی در ذهنم ایجاد نکرد. نمیتوانستم تعصبی داشته باشم زیرا روش‌های خود را امتحان کرده و شکست خورده بودم. وقتی به AA ملحق شدم تنها هدفم هوشیار شدن و هوشیار ماندن بود. اما به مرور دریافتم که خیلی بیشتر از آن به دست آوردم. دیدگاهی جدید و متفاوت نسبت به زندگی پیدا کردم. به نظر می رسد که هر روز پربارتر و رضایت بخشتر از روز قبل است. از زندگی خیلی بیشتر لذت می بردم. از همه چیز، حتی چیزهای ساده نیز برایم لذت بخش است. لذتی که از درون آن را حس می کنم.
زندگی کردن فقط برای امروز روند خوشایندی دارد و از همه مهمتر این که من هوشیاری خود را مدیون AA بوده و از این بابت قدر شناس هستم. هوشیاریم برای خانواده‌ام، دوستان و همکارانم خیلی اهمیت دارد، چون خداوند و AA برای من کاری کردند که خودم قادر به انجام آن نبودم. الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. وضعیت دشوار. تلاش برای کنترل دنیاهای مستقل کار بیهوده و مسخره‌ای بود که وقتی پایان یافت که این الکلی همجنس باز AA را پیدا کرد. مشروبخواری بخشی از پیشینه خانوادگی ما بود. در خانواده ما همه مردها مشروب می‌خوردند. پدرم و بعدها برادرانم بی اندازه مشروب می‌خوردند. تا زمانی که شخص شغل داشت، خانواده یا دوستانش را خیلی اذیت نمی‌کرد و دردسری نیز برایش درست نمی‌شد و حق داشت هر وقت می‌خواهد مست شود. مشروبخواری نشانه‌ای مخصوص بزرگسالی بود و من هم داشتم بزرگ می‌شدم. گمان نمی‌کنم هیچ وقت به ذهنم خطور کرده باشد که نباید مشروب بخورم. من با مذهب سنتی بزرگ شدم و به مدارس مذهبی نزدیک محل سکونتمان رفتم. از آنجا که ذهن بازی داشتم و با اعضای آکادمی مدرسه راحت بودم، عزیز معلم‌ها شدم. در نتیجه بچه‌ای جدی، خجالتی و تا اندازه‌ای درس‌خوان شدم. در نوجوانی احساس می‌کردم نمی‌توانم با همسن و سالانم رابطه برقرار کنم. بنابراین وقتی به دانشگاه رفتم احتمال الکلی شدن در من زیاد بود. رابطه من با الکل از همان ابتدا عاشقانه بود. اگرچه از طعم آن زیاد خوشم نمی آمد، اما تأثیرش را دوست داشتم. الکل به من کمک می کرد ترس‌هایم را پنهان کنم. به من جرأت می داد تا بتوانم صحبت کنم و این برای فردی تنها و خجالتی مثل من تقریباً هدیه‌ای معجزه آسا بود. در همین زمان کشمکش با تمایلات جنسی نیز در من شروع شد. برایم تصور همجنس باز شدن باور نکردنی بود. اما مشروبخواری به من کمک می‌کرد تا این مسئله را فراموش کرده و نادیده بگیرم. با الکل می‌توانستم روی این مسئله سرپوش بگذارم. الکل برایم سرپوش خوبی بر روی این مسئله بود. وقتی مست باشی، مردم از ناتوانی یا بیمیلی تو نسبت به زنان تعجب نمی کنند. این مبارزه طی سالها به صورت ناموفق ادامه یافت. بالاخره وقتی تصمیم گرفتم طبق تمایلات خودم رفتار کنم، احساس گناه و شرمساری و همچنین مقدار مشروبخواری در من افزایش یافت. حالا مجبور بودم نه تنها افکار بلکه رفتار خود را نیز پنهان کنم. همیشه سعی می کردم خود را آدمی منزوی، سنتی با صدایی کلفت و مردانه نشان دهم که در گذشته عشقی مبهم و شاید غم‌انگیز به جنس مخالف داشته است. من 2 زندگی جداگانه و متفاوت را اداره می کردم. زندگی مردی همجنس باز با دوستانی همجنس خود و زندگی مردی عادی با دوستانی دیگر و علایقی متفاوت.
من مجبور بودم در حالی که سعی می کنم شغلی استوار بسازم از این شرایط بسیار سخت نیز عبور کنم. در آنجا هر روز مشروب خوردن امری عادی شده بود. خودم را با این فکر توجیه می کردم که مقداری مشروب به من کمک می کند آرام شوم و روی درس هایم تمرکز کنم. هر طور بود مدرسه حقوق را با موفقیت پشت سر گذاشتم و بعد چندین موفقیت حقوقی معتبر به دست آوردم. به زودی فهمیدم نمیتوانم در طول روز مشروب بخورم. اگر موقع نهار حتی یک جام مشروب میخوردم بقیه روز از دست میرفت. اما در عوض مشروب خوریم را تا اتمام کار به تأخیر میانداختم و آن موقع زمان از دست رفته را جبران میکردم. در یک شرکت حقوقی مشغول به کار شدم و این بخش سومی را به زندگی پراکنده‌ام اضافه کرد. حالا علاوه بر داشتن دوستان همجنس باز و دوستان عادی خود در زندگی خصوصی باید سعی می کردم روابط اجتماعی را با ارباب رجوع و اعضا و همکاران شرکت نیز حفظ کنم. لازم به گفتن نیست که مشکل مشروب خوری چطور افزایش یافت و اوضاع حتی مغشوش‌تر از قبل شد. بالاخره فشارها خیلی زیاد شد. من در محل کار رابطه‌ای جدی شکل داده بودم و احساس می‌کردم دیگر نمی‌توانم به حیله و نیرنگ ادامه دهم. بنابراین تغییر شغل دادم و به کار تدریس مشغول شدم. تا مدتی همه چیز خوب پیش می‌رفت. اما حرکت ناخواسته من به سوی الکلیسم کم کم داشت سرعت شدیدی می گرفت. چند سال قبل برای اولین بار بیهوش شدم و همان زمان به خودم گفتم اگر دوباره چنین اتفاقی افتاد مشروب خوری را کنار می گذارم. این اتفاق دوباره و بعد از آن بارها و بارها تکرار شد، اما مشروب را کنار نگذاشتم. همیشه توضیح یا بهانه‌ای برای توجیه مشروب خوری مداوم خود پیدا می کردم. طولی نکشید که هر وقت مشروب می خوردم تغییراتی در شخصیتم ایجاد می شد. من همیشه زبان نیشداری داشتم و موقع مشروب خوری اغلب بلبل زبان می شدم و حرفای کنایه آمیزی می زدم. گاهی اوقات جذاب و مهربان بودم و گاهی این خصوصیات شدت پیدا می کرد. مردم هیچ وقت نمی فهمیدند که چه می گویم و چه کار می کنم. بعد از چند سال وضعیتم طوری شد که شبها بیهوش می شدم. با مردی همخانه بودم که عاشقم بود و به شدت مشروب می‌خورد و مشروب خوری خود را با او قیاس نموده برای خود استدلال می‌کردم من مشکلی ندارم چون او گاهی بدتر از من مشروب می‌خورد. در واقع خودم به او پیشنهاد دادم تا ای را امتحان کند. وقتی به عضویت ای درآمد هر کاری توانستم کردم تا مانع تلاش او برای هوشیاریش شوم. بهبودی او تهدیدی آشکار هرچند ندانسته برای مشروب خوری من بود. بالاخره فشارها خیلی زیاد شد و ما از هم جدا شدیم. البته بعد از اینکه موفق شدم بهبودی او را خراب کنم. لغزش ادامه داشت. اکثر دوستانم دیگر تمایلی به معاشرت با من نداشتند. به خاطر بدرفتاری‌های کلامی و گاه جسمی، تلفن‌های نیمه شب، فراموش کردن دعوت‌ها، بی‌اعتنایی خودخواهانه نسبت به هر چیزی غیر از نیازم به مشروب، تعداد معدودی از دوستانم که عقب نشینی نکرده بودند به خاطر رفتارهای نفرت انگیز و شدید شدن پارانویا مجبور شدند رهایم کنند. من مردم را از زندگی خود بیرون راندم و هر وقت به طور اتفاقی با یکی از دوستانم مواجه می شدم طوری وانمود می کردم گویا او را ندیدم.
تا پایان دوره مشروب خوریم فقط 2 نفر تمایل به معاشرت با من را داشتند و هر 2 نفر نیز مشروب خور شدید بودند. عمل و رفتارم باعث تعجب آنها نمیشد. هر بار که خارج از خانه مشروب می‌خوردم حادثه‌ای برایم پیش می‌آمد و تعداد این موارد نیز به مرور بیشتر می‌شد. در مهمانی یا در محل کارم پیشنهادهای نامناسبی هم به مردان و هم به زنان می‌دادم. گاهی وقتی بیدار می‌شدم بدنم خرد و خمیر بود و بعد می‌فهمیدم ساعت یا کیف پولم را گم کردم. گاهی هم غریبه های همراه هم بودند که حتی اسمشان را نمیدانستم و نمیخواستم بدانم. همیشه آسیب دیده بودم و اکثرا تصادف میکردم. از میخانه هم مرا بیرون میانداختند چون انعام یا پول خرد متصدیان بار یا مشتریان را میدزدیدم تا پول مشروبم که دیگر از عهده‌اش بر نمیآمدم جور شود. گاهی اوقات هم با بقیه به بحث و جدل پرداخته و مجبور به ترک آنجا می شدم. در نتیجه تصمیمی ظاهراً منطقی گرفتم. تصمیم گرفتم دیگر بیرون از خانه مشروب نخورم. حالا دیگر همیشه تنها مشروب می خوردم. وقتی از محل کار برمیگشتم همراه شام چند نوشیدنی الکلی قوی می‌خوردم و بعد به خانه می‌رفتم. در منزلم به آشپزخانه رفته و 1 لیوان مقداری یخ و قدری مشروب مخلوط برمی‌داشتم و به اتاق خواب می‌رفتم. جایی که نیم گالن‌های جین و ودکا را نگه می‌داشتم. مشروب‌ها را با هم مخلوط می‌کردم و همانطور که یخ ذوب می‌شد مطالعه می‌کردم مشروب تمام می‌شد و گاهی لیوان می‌شکست. هر شب بیهوش می‌شدم. بدترین موقع وقتی بود که مجبور بودم آخر شب در حالی که زیگزاگ راه میرفتم و سعی داشتم تلو تلو نخورم برای خریدن مشروب بیرون بروم. چون محاسباتم غلط از آب در آمده بود و مشروب کم آورده بودم. کم کم انجام هر کاری غیر از کار کردن و نوشیدن برایم سخت شد. من می ترسیدم از وسایل نقلیه عمومی استفاده کنم یا حتی در خیابان قدم بزنم. معده‌ام همیشه ناراحت بود و دکترم چند اختلال روده‌ای را تشخیص داده بود. با آنکه به ندرت بیرون از خانه مشروب می‌خوردم اما همه بدنم کبود بود. چون اغلب موقع بیهوشی روی زمین می‌افتادم. هیچ وقت پیراهن آستین کوتاه نمی پوشیدم حتی در تابستان چون مردم اثرات کبودی را می دیدند و علت آن را سوال می کردند. یک روز صبح بیدار شدم و احساس کردم که پایم بی‌حس شده و فهمیدم در زمان بیهوشی به زمین افتاده و 2 از دیسک‌های مهره‌ای پاره شده است. 4 سال آخر مشروب خوریم در خانه‌ای کوچک به تنهایی زندگی می کردم. 4 سال آخر مشروب خوریم در خانه‌ای کوچک به تنهایی زندگی می کردم. سقف یکی از اتاقها فرو ریخت و گرد و غبار گچ همه جا را پوشاند. کف اتاق پر از آشغال و روزنامه بود. کارتون‌های خالی غذا، قوطی آبجو، بطری مشروب و لباسهای کثیف در تمام اطراف پراکنده بود. یک گربه با خودم آوردم چون دیگر موشها را نمی توانستم کنترل کنم و به تمیز کردن گربه نیز اهمیتی نمی دادم. تعجب آور نبود که چند همسایه اطرافم از من دوری می کردند. چند ماه آخر وجودم آکنده از ترس و خود دلسوزی بود. فکر خودکشی هر روز بیشتر از قبل مرا فرا می گرفت. ولی از مردن هم می ترسیدم. یادم می آید فکر می کردم این زندگی همینطور پیش می رود و ادامه می یابد. هیچ وقت اوضاع بهتر نمی شود و به تدریج بیرنگ و در آخر ناپدید خواهد شد.
کم کم حس می کردم نجواهایی را می شنوم. مطمئن شدم افرادی در خانه من زندگی می کنند. نمی توانستم آنها را ببینم مگر اینکه گاهی از گوشه چشم نگاه سریع می انداختم و بنابراین نتیجه گرفتم آنها خیلی کوچک هستند و در شیار دیوارها یا زیر پله ها زندگی می کنند. می توانستم صدای آنها که برای کشتن من نقشه می کشیدند را بشنوم. گاهی شبها با چاقویی به رخت خواب می رفتم تا از خود محافظت کنم. بعضی شبها در حمام پنهان می شدم تا آنها نتوانند مرا پیدا کنند. یک شب یک جام ودکا روی تاقچه گذاشتم تا آنها را مشغول نماید و مرا تنها بگذارند. سپس معجزه‌ای رخ داد. یک روز عصر تصمیم گرفتم بیرون خانه مشروب بخورم و سپس مستقیما به خانه بروم. مشروب را خوردم و آنجا را به مقصد خانه ترک کردم. تنها چیزی که بعد از آن یادم میآید این است که صبح روز بعد بیدار شدم و دیدم غریبه‌ای در خانه است و او را از بار با خود آورده بودم. ظاهراً من فقط با یک مشروب به عالم هپروت رفته و بیهوش شده بودم. نگاه مملو از تنفر و ترحم آن غریبه ضربه‌ای بود که نیاز داشتم. ناگهان فهمیدم که زندگی من کاملاً احمقانه است. اختیار مشروب خواری از دستم خارج شده و من یا الکلی هستم یا باید به تیمارستان می رفتم. من دلم نمیخواست در جایی محصور باشم. بنابراین تصمیم گرفتم الکلی های گمنام را امتحان کنم. او مرا به فردی معرفی کرد که توسط آن فرد اولین بار به جلسه رفتم. اگرچه چیز زیادی از آن جلسه به خاطر ندارم، اما 2 جمله شنیدم و هیچ وقت آن جملات را فراموش نخواهم کرد. اولی این بود: تو مجبور نیستی دوباره مشروب بخوری. این کلمات برای من مانند وحی کامل بود. مدتها بود گمان می کردم الکل یکی از چند نکته مثبت باقی مانده برایم در زندگی است. هر روز عصر منتظر اولین جام مشروب بودم و فکر می کردم الکل زندگی را برایم حفظ کرده است. برای زنده ماندن مجبور بودم الکل بنوشم، نه برای آسایش. اما اینجا کسانی با شرایط مشابه خود داشتم و می گفتند نباید مشروب بخورم. فکر می کنم آن شب حرفهای آنها برایم غیر قابل قبول بود. ولی آن حرفها به اندازه‌ای به من امید داد تا از مشروب خوری در بقیه روز پرهیز کنم. دومین جمله‌ای که شنیدم این بود: دیگر مجبور نیستی تنها باشی. این نیز برایم مانند وحی بود. چندین سال دوستان، همکاران، خانواده و خدا را پس زده بودم یا آنها مرا پس زده بودند. من از تنها ماندن می ترسیدم. زندگی را به کار و بطری مشروب محدود کرده بودم و کارم را فقط به این دلیل حفظ کردم، چون برای خرید مشروب ضروری بود. الکلیسم انزوا و تنهایی را با خود آورده بود و به شدت نگرانم می کرد. آن جملات بار سنگین ترس را از روی دوشم برداشت. باز هم تردید داشتم که کاملا آن سخنان را باور کردم یا نه. اما برای اولین بار طی سالها امید را احساس کردم. من در نگاه اول عاشق ای نشدم. آن مرد که مرا به اولین جلسه برد بعداً راهنمای اول من شد و او میبایست با اعتراضات، مشاجرات، سوالات و شک و تردیدها و آنچه به یک ذهن فرهیخته اما گیج و درگیر با مسائل حقوقی ظهور می کند روبرو می شد.
او با من ملایم و مهربان بود و عقایدش را به من تحمیل نمی کرد. او می فهمید من آنقدر ترسیدم و به تنهایی عادت کردم که دیگر توان تحمل روش زور چپانی را ندارم. او به سوالات من گوش میداد، به برخی از آنها پاسخ میداد و در مواردی معتقد بود بعضی از آنها را خودم بهتر از همه میتوانم جواب بدهم. او اهل مشاجره و بحث نبود، اما تمایل داشت تجربه های خودش را با من در میان بگذارد. من قبل از اینکه بفهمم او کشیش است و حس کنم نمیتوانم رابطه ام را با او به هم بزنم، از او خواستم راهنمایم باشد. الکلیسم و نوع زندگیم مرا به جایی رسانده بود که مذهب و خدای خود را پس بزنم. اما من هرگز این دو را جایگزین هم نکرده بودم. من آگنوستیک بودم و به وجود خدا شک داشتم، اما می ترسیدم به زبان بیاورم مبادا که در اشتباه باشم. حس خود دلسوزی و حس قربانی شدن مرا بر آن داشت که شک کنم خدایی مهربان و دلسوز می تواند وجود داشته باشد. اگر خدا وجود داشت چرا این همه مشکل به من داده بود؟ وقتی اعضا از زندگی معنوی خود صحبت می کردند من خیلی محتاط بودم. بیتابیم مانند آتش و راهنمایم مانند آبی بر روی بود. او به من می گفت برایم خیلی خوب است تا به وجود خدا شک کنم. به من می گفت ای برنامه دینی نیست و من برای اینکه عضو آن شوم مجبور نیستم به هیچ گروهی بپیوندم. او برای شروع چنین پیشنهاد کرد: برای شناخت خدا این واقعیت که من در اداره دنیا شکست خوردم کافی است و به طور خلاصه این حقیقت را بپذیرم که من خدا نیستم. او پیشنهاد داد گاهی سعی نمایم آنچه را باور دارم به همان نیز عمل کنم. جایی شنیده بودم که کشاندن عمل به سوی روش جدید فکر کردن ساده تر از فکر کردن به روش جدید عمل می باشد و این در زمینه عمل کردن منطقی به نظر می رسد. من فکر می کردم که مردم در جلسات گاهی اوقات خیلی سرد و غیر صمیمی به نظر می رسند و بیشتر به دوستان و آشنایان خودشان توجه می کنند تا به من که تازه وارد بودم. کمی رنجیده بودم. موضوع را به راهنمایم گفتم. او پیشنهاد کرد اگر وظیفه درست کردن قهوه برای گروهی که به آن پیوستم را بر عهده بگیرم آنها را خونگرمتر می‌بینم. اگرچه فکر می‌کردم برای درست کردن قهوه چندان مناسب نیستم. حساب کردم اگر این وظیفه را به عهده بگیرم این شانس را دارم تا کلوچه‌های خوب را انتخاب کنم. بنابراین موافقت کردم. راهنمایم باز هم درست گفته بود. مردم با من صحبت می کردند. هرچند فقط از قهوه و کلوچه شکایت می کردند. وقتی سر صحبت باز می شود ارتباط برقرار شده و ادامه می یابد. کم کم شروع کردم به کار کردن روی قدم ها و با وجود اینکه در قدم سوم و مفهوم خداوند مشکل داشتم، اما حس اعتماد به گروه AA و به آرمانهای عضویت را به عنوان مظهر قدرتی مافوق خود گسترش دادم. اگرچه سالهای زیادی بود وجود خدایی را که بالنفسه و مستقیما در زندگی افراد دخالت می کند را نپذیرفته بودم، اما می توانستم بپذیرم نیرویی وجود دارد که در اتاقها حرکت می کند و به اعضای AA با حس عشق مطلق و بی قید و شرط جانی تازه می بخشد.
همین نیازهای معنوی مرا برای مدتی طولانی برطرف کرد. راهنمای بعدی مرا به قدم‌های 8 و 9 راهنمایی کرد و در بسیاری از موارد در هنگام سختی کار مرا حمایت می‌کرد. در سومین سال هوشیاریم به خاطر آسیبی که قبلاً به دیسک‌های نخاعیم وارد شده بود بیش از 1 ماه بستری شدم. پدرم فوت کرد. روابطم قطع شد و بیماری همهگیر ایدز بین دوستان و آشنایانم شیوع پیدا کرد. در آن سال و چند سال بعد تقریباً نیمی از دوستان همجنس بازم مردند. آن سال فهمیدم که اگر درخواست کمک کنم قدرت برترم هرگز چیزی به من نمی‌دهد تا نتوانم از عهده‌اش برایم. در آن موقع تصمیم گرفتم فراتر از سطح گروه خدمت کنم. من به تأسیس اولین گروه ای همجنس باز در شهرمان کمک کردم و بعد از خدمت در دیگر دفاتر گروه به عنوان نماینده خدمات عمومی انتخاب شدم. آن زمان از خدمات عمومی چیزی نمی‌دانستم و تصمیم گرفتم همه چیز را در مورد آن بفهمم. بنابراین می توانستم کار خوب و قابل قبولی انجام دهم و آن را به سرعت به جانشین بعدی واگذار کنم. بعد از 2 سال چند کار خدماتی دیگر هم برای ای انجام داده بودم. در این موقعیت‌ها هیچ وقت احساس نکردم که مجبورم تمایلات جنسی خود را پنهان کرده یا انکار کنم. همیشه احساس می‌کردم که نمایندگان گروه‌ها در ناحیه ما فقط به این نکته توجه می‌کنند که ما پیام بهبودی را چگونه منتقل کنیم و به این نکته توجه ندارند که من در زندگی شخصی خود چه کرده و چه باید بکنم. وقتی برای اولین بار به ای آمدم، سلامت جسم و سلامت عقل، دوستان، خانواده، عزت نفس و خدایم را از دست داده بودم. پس از آن همه اینها به من برگردانده شد. دیگر احساس نمی کنم که منتظر مجازات هستم. دیگر آرزوی مرگ نمی کنم و وقتی به آینه نگاه می کنم با نفرت به خودم خیره نمی شوم. من با قدرت برتر خودم کنار آمدم. پس از بیش از 12 سال عضویت در ای توانستم به گروه‌های مذهبی بپیوندم و اکنون در آن انجمن مثال شدم. با دوستان و خانواده مهربانم زندگی شاد و کاملی دارم. اخیراً باز نشسته شدم و در حال مسافرت به دور دنیا هستم. هر کجا چه داخل و چه خارج از ایالات متحده در جلسات ای شرکت کنم با خوشرویی باز از من استقبال می شود و احساس شعف داشتم. مهمتر از همه وقتی به گروه خانگی خود برگشتم هنوز هم از من می خواهند قهوه درست کنم. من اکنون خانواده گسترده‌ای دارم که در سطح بین المللی است و همه اعضای آن با رشته‌های درد و شادی مشترک به هم پیوند خوردند. غرق در سیلاب احساسات. وقتی دیواره‌ای که مانع ارتباط با خدا بود متلاشی شد، این فرد که منکر وجود خداوند بود در قدم 3 بود. وقتی برای اولین بار به ای آمدم فکر می کردم همه بیش از من مشروب خوردند و گرفتار دردسرهای بیشتری شدند. اما من همچنان در جلسات شرکت می کردم و پس از مدتی داستان زندگی آنها را شنیدم و فهمیدم من هم مثل آنها هستم. فقط هنوز خیلی جلو نرفته بودم.
اولین بار وقتی سال آخر دبیرستان بودم مشروب خوردم. آن شب از پنجره بیرون رفتم. بنابراین پدر و مادرم نفهمیدند من خانه را ترک کردم. آن شب ما 4 نفر بودیم و فقط 4 بطری آبجوی خانگی با خود آورده بودیم. هیچ وقت آن اشتباه را تکرار نکردم. هفته بعد دست جمعی برای گردش رفتیم و چند قوطی آبجو با خود بردیم. همه آنها را تمام کردیم. بقیه هم مثل من زیاد آبجو خورده بودند، اما من تنها کسی بودم که نیمه شب بیدار شده و زیر نور ماه شروع به قدم زدن کردم. و تنها کسی بودم که مایلها قدم زدم و در جستجوی چیزی بودم و نمیدانستم چیست. حالا میدانم دنبال چه بودم. برخلاف بقیه باز هم مشروب میخواستم. تابستان بین سال آخر دبیرستان و شروع دانشگاه اوقات خوشی داشتم. زندگیم حول محور مشروبخواری میچرخید. مشروبخواری و فوتبال، مشروبخواری و شکار، مشروبخواری و شنا، مشروبخواری و رانندگی. هیچ اتفاق بدی نیفتاد، اما ممکن بود بیفتد. من بازداشت شدم. یکی از دوستانم از اصابت گلوله جان سالم به در برد. ماشینی که سوار بودم درست قبل از اینکه خرد شود متوقف شد. فکر میکنم اکثر مشروبخواران شبی را که برای اولین بار مشروب خوردند را به این شفافی به یاد ندارند. مطمئنم تعداد بسیار کمی از آنها این تاریخ را ثبت کرده و هر سال با مست شدن کامل آن را جشن میگیرند. دومین سالگرد مشروبخواریم میگفتم اگر هنوز صورت خود را لمس می کنید پس به اندازه کافی مست نشده اید. سومین سالگرد مشروبخواری شراب هلوی خانگی خوردم و وقتی تمام شد مقداری ویسکی نوشیدم. آن شب بالا آوردم و بیهوش شدم. طولی نکشید که فهمیدم با ودکا خیلی مریض نمی شدم. نوشیدن ودکا چیزی مثل داستانهای تخیلی بود. می توانستم یک لحظه اینجا باشم و لحظه بعد جای دیگر. هیچ وقت دیگر نتوانستم آن تعادل شاد را پیدا کنم. یادم میآید شبی در یک مهمانی شروع به مشروب خوردن کردم و ناگهان احساس کردم می توانم با همه حرف بزنم. خیلی سرخوش بودم اما مشروب خوردن را ادامه دادم. کمی گذشت و دیگر به سختی توانستم راه بروم. آن شب یکی از دوستان مرا به خانه رساند، اما گاهی اوقات آنقدر مست بودم و نمی توانستم راه بروم، ولی با اتومبیل رانندگی می کردم. بعد از مدتی معلم شدم و تا چند وقت خیلی مشروب نمی خوردم. همیشه وقتی الکل می خوردم تقریبا مست می شدم. معلم ها 2 بار در سال برای بازی پوک مهمانی می دادند. توضیح این که بازی پوک نوعی بازی با کارت که معمولا برای برد و باخت بازی می کنند. معلم ها برای بازی دور هم جمع می شدند. من معمولا هیچ چیز نمی نوشیدم. 1 بار نوشیدم و حماقت خود را نشان دادم. به این نتیجه رسیده بودم که مشروبخواری دیگر مفرح و شادی بخش نیست و ترک کردم. برای من تنهایی علاج مشروبخواری بود. صبح بیدار می شدم، می رفتم سر کار، به خانه برمی گشتم، تلویزیون تماشا می کردم و به رخت خواب می رفتم. به مرحله‌ای رسیده بودم که هیچ یک از اتفاقات خوب را به خاطر نمی آوردم. نمی توانستم تصور کنم در آینده اتفاقات خوبی می تواند بیفتد. زندگی تقلیل یافته و به لحظه بی پایان و ترسناک حال تبدیل شده بود.
افسردگیم آنقدر شدت یافت و فقط معالجه و دارو مرا از خودکشی حفظ می کرد. پس از 7 ماه دکتر داروهایم را قطع کرد. دیگر به فکر خودکشی نمی افتادم، اما احساس خوبی نداشتم. خانم معلم جدیدی به مدرسه ما آمد و من خود را برای صرف نوشیدنی نزد او دعوت کردم. به یاد دارم وقتی جام را بلند کردم به او گفتم ممکن است این ایده خوبی نباشد، اما من گمان می کنم ارزش ریسک کردن را دارد. مثل همیشه دوباره شروع به نوشیدن کردم. در تعطیلات زمستان او به ملاقات دوست پسرش رفت و من دوباره تنها شدم. 2 روز قبل از کریسمس به یک مهمانی رفتم. قصد نداشتم مشروب بخورم چون با اتومبیل خودم به آنجا رفته بودم و میدانستم هنگام بازگشت رانندگی در حال مستی خطرناک است. احساس خوب یا بدی نداشتم، فقط از اینکه اکثر افراد در مهمانی را نمی شناختم کمی ناراحت بودم. زمان زیادی از نشستنم نگذشت و چند لحظه بعد خود را در حال مشروب خوردن دیدم. هیچ قصد قبلی برای این کار نداشتم. در این مرحله بسیاری از مردم میگویند و من تا 10 سال دیگر به مشروب خوری ادامه دادم. اما اتفاق عجیبی رخ داد. چند روز بعد در مدرسه خانم معلمی پیش من آمد و گفت الکلی است و به ای می رود. او هرگز مرا در حال مشروب خوری ندیده بود و نمیدانم چه چیزی باعث شده بود تا این موضوع را به من بگوید. روز بعد از او پرسیدم چند وقت یک بار در جلسات شرکت می کند. پرسیدم هفته‌ای 1 بار؟ نه، او گفت تقریباً 6 ماه و هر روز به جلسه می رود. کمی زیاد به نظر می رسید، اما فکر کردم شاید اگر با او به جلسه بروم لطفی به او کرده باشم. به علاوه من تنها بودم. اواسط جلسه فکر عجیبی به سراغم آمده بود. همه خودشان را الکلی معرفی می کردند و من هم مجبور بودم همین کار را انجام دهم. عجیب بود چون من الکلی نبودم. بعداً دوستم نظرم را در مورد جلسه پرسید. گفتم واقعا نمیدانم، اما بعد فهمیدم بعد از سالها برای اولین بار احساس تعلق دارم. روز بعد در جلسه دیگری شرکت کردیم و این بار من گفتم یک الکلی هستم. جلسه سوم را به تنهایی رفتم. عصبی و ناآرام و خیلی ترسیده بودم. کاری کردم که برای خودم حیرت انگیز بود. قبل از جلسه دستم را بالا برده و خود را تازه وارد معرفی کردم. آرام شدم چون کسی را داشتم تا با او حرف بزنم. هر چند وقت 1 بار واقعیت را می گفتم. در یکی از جلسات گفتم از راهنما پیدا کردن می ترسم چون ممکن است از من بخواهد کارهایی انجام دهم. آن شب موقع ترک کردن جلسه شماره تلفنی را به من دادند. بعداً به آن شماره زنگ زدم و راهنمای جدیدم که به اندازه کافی مطمئن و ثابت قدم بود با استفاده از کتاب بزرگ تمرین قدم‌ها را با من شروع کرد. هر روز به او تلفن می زدم. وقتی به او می گفتم نمی خواستم الکلی باشم، او گفت مهم نیست تو چه می خواستی. سوالی که باید جوابش را برای خودم پیدا می کردم این بود که آیا یک الکلی هستم یا خیر؟ او حتی پیشنهاد کرد اگر واقعاً مطمئن نیستم می توانم مشروب خوری کنترل شده را امتحان کنم. ولی می دانستم هرگز قادر به انجام چنین کاری نیستم. مجبور نبودم تحقیق بیشتری انجام دهم. آنچه باید انجام می دادم تجدید نظر و بررسی در مورد مشروب خوری گذشته هم بود.
یادم میآید که سالها قبل به یکی از دوستانم گفتم مشکل مشروب خواری ندارم، مشکل متوقف کردن مشروب خواری را دارم. هر دو خندیدیم. البته آن گفته من درست بود، اما مشکل دیگری هم وجود داشت و حل آن مشکل با ورودم به AA رخ داد. من فقط مشکل متوقف کردن نداشتم، مشکل شروع کردن نیز داشتم. 3 ماه مشروب نخوردم. یک روز با همان دوستی که مرا برای اولین بار به جلسه AA برد تلفنی صحبت می کردم و از مشکلات محل کار و اینکه راهنمایم مرا نشناخته گلایه داشتم. در حین صحبت به این موضوع اشاره نمودم. حتی وقتی آگنوستیک هستم حس می کردم نیرویی مراقبم است. او پرسید آیا همان وقتی نبود که داشتی تصمیم می گرفتی؟ من می دانستم باید به کدام قسمت کتاب بزرگ مراجعه کنم و تا آن موقع مواظب بودم تا به سراغ آن بخش نروم. دعای قدم 3 را آوردم و آن را آرام آرام پشت تلفن برای او خواندم. انتظار نداشتم اتفاقی بیفتد و هیچ اتفاقی نیفتاد. سپس به دلایلی دوباره آن کلمات را خواندم. مایوس نشوید. هیچ یک از ما نتوانستیم کاملا به این اصول پایبند باشیم. کلمات در ذهنم طنین انداخت. اتفاقی افتاد. بدون اینکه حرکت کنم یا حرفی بزنم دیواری از انکار از درونم فرو ریخت. طوفانی از احساس مرا با خود برد. اما در عین حال جسم و کالبدم در همان جا بود و اطرافم را می دیدم. صدای دوستم را می شنیدم. او می پرسید چه اتفاقی برایت افتاده است؟ نمی توانستم جواب بدهم. هنوز هم نمی توانم آن حال را توضیح بدهم. می دانم در آن شب قدم 3 را برداشتم. توضیح این که قدم 3 سپردن اراده و زندگی خود به قدرتی برتر است. چون روز بعد شروع به نوشتن ترازنامه قدم 4 کردم و نوشتن را ادامه دادم تا با راهنمایم قدم 5 را تمرین کردم. طولی نکشید تا فهرست کسانی را تهیه کردم که به آنها ضرر رسانده بودم. در مورد هر یک از جبران خساراتی که میخواستم انجام بدهم با راهنمایم حرف میزدم. وقتی شروع به اصلاح روابط با خانواده‌ام کردم و سعی کردم گذشته را جبران کنم، در آن موقع مفهوم احساس بهتر را درک کردم. بعد از گذشت بیش از 11 سال تجربه مجدد احساسات آن شب سخت است. در نتیجه این اعمال من به چه چیزی عقیده دارم؟ می توانم بگویم که شک به وجود خداوند به هیچ عنوان مانعی برای تجربه معنوی نبود. همچنین می توانم بگویم که چنین تجربه‌ای باعث نشد تا به وجود خداوند یقین پیدا کنم. الکلی‌های گمنام به من آزادی باور و شک داد. درست همانقدر که احتیاج داشتم. من میدانم زندگیم خیلی فرق کرده است. از وقتی که به AA آمدم 1 بار هم مشروب نخوردم. خشم و نفرتم خیلی کمتر شده و وقت زیادی را صرف فکر کردن به گذشته نمی کنم. فهمیدم که تجربه‌ام میتواند کمکی به مردم دیگر باشد. من به این باور رسیدم که دوران سخت زندگی فقط رنج بی‌معنی نیست. این برای کسی که همیشه وقتی صبح بیدار میشد احساس میکرد محکوم است تا یک روز دیگر زندگی کند تغییر بزرگی است. امروز وقتی بیدار میشوم احتمالات زیادی وجود دارد. به سختی میتوانم منتظر بمانم تا ببینم بعداً چه اتفاقی قرار است بیفتد. من این مسیر را حفظ میکنم.
چون مؤثر و نتیجه بخش است. الکلی های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. همه چیز از آن برنده است. این زن که تقریبا نابینا بود ولی دیگر تنها نبود. راهی برای هوشیار ماندن، تشکیل خانواده و سپردن زندگی به خداوند پیدا کرد. پدر و مادرم عاشق هم بودند و 2 سال پس از ازدواجشان تصمیم گرفتند خانواده خود را گسترش دهند. وقتی اولین پسرشان به دنیا آمد، خیلی هیجان زده بودند. آنها برای خودشان شغل و کاری راه انداخته بودند و با ورود پسرشان زندگی کامل به نظر می رسید. تا اینکه فاجعه رخ داد. وقتی پسرشان 2 ساله بود، یک روز برای صرف غذا به رستوران محل می روند و پسرک در آنجا با موسیقی جعبه گرامافون می رقصد و خوش است. بعد از آن به دنبال چند بچه بزرگتر بیرون رفته و با ماشینی تصادف می کند. پدر و مادرم او را با آمبولانس به بیمارستانی در 30 مایلی محل تصادف میبرند و به محض ورود پسرک میمیرد. غم و اندوه زندگی آنها را فرا میگیرد. در میان همه این غم و غصه ها، معجزه‌ای که اندکی باعث شادی آنها شد این بود که مادرم متوجه می شود باردار است. وقتی این دختر کوچک به دنیا آمد، برای آنها شادی زیادی به همراه آورد. جای برادرش را نگرفت، اما به سهم خود آنها را شاد کرد. آنها دلشان می‌خواست پسر دیگری داشته باشند، اما به جای آن مرا داشتند. من نه تنها دختر، بلکه تقریباً نابینا هم بودم. 1 سال بعد آنها بالاخره پسردار شدند و برای تولد او جشن گرفتند و مهمانی بزرگی دادند. از همان ابتدا احساس می کردم که متفاوت و ناخواسته هستم. وقتی بچه بودم می بایست مثل همه بچه ها مفهوم زندگیم را می فهمیدم. بنابراین به این نتیجه رسیدم که من بد هستم و خدا هم می‌دانسته که من بد هستم، پس مرا معلول آفریده تا مجازاتم کند. همیشه فکر می‌کردم زیربنای غم و غصه در خانواده هستم. بعداً فهمیدم که بخشی از آن به خاطر معلولیت من است. اما هنوز هم غم و اندوه زیادی در زندگیمان بود. پدرم به الکل روی آورد. او مردی بسیار خشمناک و بداخلاق و با حساسیت زیادی همیشه از ما انتقاد می‌کرد. هر روز خطاب به من می‌گفت کند ذهن و تنبل هستی. وقتی پا به مدرسه گذاشتم فهمیدم که واقعاً چقدر با بچه‌های دیگر فرق دارم. بچه‌ها خیلی بی‌رحم بودند و مرا مسخره می‌کردند. قصه های زیادی را از مواقعی که بسیار بد با من رفتار می کردند می توانم برایتان تعریف کنم. آموزش استثنایی معمولاً مخصوص عقب مانده های ذهنی بود. بنابراین معلم ها حمایت چندانی از من نکردند. هرچند که 2 تن از معلم ها تغییرات زیادی در زندگیم ایجاد کردند. یکی از آنها معلم کلاس 3 بود. او کتاب‌هایی برایم می‌آورد که چاپ آنها خیلی درشت بود. چقدر خوب بود اگر کسی می‌فهمید من مشکل دارم. اما وقتی آن کتاب‌های بزرگ را به این طرف و آن طرف می‌بردم، آنقدر خجالت می‌کشیدم که آن احساس خوب هم از بین می‌رفت. 1 نفر معلم دیگر از آن 2 معلم تازه وارد دبیرستان ما شده بود. او در امتحان به من نمره قبولی را نداد و گفت تو میتوانی بهتر از این باشی.
بقیه معلم ها فقط در حدی که قبول شوم به من نمره میدادند، چه مطالب را بلد بودم و چه بلد نبودم. وقتی دوره دبیرستان تمام شد، احساس کردم که از زندان آزاد شدم. در یک کلاس 152 نفری من نفر 150 شده و فارغ التحصیل شدم و احساس می کردم کند ذهن هستم. در دوره دبیرستان بود که الکل را پیدا کردم و مشکلاتم پایان یافت. حالا من زیبا و باهوش بودم. برای اولین بار بود که احساس می کردم تفاوتی با بقیه ندارم. من هنوز هم نمی توانستم ببینم. اوه بله، برایم اهمیتی نداشت. اما احساس خوبی داشتم. ازدواج کردم و صاحب 2 فرزند شدم. من با مردی ازدواج کردم که آدم صادق و درستکاری نبود یا نمی توانست باشد. تا چند سال بعد از اینکه ازدواج کردم مشروب نمیخوردم. خواهرم طلاق گرفت و به شهری که من در آن زندگی می کردم آمد. من برای اینکه خواهر خوبی برایش باشم با او بیرون می رفتم، چون او هیچ کسی را در این شهر نمی شناخت. ما به یکی از اماکن وسترن شهر رفتیم که میکده‌ای داشت. در آنجا مبلغی را به عنوان ورودی پرداخت می کردیم و بعد می توانستیم هر چقدر می خواهیم مشروب بخوریم. فکر می کردم وارد بهشت شدم. چند بار در هفته به آنجا می رفتیم. او کم کم با آدمها آشنا شد و با آنها قرار می گذاشت. خب من نمی توانستم رانندگی کنم و خودم تنها به آنجا بروم. بنابراین در خانه بیشتر و بیشتر مشروب می‌خوردم. چند سال بعد الکل بر زندگیم مسلط شد. روی پیراهنی که خیلی دوستش داشتم نوشته بود: همیشه صبحها از خودم بدم میآید، بنابراین تا ظهر میخوابم. این جمله احساس مرا به خوبی بیان میکرد. وقتی مجبور به بستری کردن دخترم در بیمارستان شدم، 5 روزی که در آنجا بودم هوشیار ماندم و به خودم گفتم من بر الکل غلبه یافتم. اما در راه بازگشت از بیمارستان به خانه دوباره مست شدم. نمیتوانم بگویم تا به حال چند مرتبه سعی کردم که خودم الکل را ترک کنم. پسرم به من نگاه میکرد و میگفت: مامان، چرا باید این همه مشروب بخوری؟ آن وقت 11 سالش بود. بنابراین یک شب به زانو افتادم و گفتم: خدایا، یا مرا عوض کن یا بگذار بمیرم. در این مرحله از زندگیم بود که به الکلی‌های گمنام تلفن زده و تقاضای کمک کردم. آنها 2 خانم رو به خانه من فرستادند. وقتی آن 2 خانم کنارم نشستند، به آنها گفتم که مشروب میخورم چون ازدواج ناموفقی داشتم. یکی از آنها دستم را گرفت و گفت: این دلیل مشروب خوردن شما نیست. به آنها گفتم مشروب میخورم چون تقریباً آلمانی هستم. او دستم را نوازش کرد و گفت: نه، این هم دلیل مشروب خوردنت نیست. سپس گفتم چون تقریباً نابینا هستم مشروب میخورم. آنها گفتند: نه، این هم دلیل مشروب خوردنت نیست و برایم توضیح دادند که الکلیسم نوعی بیماری است. آنها داستان زندگی خود را برایم تعریف کرده و گفتند که الکل چطور بر زندگی آنها مسلط شده بود. شرکت در جلسات را شروع کردم. داستان زندگی من در کنار برخی از داستان‌هایی که می‌شنیدم پوچ و بی‌معنی به نظر می‌رسید. جالبترین چیزی که برای گفتن به خاطرم رسید درباره زمانی بود که من و دوستانم همگی مست بودیم و به من می‌گفتند رانندگی کنم.
ممکن بود همه را به کشتن بدهم، اما چقدر جالب بود. کور، مست، پشت فرمان اتومبیل. واقعا خداوند از من و دیگر افرادی که آن شب در جاده بودند محافظت کرد. آن موقع این را نمی‌دانستم. واقعیت این است که من اکثراً در خانه و به تنهایی مشروب می‌خوردم. به دوستانم زنگ می‌زدم و با آنها حرف می‌زدم و صبح روز بعد مجبور بودم آنچه را که گفتم توجیه کنم و این وحشتناک بود. بعضی وقتها چیزهایی به شوهرم میگفتم، مثلا مکالمه تلفن دیشب به هیچ وجه جالب نبود، تا بلکه او اطلاعاتی از مکالمه شب قبل به من بدهد. بدون الکل دستهایم میلرزید. با این حال وقتی به ای رفتم احساس وابستگی نمی کردم، چون مستیم هم هیجان انگیز نبود. بعد از آن یک شب در جلسه ای یکی از دوستان گفت که هر چند مدت در زندان بوده و خیلی کارهای دیگر نیز انجام داده، اما با من فرقی ندارد. او هم احساس مرا داشت. همان وقت فهمیدم که آدم منحصر به فردی نیستم و مردم درد مرا میفهمند. من در آنجا زنی را ملاقات کردم که یک فرزند معلول داشت و ما خیلی چیزها از یکدیگر یاد گرفتیم. یکی از چیزهای مهمی که یاد گرفتم این بود که معلول فقط یک کلمه 5 حرفی و زشت نیست و موجود بدی نیستم. برایم روشن شد یکی از فرزندان استثنایی خداوند هستم و خداوند برنامه‌ای برای زندگیم داشته است. آدم‌هایی که در ای بودند به من نشان دادند که چطور گذشته‌ام سرمایه با ارزشی بوده و میتواند باشد. یک راهنما پیدا کرده و تمرین قدم‌ها را شروع کردم. وعده‌هایی که کتاب بزرگ میداد کم کم داشت به حقیقت میپیوست. حس بیفایدگی و ترحم به خود از بین رفت و میدیدم که چگونه تجربیاتم میتواند به دیگران کمک کند. بعد از 3 سال هوشیاری یکی از سخت‌ترین تصمیمات زندگیم را گرفتم. شوهرم را ترک کردم. کاری که تا به حال انجام نداده بودم چون او را دوست داشتم. هنوز هم او را دوست دارم. اما آن زندگی مناسبی برایم نبود. حالا خودم بودم با 2 بچه که باید مخارجشان را تأمین می کردم. من تقریباً نابینا و هیچ مهارت حرفه‌ای نیز نداشتم. همان ابتدا به تهیه مسکن عمومی مخصوص نابینایان رفتم. این برایم تجربه تکان دهنده‌ای بود، اما پر از رشد و پیشرفت بود. برای اولین بار در زندگیم یاد گرفتم که معلولیت خود را بپذیرم. سپس بر اساس این واقعیت که بینایی محدودی دارم دوباره برنامه ریزی کردم. قبلا برای روزهایم طوری برنامه ریزی می کردم که گویا می توانم ببینم. از طریق کمیته نابینایان در برنامه شرکت کردم که به نابینایان کمک می کردم خود اشتغالی داشته باشند. بعد از 3 ماه کارآموزی به شهری که در 200 مایلی شهر خودمان بود رفتم. در آنجا هیچ کس را نمی شناختم. در آپارتمانی زندگی می کردم و با کافی شاپی که می گرداندم حدود 1 مایل فاصله داشت. ساعت 6:30 صبح در حالی که $200 پول نقد همراه داشتم تا محل کار پیاده می رفتم. جاده تاریکی بود و من می ترسیدم. 2 نفر برایم کار می کردند و روز دوم یکی از آنها سر کار حاضر نشد. من قبلا تجربه‌ای در این کار نداشتم و 3 ماه کارآموزی هم کافی به نظر نمی رسید. دوره سختی بود.
خانمی از یک شرکت غذایی عمده آنجا آمد تا سفارش بگیرد و من هم به هیچ وجه اطلاعی نداشتم که چقدر قهوه، گوشت یا همبرگر لازم دارم. او هر چرا که مدیر قبلی سفارش میداد به من گفت و کمک کرد تا بتوانم سفارش مواد لازم را بدهم. فقط خدا می‌داند که ما چقدر سختی کشیدیم. اما او عضو AA بود و بعداً راهنمای جدیدم شد. او مرا سوار کرد و به جلسه برد. در یکی از جلسات مردی را ملاقات کردم که تا 1 سال مرا با ماشین خود به محل کارم می‌رساند. هر روز صبح $1 به او می‌دادم. مطمئن بودم که این حتی پول بنزینش هم نبود. اما باعث می‌شد که من احساس کنم کرایه‌ام را می‌پردازم. برای اولین بار در زندگیم حالا داشتم خودم خرج خودم را در می‌آوردم. این فقط نمونه‌ای از الطاف خداوند در زندگیم است. من دیگر مجبور نبودم مشروب بخورم. من خدایی داشتم که خود درکش می‌کردم و در همه ابعاد زندگیم به من کمک می‌کرد. با تمرین قدم‌ها زندگیم تغییر کرد. امروز طور دیگری فکر می‌کنم. امروز احساس دیگری دارم. من آدم جدیدی هستم. در جلسات AA روی تابلو این جمله را نصب کردند: منتظر معجزه باش. هوشیاریم پر از معجزه است. وقتی پسرم فرم تقاضای شرکت در دانشگاه را تکمیل کرد، من هم یک فرم تکمیل کردم و قبول شدم. حالا من دانشجوی سال آخر هستم و معدلم 3.71 است. در سایه عنایات AA من که جزو نفرات آخر کلاس در دبیرستان بودم، مسیری طولانی را طی کردم تا به اینجا رسیدم. خواندن مطالب برایم خیلی بیشتر از بقیه طول می کشد. بنابراین من یک CCTV دارم. کتابم را زیر این دوربین می‌گذارم و نوشته‌های آن با چاپ بزرگ روی مانیتور ظاهر می‌شود. یک ماشین حساب سخنگو دارم که در انجام محاسبات به من کمک می‌کند. و یک تلسکوپ دارم که به کمک آن می‌توانم تخته سیاه را ببینم. من از خدمات دانشجویان معلول کمک می‌گیرم و از کمک کسانی که به طور داوطلب یادداشت برداری می‌کنند نیز بهره‌مند می‌شوم. من یاد گرفتم که چیزهایی را که نمی‌توانم تغییر دهم بپذیرم و چیزهایی که می‌توانم تغییر دهم تغییر بدهم. داخل پرانتز من می‌توانم از کمک‌های بصری استفاده کنم، نه اینکه مثل وقتی که جوان‌تر بودم خجالت زده بشوم و آن را رد کنم. قبلا درباره برخی معجزاتی که اتفاق افتاد چیزهایی به شما گفتم، اما معجزات دیگری هم برایم اتفاق افتاده است. من می‌خواهم احساس درونی خود را به شما بگویم. دیگر از لحاظ روحی، معنوی ورشکسته نیستم. مثل این است که یک چراغ جادو هر چرا در زندگی نیاز دارم برایم مهیا کرده است. 2 ماه قبل 12مین سال هوشیاریم را جشن گرفتم. وقتی برای اولین بار به AA آمدم نمیدانستم چه کسی هستم. راهنمایم گفت بسیار خوب، اگر نمیدانی کی هستی میتوانی همان آدمی بشوی که خدا میخواهد. امروز من کارهایی انجام میدهم که حتی در رویا هم تصور نمیکردم. مهمتر آن که این آسایش و آرامش را از درون احساس میکنم. این آرامش مرا از برگشت به عقب حفظ میکند. در فراز و نشیب هوشیاری دوره‌های سختی را تحمل کردم. اما قبل از AA برایم مهم نبود که چیزهای خوب چگونه به دست میآیند. همیشه احساس میکردم همه چیز غلط است.
حال که به ای آمدم برایم مهم نیست که چیزهای بد چگونه اتفاق میافتند. همیشه احساس میکنم قرار است همه چیز خوب باشد. با تمرین 12 قدم زندگی و طرز فکر قدیمی در من عوض شده است. نسبت به اتفاقاتی که پیش میآید اختیاری نداشتم. اما اکنون با کمک خداوند می توانم انتخاب کنم که چه عکس‌العملی نشان دهم. امروز انتخاب می کنم که شاد باشم و وقتی شاد نیستم ابزارهای این برنامه را دارم تا مرا به مسیر شادی برگرداند. آیا من یک الکلی هستم؟ غول غاصب الکل این مرد نویسنده را در چنگال خود گرفتار کرد. اما او جان سالم به در برد. آن موقعی که سعی در بازسازی زندگی قبلی خود نمودم، زندگی خود را مانند دو روی یک سکه دیدم. یک طرف از سکه را به سمت دنیا و دید مردم چرخاندم که قابل احترام و آبرومند و حتی در برخی جهات متفاوت بود. من هم پدر، هم شوهر بودم، هم مالیات پرداز و هم صاحب ملک و املاک بودم. و از جنبه شخصی ورزشکار، هنرمند، موسیقیدان، نویسنده، ویراستار، خلبان و اهل مسافرت. نامم در فهرست رجال آمریکا به عنوان فردی با موفقیت و پیشرفت متفاوت ثبت شده بود. روی دیگر سکه رفتار شیطانی و گمراه کننده بود. در بیشتر اوقات احساس بدبختی می کردم. در مواقعی زندگی حتی با احترام و پیشرفت هم خسته کننده به نظر می رسید. من مجبور بودم ناگهان از آنها فرار کنم. به این طریق که یک شب به طور کامل مست می شدم و سپیده دم به خانه می آمدم. روز بعد پشیمانی مثل خوره به جانم می افتاد و برمیگشتم به موقعیت قبلی خودم و همانجا می ماندم تا دفعه بعد که دوباره مجبور بشوم. شرارت الکلیسم واقعا وحشتناک بود. در کل 25 سال مشروب خوریم فقط چند مورد پیش آمد که هنگام صبح مشروب خوردم. عیاشی هایم همیشه فقط یک شب ادامه داشت. اوایل مشروب خوریم فقط یکی دو بار پیش آمد که تا روز دوم ادامه یافت و یادم میآید که فقط یک بار تا روز سوم ادامه پیدا کرد. من هیچ وقت در محل کارم مست نبودم. هیچ وقت یک روز هم تعطیل نکردم. به ندرت پیش می آمد که به خاطر خماری کارهایم را درست انجام ندهم و هزینه مشروب را متناسب با درآمدم حفظ می کردم. در رشته خودم همچنان پیشرفت می کردم. چگونه می توان چنین آدمی را الکلی نامید؟ فکر می کردم ریشه بدبختی هایم هر چه که هست به هیچ وجه مشروبات الکلی نیست. درست است من مشروب می‌خوردم. در گروهی که من اوج انسانیت در نظر گرفته می‌شدم همه این کار را می‌کردند. همسرم دوست داشت مشروب بخورد و ما همیشه با هم مشروب می‌خوردیم. همکاران و همه نخبگان ادبی که همیشه تحسینشان می‌کردم نیز مشروب می‌خوردند. کوکتل های عصرانه درست مثل قهوه صبحانه عادی بود و گمان می کنم میانگین مصرف روزانه‌ام کم و بیش حدود نیم لیتر بود. حتی در بعضی شبهای عیاشی که به ندرت پیش می آمد در همان اوایل مصرفم هیچ وقت بیشتر از 1 لیتر نمی شد. در ابتدا خیلی ساده میشد فراموش کرد که آن عیاشی‌ها اصلا اتفاق افتاده باشند. پس از 1 یا 2 روز پشیمانی توجیهی پیدا می‌کردم. مثلا فشارهای عصبی زیاد شده بود و باید تخلیه می‌شدم. یا
بدنم کمی ضعیف شده بود و همه دردها بر سرم ریخته بود. یا مشغول صحبت شدم و مقدار خوردن از دستم خارج شد و همین بد حالم کرد. ما همیشه برای اجتناب از دردسرهای آینده حقه‌های جدیدی درست می‌کردیم. باید بین هر مشروب فاصله بیاندازی و مقدار زیادی آب بخوری. یا شکمت را با کمی روغن زیتون چرب کن. یا همه چیز بخور غیر از آن مارتینی های لعنتی. هفته ها می گذشت بدون اینکه درد سری پیش آید و من مطمئن می شدم که کلک خوبی سوار کردم. عیاشی فقط یکی از آن موارد بوده است. پس از 1 ماه بعید به نظر می رسید که اتفاقی بیفتد. فاصله بین عیاشی ها 8 ماه بود. بدبختی هایم روز به روز بیشتر می شد و من می دانستم که باید کاری بکنم. یکی از دوستانم مشکل خود را با روانکاوی حل کرده بود. بعد از گذراندن یک عیاشی با پیشنهاد همسرم برای امتحان روانکاوی موافقت کردم. من که فرزند فرهیخته عصر علم و دانش بودم، به علم روان ایمان کامل داشتم. این میتوانست درمانی قطعی و نیز حادثه مهمی باشد. فهمیدن اسرار درونی که بر رفتار مردم حکم فرماست چقدر جالب و چقدر حیرت انگیز است اگر همه چیز را درباره خودم بدانم. خلاصه 7 سال وقت و $10,000 هزینه برای این حادثه روانپزشکی گذاشتم. اما وضعیتم بدتر از همیشه شد. قطعاً من چیزهای خیلی جالبی یاد گرفتم که بعداً به درد میخورد. فهمیدم که نوازش کردن کودک و پرورش او و سپس تغییر رویه دادن و کتک زدن بیرحمانه به او چه تأثیر زیانباری میتواند روی آن کودک داشته باشد. درست همان اتفاقی که برای من افتاده بود. ضمناً من بدتر شده بودم، هم مشروب خوریم و هم اوضاع درونیم. مصرف روزانه الکل در تمام این مدت تغییری نکرد. طی 7 سال فاصله بین عیاشی‌هایم از 8 ماه به 10 روز رسیده بود. اوضاع بدتر می‌شد. یک شب در مسیر بازگشت از باشگاه را به سختی طی کردم. اگر مجبور بودم 50 فوت دیگر راه بروم در جوی آب می‌افتادم. یک بار وقتی به خانه رسیدم سر تا پایم خونی بود. عمدن پنجره‌ای را شکسته بودم. با همه اینها حفظ کردن وجه تمایز و احترام داشت بیش از پیش سخت می‌شد. شخصیتم متلاشی شده بود. جنون جوانی وجودم را فرا گرفته بود. و یک شب در کمال ناامیدی فکر خودکشی به سراغم آمد. زندگی حرفه‌ای من ظاهراً خوب بود. حالا رئیس یک شرکت نشر بودم که تقریباً $1,000,000 در آن سرمایه گذاری شده بود. نظراتم در مجلات تایمز همراه با عکسم چاپ می شد. به وسیله رادیو و تلویزیون با مردم حرف می زدم. این یک ساختمان خیالی بود که روی یک پایه متزلزل بنا شده بود. این پایه به این طرف و آن طرف می رفت و باید فرو می ریخت. و فرو ریخت. بعد از آخرین عیاشی به خانه آمدم و وسایل اتاق ناهارخوری را شکستم و ریز ریز کردم. و 6 پنجره و 2 نرده را هم با لگد خرد کردم. وقتی بیدار شدم و شاهکارم را دیدم چقدر ناامید شدم. یادآوریش برایم خیلی سخت است. من به علم و فقط به علم ایمان کامل داشتم. علم قدرت می آورد. همیشه این را به من یاد داده بودند. حالا باید این حقیقت تلخ را میپذیرفتم که این نوع دانش که من داشتم قدرت نبود. علم می توانست مغز مرا استادانه از هم جدا کند، اما به نظر نمی رسید بتواند دوباره 2 نیمه آن را کنار هم بگذارد.
دوباره نزد روانکاو خود برگشتم، نه به این دلیل که به او ایمان داشتم، بلکه به این دلیل که هیچ جای دیگری نداشتم. بعد از اینکه مدتی با او صحبت کردم گفتم دکتر، فکر می کنم الکلی هستم. در کمال تعجب او گفت بله، شما الکلی هستی. به او گفتم پس چرا طی همه این سالها این را به من نگفتی؟ او گفت به 2 دلیل. اول آنکه مطمئن نبودم. مرز بین یک مشروبخوار شدید و یک الکلی همیشه خیلی مشخص نیست. همین اواخر بود که به الکلی بودن شما پی بردم. دوم آنکه حتی اگر هم میگفتم تو باور نمی کردی. اعتراف می کنم که او درست می گفت. فقط باید مغلوب بدبختی می شدم تا قبول کنم که واژه الکلی در مورد من به کار رود. اما حالا این را به طور کامل پذیرفتم. استنباط کلی خودم این بود که الکلیسم برگشت ناپذیر و کشنده است و می‌دانستم که یک جایی در امتداد این خط قدرت ترک مشروب خواری را از دست دادم. گفتم باید چه کار کنم؟ او گفت از دست من کاری بر نمی آید و دارو هم نمی تواند کاری برای تو بکند. اما شنیدم سازمانی هست به نام الکلی های گمنام که با افرادی مثل تو سر و کار داشته و موفق بوده است. آنها هیچ تضمینی نمی دهند و همیشه هم موفق نیستند. ولی اگر بخواهی می توانی امتحان کنی. شاید مؤثر واقع شود. در این سالها خیلی مواقع خدا را شکر کردم به خاطر آن مردی که شهامت داشت شکست را بپذیرد. مردی که تواضع داشت که اعتراف کند با تمام چیزهایی که تا کنون به سختی یاد گرفته نتوانسته جواب خود را پیدا کند. به تنهایی به جلسه ای رفتم. در اینجا عاملی را پیدا کردم که در تلاش‌های دیگری که برای نجات خودم کرده بودم وجود نداشت. بله، قدرت اینجا بود. اینجا قدرت زندگی کردن تا پایان هر روز، قدرت پیدا کردن شهامت برای روبرو شدن با روزهای بد، قدرت پیدا کردن دوست، قدرت کمک به مردم، قدرت عاقل بودن و قدرت هوشیار ماندن وجود داشت. 7 سال گذشت و در بسیاری جلسات شرکت کردم و طی این 7 سال یک بار هم لب به مشروب نزدم. به علاوه من متقاعد شدم که تا وقتی که به روش نامنظم خودم در جهت تمرین اصولی که در ابتدا در بخش‌های اول این کتاب با آن مواجه شدم تلاش کنم، این قدرت چشمگیر در من جریان خواهد داشت. این قدرت چیست؟ من همراه با دوستانم در ای تنها چیزی که میتوانیم بگوییم این است که این قدرتی بالاتر از خودم است. تنها کاری که میتوانم انجام دهم پیروی و درک مزمورخوانی است که سالها قبل گفته است آرام باش و بدان که من خدای تو هستم. داستان زندگیم پایان شادی دارد، اما نه از نوع عادی. من گرفتاری‌های خیلی زیادی داشتم. اما چه تفاوتی وجود دارد بین تحمل این گرفتاری‌ها بدون قدرتی برتر از خود و با آن؟ همونطور که پیش بینی می‌شد، قلعه لرزان موفقیت مادیم فرو ریخت. همکاران الکلیم مرا اخراج کردند و کارها را به دست گرفتند و شرکت را به سوی ورشکستگی سوق دادند. همسر الکلیم به سراغ مرد دیگری رفت و از من طلاق گرفت و باقی مانده اموالم را با خود برد. اما وحشتناکترین واقعه زندگیم در زمان هوشیار شدنم در ای اتفاق افتاد. شاید علاقه به 2 فرزند،
یک پسر و یک دختر تنها کورسوی بود که از میان مه روزهای مشروب خوریم میتابید. یک شب پسرم وقتی فقط 16 سال داشت ناگهان به طرز فجیعی کشته شد. قدرت برتر روی عرشه بود تا مرا حمایت کند و به من قدرت تحمل دهد تا هوشیار بمانم. فکر می کنم او حامی پسرم نیز هست. چیزهای حیرت آور دیگری هم وجود داشته است. من و همسر جدیدم هیچ مال و اموالی نداریم که از آن حرف بزنم. اما موفقیت‌های درخشان در روزهای بعد دیگر متعلق به من نیست. اما بچه‌ای داریم که ببخشید اگر احساساتی می‌شوم، واقعا از بهشت آمده است. کارم در سطحی عمیق‌تر و مهمتر از قبل قرار دارد و من امروز به نسبت خودم آدمی خلاق و عاقل هستم و اگر باز هم دوران سخت‌تری پیش رویم باشد می‌دانم که هیچ وقت دوباره تنها نخواهم بود. الکلی‌های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. یک تجسس ابدی. این زن حقوقدان تکنیک‌هایی از جمله روانپزشکی، بازخورد زیستی، تمرین‌های تمدد اعصاب و تکنیک‌های دیگری را به کار برد تا مشروب خواریش را کنترل کند. او بالاخره در 12 قدم راه حلی پیدا کرد که به شکل بی‌نظیری سازماندهی شده بود. وقتی تازه وکیل شده بودم، کارم را از حقوق جزا شروع کردم و در یک دفتر حقوقی بودم. ما در آن دفتر 5 نفر بودیم. یکی از آنها حقوقدان و پروفسور ایرلندی غیرعادی و نامرتب با چشمانی وحشی که به نظر بعضی‌ها زیرک و به نظر بعضی‌ها احمق می‌آمد محبوب من بود. دائما کاسه پیپ خود را با ناخن کثیفش پاک می‌کرد و هر جا که فرصت پیدا می‌کرد ودکای مارتینی را سر می‌کشید. او وکیل قضایی بود و تازه این شغل را به دست آورده بود. اما خسته از زندگی و داستان‌های بی‌پایانی از زندگی گذشته خود با مشروب سفید زیر نور خورشید مدیترانه تعریف می‌کرد. او آن وقت در ریویرا تجارت می‌کرد. از آنکه چرا او چنین شغل ایدئالی را در سرزمین‌های آفتابی رها نموده و این همه تلاش کرده تا وارد مدرسه حقوق شود تعجب می‌کردم. یکی دیگر از این 5 نفر خرس غول‌پیکر و مهربانی بود که امروز در مسند قاضی قرار گرفته و بیشتر وقتش را به شنیدن حرفای دیگران و کمک به آنها می‌گذراند تا به امور حقوق جزا. در این دفتر 2 حقوقدان عالم‌نمای فرز اما نه چندان با تجربه هم وارد شدند. یعنی من و شوهرم. ظرف 10-12 سال 3 نفر از این 5 وکیل به خاطر الکلیسم مردند. آنها در اوج شهرت حرفه‌ای خود نابود شدند. یک قاضی همیشه یک قاضی هوشیار بوده و هنوز هم هست. و من وقتی که مشروب می‌خوردم ناخواسته به یک مشاور حقوقی تبدیل می‌شدم و بعداً با لطف خداوند عضو الکلی‌های گمنام شدم. کلیه‌های پروفسور به خاطر مصرف زیاد مارتینی نابود شد. وکیل تاجر حتی با اینکه پیوند کبد هم داشت به مشروب خواری ادامه داد تا مرد. شوهر سابقم در حریقی که قرار بود به قول خودش آخرین مشروب خواری او باشد و قبل از اینکه دوباره به ای بازگردد درگذشت.
در هنگام این اتفاقات از هوشیاری من 10 سال می‌گذشت. من در مراسم تدفین بسیاری شرکت کردم. مراسم دفن آنهایی که به خاطر دوست خوبمان الکل دچار مرگی زود هنگام شدند. من و شوهرم در مدرسه حقوق در یک فضای مه‌آلود عاشقانه و الکل با چراغ‌های چشمک زن و وعده و وعیدهای فراوان با هم قرار ازدواج گذاشتیم. در کلاسمان تنها زوج جوان متأهل بودیم. ما سخت کار می‌کردیم و به تفریح می‌رفتیم. پیاده روی می‌کردیم، اسکی بازی می‌کردیم و برای دوستان خبره‌مان مهمانی‌های شگفت انگیزی ترتیب می‌دادیم و به خود می‌بالیدیم که از مواد مخدر دور مانده‌ایم. در واقع این ترس بود که مرا از مواد مخدر دور نگه می‌داشت. ترس از اینکه اگر محکومیت داشتن مواد غیرقانونی باعث شود مرا به هیئت وکلا دعوت نکنند. مهمتر از آن، بهترین دوست من الکل شگفت انگیز و قدرتمند بود و من آن را ترجیح می دادم. تا وقتی 4 ساله بودم در طبقه بالای یک میخانه زندگی می کردم و در آنجا افراد مستی را می دیدم که بالا و پایین می پرند. مادرم برای یکی از خویشان کار می کرد. آنها هم بالای میخانه زندگی می کردند و مراقبت از من به هر کس فرصتی داشت سپرده می شد. علیرغم مخالفت من، مادرم با مرد خشنی ازدواج کرد و ما وارد زندگی دیگری شدیم و بعد از آن همیشه حسرت زندگی میخانه‌ای را می‌خوردم. گاهی اوقات فرار می‌کردم و به میخانه می‌رفتم تا اینکه آنجا را خراب کردند. من هنوز هم با حسرت و علاقه عکس‌های آن محل را نگاه می‌کنم. در سن 14 سالگی برای اولین بار مست شدم که این باعث شد پلیس یک سرکشی جزئی به خانه ما داشته باشد. در سن 18 سالگی هر روز مشروب می‌خوردم و در سن 21 سالگی اولین عیاشی 1 ساله را در فرانسه شروع کردم. البته من همیشه تحت عنوان تحصیل در خارج کشور از آن یاد می کنم. مست و بدحال به خانه می آمدم. چند ماه بعد یک شب با یک بطری ویسکی اسکاتلندی به رخت خواب رفتم و تصمیم گرفتم تا به مدرسه حقوق بروم. اگر مشکلی دارید کاری را که سخت تر است امتحان کنید تا خودشان را نشان دهند. این فلسفه من بود. همین کافی بود تا مرا به سمت مشروبخواری سوق دهد و همین هم شد. در رستوران دانشجویی متعلق به مدرسه حقوق مقدار زیادی آبجو می نوشیدم و بحث می کردیم که آیا سنگها روح دارند یا نه و ماهیت جریان غذایی چیست. گویا هیچ وقت قبلا در مورد آن بحث نکرده ایم. من و شوهرم که وکلای جدیدی بودیم صبح زود قبل از رفتن به دادگاه و دفاع بیباکانه از مظلوم مشتاقانه و با پشتکار به دفتر کار می رفتیم و موقع ناهار هم جستجوی همیشگی برای بهترین مارتینی شروع می شد. معمولاً 2 یا 3 مارتینی برای از بین بردن غده سفتی که تا آن وقت خود را در معده هم جای داده بود خوب بود. من نمی‌دانستم که این نشان دهنده ترس است و من علیرغم همه اینها مدافع بیباکی نیستم. بعد از ظهرها دادگاه پر بود از مشاجرات قانونی. اگر دادگاه زودتر خاتمه می‌یافت شاید به دفتر بر می‌گشتیم، شاید هم بر نمی‌گشتیم. عصرها با بهترین آدم‌ها مشروب می‌خوردیم. وکلا، نویسندگان، دست اندرکاران رسانه‌ها،
همه با هم رقابت می‌کردند تا بهترین داستان را تعریف کنند که البته هرچه دیرتر تعریف می‌شد چون بیشتر می‌نوشیدیم داستان جالبتر می‌شد. من وقتی مشروب می‌خوردم ترس از وجودم بیرون می‌رفت و سخنگویی ماهر و ظاهراً بسیار بامزه می‌شدم. البته آنها اینطور می‌گفتند. چند سال بعد آنقدر زیاد مشروب می‌خوردم که دیگر بامزه نبودم. اما آن وقت مشروب خواری داستانها و دوستیها به همان اندازه که من شوخ و بزلگو بودم حیرت انگیز بودند. ما به خانه می رفتیم و ساعت 1 یا 2 بعد از نیمه شب می خوابیدیم و روز بعد صبح زود از جا بر می خواستیم تا دوباره روز دیگری را شروع کنیم. نیروی جوانی ما را شکست ناپذیر کرده بود. متاسفانه وقتی به فکر داشتن یک زندگی واقعی افتادیم و خواستیم تا خانواده را گسترش دهیم، زندگی ما از هم پاشیده شد. آن وقت 28 سالم بود. طلاق گرفته بودم و تمام طول روز مشروب می‌خوردم و 3 بار در هفته به یک روانپزشک مراجعه می‌کردم و سعی داشتم مشکل را هرچه بود حل کنم. وقتی خیلی اتفاقی به یک برنامه شخصی کنترل مشروبخواری برخورد کردم، به نظرم رسید که بخشی از جواب را پیدا کردم. این برنامه به من کمک کرد که طی نخستین دوره 30 روزه پرهیز آخر شبها یک قالیچه بزرگ را ردیف به ردیف با قلاب ببافم. یک ردیف دیگر. این را می گفتم و به خاطر یک بطری مشروب دندانهایم را به هم می ساییدم. این دوره همچنین به من کمک کرد که شغل بهتری پیدا کنم به دور از همه آن وکلای جزایی مشروبخوار. یک خانه جدید 3 طبقه با 4 اتاق خواب هم تهیه کردم. درست و همان چیزی که هر زن تنها به آن نیاز دارد. این برنامه به من کمک کرد که روانپزشک را هم رها کنم. در طول این دوره پرهیز از یک رابطه بیمارگونه که خشونت‌های دوران کودکی را یادآوری می‌کرد نیز خلاص شدم. باور کردنی نیست که من بهبود قابلیت اداره زندگیم را به غیبت مشروبات الکلی نسبت ندادم. البته دیگر مهم نبود. چون متاسفانه دوباره شروع کردم به مشروب خوردن و مست شدن. یادم میآید که وقتی مربیم به من خبر داد که میتوانم مشروب خواری به طور کنترل شده را دوباره شروع کنم، به آن اولین جام شراب خیره شده بودم. دهانم نیز آب افتاده بود. مستی‌هایم زیاد شد. هر کار دیگری را که میتوانستم امتحان کردم. درمان بیشتر روانپزشکان مختلف، بازخورد زیستی تمرینات تمدد اعصاب آنتابیوس، کتاب‌های کمک به نفس روانشناسانی از جمله فروید، یانگ و هر روش متداولی که وجود داشت. هیچ کدام فایده‌ای نداشت. چون من همیشه به مستی روی می آوردم. بالاخره زمانی فرا رسید که احساس کردم دیگر نمیتوانم صبحها خود را به محل کار بکشانم و نیمی از انرژی روزانه خود را صرف پنهان کردن این واقعیت کنم که من یک آدم مست بی‌خاصیت هستم و به سختی روی پا می ایستم. من به خانه می رفتم تا مشروب بخورم و بیهوش شوم. نیمه شب در حالی که وحشت زده بودم به هوش می آمدم، رادیو گوش می دادم. بالاخره هنگام سپیده‌دم چرت می زدم و موقعی روز با زنگ ساعت بیدار می شدم تا کارهای روزمره را تکرار کنم. از هر گونه رابطه‌ای که داشتم، هر چقدر هم مفید و مهم بود، دست کشیدم. دوستانم را کمتر می دیدم و در هیچ یک از موقعیت‌های اجتماعی شرکت نمی‌کردم، چون به هیچ وجه نمی‌توانستم روی هوشیار ماندنم حساب کنم.
فقط کار میکردم و میرفتم به خانه تا مشروب بخورم. کم کم مشروب خواری داشت کارم را تحت شعاع قرار میداد. یک روز موقع نهار خیلی خمار بودم. به یکی از دوستانم تلفن زدم و کمی گریه کردم. گفتم همه چیز را امتحان کردم اما هیچ نتیجه‌ای نگرفتم و لیست دکترها و درمانهای مختلف را برایش بازگو کردم. یادم نبود که 13 سال قبل وقتی 21 ساله بودم، بعد از اینکه یک روز بیدار شدم و نمیدانستم کجا هستم، چندین بار در جلسات الکلی‌های گمنام شرکت کرده بودم. من پا به مدرسه حقوق گذاشته بودم و بیشتر وقتها وحشت زده بودم. بنابراین به عیاشی روی آوردم تا ترسم را سرکوب کنم. اما فقط بدتر شدم. نمیدانم آن وقت چه چیز باعث شد که ای را ترک کنم. هیچ جوانی در آن جلسات حضور نداشت و همه تعجب می‌کردند که من چقدر جوان و تازه نفس هستم. بعد از 13 سال که دوباره به ای برگشتم، دیگر هیچ کس این را به من نگفت که چقدر جوان هستم. دوستم پیشنهاد کرد تا با مردی که او میشناخت و عضو الکلی‌های گمنام بود تماس بگیرم و من موافقت کردم که به او تلفن بزنم. دوستم با امیدواری گفت شاید او خودش به تو تلفن بزند و این بهتر بود، چون آن شب حالم خوب بود و به هیچ کمک خارجی غیر از 1-2 جام مشروب احتیاج نداشتم. آن مرد چندین بار به من تلفن زد و دائم از من میخواست به جلسه بروم. وقتی به من گفت که 3 یا 4 بار در هفته به جلسات ای می رود، فکر کردم مرد بیچاره کار دیگری ندارد. چه زندگی خسته کننده‌ای دارد. همیشه فقط جلسه، آن هم بدون مشروب. واقعا خسته کننده است. نه از دیوار بالا می رود، نه از پله پایین می پرد، نه هیچ وقت به اتاقهای اورژانس بیمارستان می رود، نه اتومبیلش گم می شود. اولین بازگشتم به جلسات ای یک شب خیلی گرم ماه ژوئن بود. اما در آن زیرزمین کلیسا هیچ نوشیدنی خنکی به چشم نمیخورد. دود همه جا را فرا گرفته بود و زنی خوشرو با چشمانی درخشان و متبسم مشتاقانه برایم توضیح داد که آنها کتاب مفیدی دارند که من باید بخرم. من فکر کردم که آنها دارند کتاب خودشان را تبلیغ می کنند چون به پول احتیاج دارند. قاطعانه گفتم پول را به شما می دهم اما کتابتان را نمی خواهم، که این وضعیت مرا نشان می دهد و توضیح می دهد که چرا چند ماه بعد با آنکه چند روز یک بار جسمم را به جلسات می کشاندم اما مست شدن را ادامه دادم. به بطری بزرگ ودکا که در گنجه آشپزخانه‌ام بود خیره می شدم و می گفتم تو نمی توانی مرا اسیر کنی. اما این کار را کرد. من همیشه مبارزه را می باختم و مست می شدم. آخرین خماریم یک روز جمعه قبل از یک تعطیلی طولانی تابستان بود. سر روز با خود کشمکش داشتم. چون احساس می کردم پست و ناامید هستم. چون مجبور بودم موقع امضا کردن اسناد لرزش دستهایم را مخفی کنم. ناامیدانه کار می کردم و در جلسات تمام توان خود را صرف توجه به کلماتی می کردم که از دهانم خارج می شد. جمعه شب بعد از یک روز کاری طولانی و رنج آور خود را به طرف خیابانی متروک می کشاندم و با خودم فکر می کردم که همه دنیا جایی در این تعطیلات طولانی برای رفتن دارند غیر از من و مهمتر از آن کسی را دارند که با او به گردش بروند. اولین تفاوت میان آن شب و بقیه شبها این بود که برای آرام شدن مستقیما به میخانه نرفتم.
و وقتی به خانه رسیدم برخلاف گذشته به سراغ ذخیره مشروبات آخر هفته نرفتم. در عوض به باشگاه رفتم تا شنا کنم. خیلی عجیب بود. آنجا هم مشروب نخوردم. آنقدر خمار بودم که شنا هم نمی توانستم بکنم. شنا کردن را رها کردم و در عوض لباس حمام را پوشیدم و در گوشه تاریک رختکن به مدت 2 ساعت نشستم و ناامیدانه به حال خودم افسوس خوردم. نمیدانم طی این 2 ساعت چه اتفاقی افتاد. اما نزدیک ساعت 8 از جا پریدم، لباسهایم را پوشیدم و با آنکه به هیچ وجه قصد رفتن به جلسه را نداشتم، با سرعت به طرف جلسه دویدم. درست مانند این بود که یک چکش نامرئی روی سرم گذاشته بودند و ضربه می زدند و گویی مغزم واژگون شده بود. چون به نظر می رسید که آن جلسه با آخرین جلسه‌ای که من در آن شرکت کرده بودم خیلی فرق داشت. آدم‌ها سرزنده و با نشاط به نظر می رسیدند. آدم‌های عجیب و غریبی که قبلا حضور داشتند آن شب نبودند و کتاب‌ها واقعا جالب به نظر می رسیدند. کتاب الکلی‌های گمنام را خریدم، مشتاقانه به صحبت‌ها گوش دادم و سپس برای اولین بار برای آوردن قهوه کمک کردم و باز هم گوش دادم. آن شب دیر وقت به خانه رسیدم. حس می‌کردم کسی در اتاق حضور دارد. هرچند که تنها زندگی می‌کردم. صبح روز بعد می‌دانستم که مجبور نیستم مشروب بخورم. آن شب به جلسه تمرین قدم‌ها رفتم. آنها درباره قدم دوم بحث می‌کردند. ایمان آوردیم که قدرتی مافوق می‌تواند سلامت عقل را به ما بازگرداند. و من درباره خدا حرف زدم. خدایی که وقتی خیلی کوچک بودم، هنگامی که خیلی ترسیده و خیلی آزار دیده بودم، مرا رها کرده بود. هفته‌ها و ماه‌ها گذشت و در این مدت هر کاری به من پیشنهاد کردند انجام می‌دادم. هر روز در جلسات شرکت می‌کردم. کتاب و جزوه‌ها را می‌خواندم و یک راهنما پیدا کردم که به من می‌گفت زمان سکوت داشته باشم و سعی کنم به دعا و مراقبه بپردازم یا حداقل قبل از اینکه به سرعت به سراغ کارهای روزانه بروم برای چند دقیقه آرام بنشینم. من به خودم میبالیدم که با اصل عقلانی داخل گیومه عدم نفرت قبل از هر گونه تحقیق و بررسی وفادار ماندم و به همین دلیل سعی کردم روشن فکر بمانم و چشمانی باز داشته باشم. مهم نبود که خودم یا دیگران چه میگویند که این خیلی احمقانه است. شاید همین زندگیم را نجات داد. من به یکی از گروه‌های مرکز شهر پیوستم که درست بعد از کار در ساعت 5:15 نزدیک دفتر کارم جلسه داشتند. به زودی تصمیم گرفتم به خدمت آنها درآیم. دفاتر بانکی یادداشت‌های مربوط به جلسات اداری و تعالیم مختلفی به من می‌دادند و می‌گفتند هر کاری برای حفظ پیشرفت جلسات لازم است انجام دهم. مدتی این کارها را انجام دادم. من جلسات اداری را نیز برپا کردم و یک تازه وارد مشتاق پیدا کردم و دفاتر و اوراق بانکی را به او واگذار نمودم. در روزهای اول مشکلات زیادی داشتم، اما مهم نبود که چه مشکلی دارم. مکرراً به من میگفتند به دنبال پیشرفت روحانی بیشتری باشم، اما من علاقه به این چیزها نداشتم. همچنین به من میگفتند که هدفم اینجا روی زمین حداکثر خدمت به خدا و مردم است. به این هم علاقه چندانی نداشتم، اما چیزی نگفتم. گوش دادم و همچنان در جلسات شرکت کردم. وقتی به بحث قدم‌ها می‌رسیدیم می‌شنیدم که آدم‌ها از چگونگی تمرین قدم‌ها
درباره کتاب بزرگ، خودپسندی‌مان و کمک به دیگران حرف می‌زدند. گاهی اوقات فکر می‌کردم آنها دیوانه هستند. فکر می‌کردم جلسات خسته کننده هستند. اما همچنان گوش می‌دادم و سعی می‌کردم رابطه برقرار کنم. مدتی بعد یکی از دوستانم به خاطر رانندگی آدم مستی که در بزرگراه مسیر غلط را رفته بود کشته شد و کمی بعد از آن یک راننده کامیون درباره رانندگی با مسافت‌های طولانی در حال مستی حرف می‌زد. وحشت زده و منزجر شده بودم. کمی درنگ کردم و یادم آمد که من هم وقتی نمی‌توانستم در حالت مستی درست راه بروم رانندگی می‌کردم. وقتی دوستم کشته شد دوستانم در ای به من گفتند مشروب نخور، به جلسات برو. همونقدر که به مشروب خواری معتاد شده بودم به ای هم معتاد شدم و این لازم بود چون به من گفته بودند همان وقتی را که برای مشروب خواری صرف می کردم حالا در جلسات صرف کنم. به هر یک از جلسات ای که برایم ممکن بود می رفتم و از ای اشباع شده بودم. نوارهای سخنان اعضای ای را گوش می دادم. کتابها و جزوه ها را بارها می خواندم. وقتی داستان دکتر باب و پیشکسوتان وفادار را می خواندم می خندیدم. اینترناسیونالیست های تنها که کتابی هم چاپ کرده بودند شرکت می کردم و محتوای جلسات را به وسیله نامه برای افرادی که نمی توانستند در جلسات شرکت کنند توضیح می دادم. این به من کمک می کرد که آنچه را که شنیده بودم به یاد آورم و نیز بتوانم به افراد دیگر کمک کنم. یک بار به مردی نامه نوشتم و او نامه ام را همان روزی دریافت کرده بود که یک نفر را در تصادف اتومبیل کشته بود که بدون شک این باعث می شد فرد اشتیاق بیشتری پیدا کند. اکنون اگرچه الکل بخشی از زندگیم نیست و دیگر هیچ اجباری به نوشیدن ندارم، اما گاهی برایم پیش می آید که فکر کنم یک مشروب خوب چه مزه‌ای دارد و چه احساسی به من می دهد و این احساس از نوک عصبهای چشایی تا نوک انگشتانم ادامه می یابد. راهنماییم قبلا خاطر نشان کرده بود که چنین افکاری مانند پرچم‌های قرمز در مسابقه اتومبیل رانی هستند و به من میگویند که خطایی وجود دارد و من از حد هوشیاری کمی فراتر رفتم. وقت آن است که به ای اصلی برگردیم و ببینیم نیازها چه تغییری کردند. آن رابطه خاص با الکل همیشه وجود خواهد داشت و منتظر است که دوباره مرا گمراه کند. اگر عضو فعال ای بمانم و به فعالیت خود ادامه دهم، می توانم از گزند آن در امان باشم. بدترین چیزی که مجبور بودم در هوشیاری برطرفش کنم، خشم و کینه خودم و خشونتی بود که در کودکیم تجربه کرده بودم. تا آنجا که می توانستم آنهایی را که باعث به وجود آمدن این خشم شده بودند بخشیده بودم. اما ظاهراً ذهن انسان چیزی را فراموش نمی کند. طی سالها کمک‌های زیادی به من شده بود، چون به من گفته بودند مشروب خواری علامت دردسرهای بزرگتر است. با این حال با وجود کمک بسیاری از حرفه‌ای‌ها می‌دانم که بدون 12 قدم ای که به شکل بی‌نظیری برای افرادی مانند من سازماندهی شده بود، هیچ وقت نمی توانستم از خشونت و الکلیسم نجات یافته و بهبود پیدا کنم. مهمتر از همه با وجود آنکه وقتی وارد الکلی‌های گمنام شدم خیلی خشمگین بودم و نمیخواستم کاری با خدا داشته باشم. اما مطمئنم که به واسطه الطاف و مرحمت قدرت برتر بهبود یافتم. در واقع آن وقتها احتیاجی به پیدا کردن خدا نداشتم. به خیال خودم فقط به یک ذهن باز نیاز داشتم و چون نخواستم خدا را بیابم، الکل مرا پیدا کرد.
بعد از 5 سال هوشیاری مردی را در AA ملاقات کردم که او هم 5 سال هوشیار بود. او گفت که ما با هم تناسب داریم. امروز ما دختری داریم که هیچ وقت والدینش را در حال مشروب خواری ندیده است، بلکه می‌بیند که آنها همیشه سعی می‌کنند در الکلی‌های گمنام به دیگران کمک کنند. ما خانه خوب و زیبا و خانواده هوشیار داریم و در جامعه‌ای با تعداد زیادی از دوستان AA و جلسات AA زندگی می‌کنیم. از آن اولین جلسه AA راهی بسیار طولانی را پیمودیم و بهتر از این نمی‌شد. آدم مستی مثل تو. هرچه در جلسات بیشتر به بقیه گوش میداد، در مورد سابقه مشروب خواری خود چیزهای بیشتری میفهمید. معمولاً داستانهای زندگی ما با گفتن این که ما چطور بودیم، چه وضعی داشتیم، چه اتفاقی افتاد و الان چطور هستیم شروع می شود. در مورد من چیز خاصی وجود نداشت. مشکلی نبود و اتفاق خاصی هم نیفتاد. شاید هم چیزی بود و من نمیفهمیدم. اما کمی بعد وقتی که قصه دیگران را گوش کردم و به آنچه برای آنها اتفاق افتاده بود و به زمان و چگونگی آن دقت نمودم، پی بردم که همه این وقایع در گذشته من هم بودند. قصه من از اواسط زندگیم شروع شد. چه اتفاقی افتاد؟ من و خانوادم در مراسم ختنه و نامگذاری کودک یکی از خویشاوندان یهودی خود شرکت کردیم. بعد از مراسم و صرف غذا کمی خوابیدم. موقع رفتن که فرا رسید، آنها مرا بیدار کرده سوار ماشین شدیم و به طرف خانه حرکت کردیم. همه ساکت بودند. همسر و 2 فرزندم هیچ چیز نمی گفتند. بعد از مدتی فهمیدم چه مشکلی بوده. ماجرا از این قرار بوده. هنگام بیدار شدن با برخوردی خیلی خشن و بد اخلاق آنها را ترسانده بودم. همسر و فرزندانم وحشت زده شدند که مبادا به آنها آسیبی وارد کنم. میفهمیدم باید کاری انجام دهم. همسر برادر زنم مددکار اجتماعی است. او پیشنهاد کرد تا به یک مشاور مراجعه کنم. پیشنهاد خوبی به نظرم رسید. بدون هیچ دلیلی حملات عصبی داشتم. می توانستم جعبه محصولات را به مدیران سطح بالای شرکتی که در آن کار می کردم بدون هیچ مشکلی نشان دهم. اما حالا حتی جعبه‌های کوچک را هم به سختی می توانستم بلند کنم. در بکار گرفتن تخصص خود هم داشتم دچار مشکل می شدم. در گذشته چون کار خوبی ارائه می دادم و مجری پروژه های مفیدی بودم، ایده های جدید و جالبی نیز داشتم، انتخاب شده بودم و در حالی که همیشه سرزنده به نظر می رسیدم، اما سریع عصبانی می شدم. حالا کنترل همه چیز داشت از دستم خارج می شد. گاهی اوقات کارهای عجیبی انجام می دادم. مثلا صندلی را روی میز می کوبیدم و یک مشکل جدیتری نیز برایم پیش آمده بود. اینکه به فکر خودکشی افتادم. نقشه خوبی داشتم. طرح یک تصادف که در ذهن مسئولان شرکت بیمه هیچ سوالی بر نمی انگیخت. بنابراین موقعی که در حالت عادی بودم فکر می کردم این مسئله مورد خوبی برای کمک خواستن است. بنابراین با همسرم به دایره خدمات خانواده‌های یهودی رفته و با یک مددکار روانی ملاقات کردیم. او ابتدا با هر دوی ما حرف زد، بعد تک تک ما را دید و دوباره هر دو به دیدن او رفتیم و آن روز گذشت. وقتی با هم بودیم روی مسائل میان فردی کار می کردیم.
وقتی خودم تنها پیش او بودم با من درباره مشروب خواری حرف میزد. نمیدانم چرا وارد این بحث شد. من مشروب میخوردم اما نه آنقدر زیاد. من اصلا به مشروب خوردن اشاره نکرده بودم. فقط وقتی پرسید جواب دادم بله مشروب میخوردم. اما مشکل این نبود. مشکل من چیزهای دیگری بود. یک روز از روی یک جزوه چند سوال برایم خواند و من صادقانه به همه آنها پاسخ دادم. او به این نتیجه رسید که شاید زیادی مشروب می‌خوردم و تا چند جلسه در مورد آن صحبت کردیم. یک روز از من پرسید آیا می‌توانم خود را به 5 بار مشروب خوردن در روز محدود کنم یا خیر؟ گفتم مطمئناً. وقتی فهمیدم که نمی‌توانم تعجب کردم. شاید آن اولین نشانه مبنی صحت گفته‌های او بود. اما اصلاً به ذهنم خطور نکرد. سپس راه حل زیرکانه‌ای به ذهنم رسید. من صاحب چندین مدرک تحصیلی و آدم باهوشی هستم و چنین آدمی میتواند این مشکل را حل کند. نظرم این بود که بعد از خوردن آخرین مشروب، خوردن مشروب بعدی را تا آنجا که ممکن است به تأخیر بیاندازم. اما او گفت اگر اجباری در کنترلش داری پس غیر قابل کنترل است. در یکی از جلسات پیشنهاد داد سعی کنم آخر هفته اصلاً مشروب نخورم. گفتم باشه. همچنین پیشنهاد کرد که بچه‌ها را نیز به جایی بفرستم چون ممکن است کج‌خلق و تحریک پذیر شوم. عادت داشتم اکثر فیلم‌های نیمه شب را تماشا کنم. در این موقع به همراه خوردن مشروب استراحت می‌کردم. این عادت زمانی که در مدرسه شبانه درس می‌خواندم شروع شد. آن زمان شغلی تمام وقت داشتم و شبها هم به خواندن شیمی می‌پرداختم. فیلم‌های زیادی در مورد اشخاصی که مشکل مشروب خواری داشتند تماشا کرده بودم. مانند تعطیلات گم شده، روزهای شراب و غیره. بنابراین به خاطر خشمگین شدنم و از دست دادن کنترل و بد اخلاقیم به گفته همسرم مشروبات الکلی را جمع کردیم و بچه‌ها را به والدین همسرم سپردیم. اما با تعجب آخر هفته به خوبی گذشت و هیچ مشکلی پیش نیامد و جلسه بعد این را به آن مشاور گفتم. او گفت جلسه چطوره؟ گفتم چه جلسه‌ای؟ گفت جلسه AA. گفتم جلسه AA چیست؟ قبلا هیچ وقت درباره آن حرفی نزده بودیم. برایم توضیح داد و من هم قبول کردم به جلسه AA بروم. لیست جلسات را بیرون آورد. او در مورد جلسات آزاد و جلسات محرمانه توضیحاتی داد. یکی از آنها را که فکر می کردیم مناسب تر است را انتخاب کردم. گروه گفتگوی مردانه. آنها آدم‌هایی مانند خودم بودند و زمان برگزاری آن هم با کار من تداخلی نداشت. این جلسه از روز یکشنبه شروع می شد. من هیچ وقت پروژه یا کار دیگری را روز یکشنبه شروع نکرده بودم. دوشنبه شب هم موقع پخش سریال مش بود. سه‌شنبه هم برنامه سه‌شنبه شب در سینماها پخش می شد. و من تماشاگر پروپا قرص فیلم‌های قدیمی هستم. بنابراین چهارشنبه بهترین موقعیت برای رفتن به جلسه AA بود. جلسه خوبی بود. درباره مشکل یکی از آن آدم‌ها در مطب دکترش صحبت کردیم. آدم‌هایی که آنجا بودند چیزهایی به او می‌گفتند که برای من بی‌معنی بود. مانند زندگی کن و بگذار زندگی کنند یا با حوصله و دقت انجامش بده.
و فقط برای امروز و دعای آرامش بخوان. با راهنمایت حرف بزن. وقتی دور میز جمع شدیم نوبت من شد. از آنجا که همه آنها خود را الکلی معرفی کردند، چندان سخت نبود خود را اینگونه معرفی کنم. سلام، من الکلی هستم. در طول جلسه یک نفر به این مطلب اشاره کرد که ما وقت زیادی را به بحث و گفتگو می‌گذرانیم، در حالی که باید وقت بیشتری را به تمرین قدم اول برای تازه واردها اختصاص دهیم. بنابراین هفته بعد سر میز قدم اول نشستم. بحث خیلی جالبی بود. فکر نمی کردم که در برابر الکل عاجز هستم. اما می دانستم که اختیار زندگیم از دستم خارج شده بود. یک شب در مورد زمان شروع به مشروب خوری حرف می زدیم و من گفتم که در تمام عمر الکل نوشیدم. در واقع اولین مشروب را موقعی که ختنم نمودند به من دادند. این کار معمولاً وقتی پسر بچه ها 8 سال دارند انجام می شود. بنابراین گفتم که همه پسر بچه های یهودی خیلی زود مشروب خوری را شروع می کنند. البته بعد از آن فقط شیر معمولی و آب میوه به من می دادند تا اینکه حالم کمی جا آمد و توانستم با خانواده سر میز بنشینم. بعد از آن هر جمعه شب شراب ضعیف می‌خوردم که چیز خاصی نبود. چیزی که ما می‌خوردیم شراب شیرین و آب میوه گازدار بود. بنابراین من خیلی نمی‌خوردم چون دوست نداشتم. بعداً معنی شرابخوار تفریحی را فهمیدم. کسی که می‌توانست مشروب بخورد یا آن را کنار بگذارد. وقتی 10 ساله بودم از مراسم جشن تکلیف پسر عمویم برگشتم تا در خانه مادر بزرگم جشن بگیریم. آنجا من اولین مشروب واقعی را خوردم. بزرگترها همه به طرف میز رفته بودند تا مشروب جین هلندی بخورند. جلوی بطری‌های مختلف مشروب یک جام کوچک وجود داشت و هر کس یک جام می‌خورد. من هم یکی خوردم. خوب، ملایم، گرم و حیرت انگیز بود. آن را دوست داشتم و برگشتم که یک جام دیگر بخورم. اما این یکی ملایم نبود. وقتی پایین می رفت داغ بود و آنقدرها هم حیرت انگیز نبود. بعد از آن هر مشروبی را که می توانستم، هر وقت می توانستم و هر جا می توانستم می خوردم. البته زیاد نمیخوردم و زمان بین خوردن دیر به دیر بود، اما نه به اندازه یک پسر 10 ساله. آن شب پشت میز قدم اول من با آنها کشف کردم که یک بار خوردن و بلافاصله برگشتن برای نوشیدن دوم روش نوشیدن یک الکلی است. حالا میدانم که من هیچ وقت فقط به یک بار مشروب خوردن قانع نبودم. یک شب در جلسه درباره مقدار مشروب خوردن حرف می زدند. یکی از آنها گفت خیلی آبجو می نوشیده. دیگری درباره تعداد گیلاس‌های زیاد مشروب حرف می زد. فرد دیگر درباره مخلوط کردن مشروبات می گفت که من هرگز درباره آن چیزی نشنیده بودم و یکی دیگر از آنها از پیمانه‌های نیم لیتری حرف می‌زد. دور میز بودیم. وقتی نوبت من رسید گفتم نمی‌دانم. آنها گفتند اوه آنقدر زیاد؟ گفتم نه، منظورم این بود که مقدارش را نمی‌دانم. من اکثرا در خانه مقداری مشروب درون یک جام بلند می‌ریختم و آن را می‌نوشیدم و این کار را چند بار تکرار می‌کردم. پرسیدند خب چند بار جام را پر می‌کردی؟ جواب دادم نمی‌دانم. یکی از آنها این سوال را طور دیگری پرسید.
میخواست بداند چند بطری میخریدم. گفتم خب هر روز به مغازه میرفتم و یک بطری میخریدم. او گفت اوه، تا آخر هفته چند بطری از آنها باقی میماند؟ گفتم هیچی. او گفت یک بطری در روز؟ و من چیز دیگری نگفتم. هفته یک بار به مشاورم مراجعه می کردم و هفته یک بار هم در جلسه شرکت می کردم. اوضاع داشت بهتر می شد. یک بار در جلسه به یک نفر نشان گیردار به معنی 90 روز هوشیاری دادند. دلم نمیخواست چنین چیزی داشته باشم. هرچند آن را از جایی که نشسته بودم نمیتوانستم ببینم، اما دلم نمیخواست نشان ای را به لباسم نصب کنم. یک روز به نفر دیگری یک سکه 90 روزگی دادند که میتوانست برایش شانس بیاورد. دلم میخواست یکی از آن سکه ها را داشته باشم. بعد از گذشت 3 ماه سراغ شخصی که آنها را میفروخت رفتم و یکی خریدم. او گفت خوب است که این سکه جلوی بقیه به تو اهدا شود. چندان مشتاق نبودم که جلوی همه برخیزم. اما او گفت این کار برای تازه واردها خوب است. به آنها نشان می‌دهد که برنامه مؤثر بوده است. قبول کردم و از سرپرست میز قدم اول خواستم که آن را به من بدهد. او پول می‌گرفت تا جلسه را اداره کند، یا شاید من اینطور فکر می‌کردم. بعداً فهمیدم که فقط پول چیزهایی را که برای آنجا می‌خرد را می‌گیرد. بنابراین هفته بعد سکه خود را گرفتم و از همه به خاطر اینکه در برابر الکل به من قدرت داده بودند تشکر کردم. حالا من از الکل قوی تر بودم، چون برای اولین بار پس از مدت‌ها می توانستم انتخاب کنم که از آن استفاده نکنم. 2 هفته بعد شرکت بزرگی که در آن کار می کردم و با هزینه آن شرکت به من و خانواده‌ام محلی برای سکونت داده شده بود، دچار کاهش تولید گردید و من هم با توجه به تنزل در کاری اخراج شدم. تصور می کردم هیچ وقت اخراج نخواهم شد. من موقعیت و کار بسیار مهمی داشتم. پژوهشگر اصلی توسعه محصولات جدید بودم و در جلسات برنامه ریزی استراتژیک شرکت می کردم. حال آشفته‌ای داشتم، چون تازه بعد از مدتها بازگشته بودم تا کارمند خوبی باشم. اما هیچ فایده‌ای نداشت. ما می توانستیم در دفاتری که در محل کار برای انجام تحقیق شغلیمان اختصاص داده شده بود بمانیم. به عنوان بخشی از این تحقیق شغلی اجازه داشتم به یک همایش تخصصی که در جنوب غرب برگزار می شد بروم. مدت زمان بین از دست دادن شغلم و پرواز به سوی همایش فکر کردم شاید الکلی نباشم و احساس کردم که باید این فرضیه را آزمایش کنم. علیرغم همه اینها من محقق بودم و باید همه چیز را آزمایش می کردم. تصمیم گرفتم که در هواپیما که جای امنی به نظر می رسید این مسئله را به بوته آزمایش بگذارم. اگر می توانستم فقط یک مشروب بخورم و دیگر نخورم، الکلی نبودم. الکلی ها نمی توانند چنین کاری بکنند. بنابراین وقتی مهماندار هواپیما آمد تا از من بپرسد که مشروب می خواهم یا خیر، گفتم بله. او 2 بطری خیلی کوچک را درون یک جام ریخت و گفتم بدون یخ، خیلی متشکرم. و بعد به طرف راهرو رفت. وقتی برگشت پرسید که آیا باز هم مشروب می خواهم؟ و من گفتم بله.
تمام مدت پرواز نوشیدم. قبل از شام، همراه شام و بعد از شام. وقتی به مقصد ما نزدیک شدیم، در جیبم دنبال خودکاری میگشتم تا کارت نظرسنجی مجله پرواز را پر کنم و آن سکه بزرگ را در جیبم پیدا کردم. آن را بیرون آوردم تا ببینم چیست. سکه 90 روز هوشیاری بود و من به یاد آوردم که چه کار کردم و این فکر به سراغم آمد. آن آدم‌ها در جلسه راست می گفتند. من در برابر الکل عاجز هستم. دوباره آن سکه را توی جیبم گذاشتم و از آن روز، یعنی حدود 15 سال و 3 ماه پیش تا به اکنون، هیچ میلی به نوشیدن الکل نداشتم. وقتی به جلسه برگشتم برای همه تعریف کردم که چه اتفاقی افتاده. نمیدانم چرا. قبلا آدمی نبودم که به همه چیز اعتراف کنم. آنها فقط نگران این بودند که هنوز هم مشروب میخورم یا خیر. و من گفتم نه، نمی نوشم. من نگران بودم مبادا بخواهند سکه مرا پس بگیرند. اما آنچه آنها میخواستند بدانند این بود که من حالا قصد دارم چه کار کنم. نظری نداشتم، اما آنها داشتند. آنها گفتند من به راهنما احتیاج دارم. بنابراین یک راهنما پیدا کردم. آنها گفتند من باید بیشتر در جلسات شرکت کنم. چند بار در هفته؟ میخواستم بدانم. آنها گفتند من به شناخت نیاز دارم، نه مقایسه. نمیدانستم منظورشان چیست و چه تفاوتی دارد. آنها گفتند شناخت این است که سعی کنم بفهمم چقدر شبیه آدم‌هایی که با آنها هستم می باشم. مقایسه جستجوی تفاوت هاست، یعنی ببینم که آیا بهتر از بقیه هستم یا نه. یک روز داشتیم درباره بیداری روحانی حرف می زدیم. همه در مورد اینکه چه اتفاقی برایشان افتاده، چه موقع و چطور صحبت می کردند. وقتی نوبت به من رسید، گفتم تا حالا چنین اتفاقی برایم نیفتاده است. اما فکر می کنم برای آن اتفاق آماده‌ام. 2 نفر همزمان با من حرف می زدند. خب درباره پروازت چی می گفتی؟ گفتم داشتم مشروب می خوردم که این سکه یادم آورد که چه کار کرده بودم. فهمیدم در برابر الکل عاجز هستم و نمی توانستم دیگر الکل بنوشم و ننوشیدم. یکی از آنها گفت خب همین است، دیگر چه می خواهی؟ گفتم آن نور سفید خیره کننده چیست؟ او گفت چیست؟ کتاب بزرگ را بخوان. قسمت ضمیمه آن مفهوم تغییر ناگهانی و تغییر تدریجی را توضیح می دهد و می گوید که همه ما این نور خیره کننده را نمی بینند. گفتم آن اتفاق همین است و من آن را داشتم. گفتند بله، دیگر چه می خواهی؟ در واقع چیز مهیج‌تری می خواستم و راهنمایم آنچه را که اغلب انجام می داده برایم گفت واقعاً؟ و گفتم خب اگر اتفاق روحانی چنین بوده باید کاری برایم انجام دهد. او جواب داد باید کاری بکند؟ این بزرگتر و بهتر از هر کاری است و از هر کاری مهمتر و مؤثرتر بوده است. تو الکل را کنار گذاشته‌ای و دیگر شروع به نوشیدن نکرده‌ای. واقعا برایم مؤثر بود. من آنقدر در عضویت الکلی‌های گمنام ماندم تا برنامه‌ام را در کتاب بزرگ پیدا کردم
و همه اصول آن را در تمامی امور روزانم عملی کردم. آخرین مانع بزرگ برایم تمام شدن جلسه با دعای خداوند بود. من که یهودی بودم با چنین چیزی راحت نبودم و تصمیم گرفتم درباره آن با راهنمایم حرف بزنم. بنابراین گفتم دعای خداوند مرا ناراحت می کند. دوست ندارم جلسه را با آن خاتمه دهم. او گفت مشکل چیست؟ خب من یهودی هستم و یهودی ها اینطور دعا نمی خوانند. او گفت خب هر طور یهودی ها می خوانند بخوان. گفتم در هر صورت باز هم دعای خداوند است. و او گفت درست است، پس هر چه دوست داری بگو. قدرت برتر تو یا هر چه که تو اسمش را میگذاری و به تو کمک میکند باید از آن سپاسگزاری کنی. این قدم بزرگی برایم بود. کم کم ابعاد مذهبی زندگیم را از برنامه روحانی AA جدا کردم. حالا تفاوت اصلی برایم این است که مذهب نوعی تشریفات است و ما با هم فرق داریم و معنویت حسی است که ما از آنچه انجام می‌دهیم به دست می‌آوریم. این رابطه شخصی من با قدرت برتر شخصیم همانطور که خود درکش می‌کنم میباشد. همه چیز تغییر کرده است. من شغل جدیدی پیدا کردم و سپس تصمیم گرفتم آن را رها کنم. حالا برای خودم تجارت کوچکی راه انداختم. توانستم هر دو پسرم را به دانشگاه بفرستم، آن هم دانشگاهی بزرگ. پسر بزرگترم دوست داشت در فاصله برگشت به خانه به گردش‌های خیابانی برود و از خانه دور باشد. حالا به طور منظم به خانه می آید و دوستانش را با خود می آورد. پسر کوچکترم اغلب به خانه می آید و اکثرا به دوستانش تلفن می زند. زندگیم دیگر روی لبه تیغ نیست و بهتر از همیشه است و بهتر از این هم می شود. همه اینها را مدیون عضویت در اتاقها و برنامه کتاب هستم. الکلی های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. پذیرش پاسخ بود. این پزشک فکر می‌کرد معتاد نبود، چون فقط داروهایی تجویز کردی که درمان بسیاری از بیماری‌هایش میباشد. پذیرش کلید رهایی او بود. اگر کسی وجود داشته باشد که اشتباهی به AA آمده باشد، آن شخص من بودم. من متعلق به اینجا نبودم. هیچ وقت حتی در بدترین وضعیت به ذهنم خطور نکرد که ممکن است الکلی باشم. هیچ وقت مادرم فکر نمی کرد که وقتی بزرگ شدم ممکن است نماینده AA شوم. خود من نیز نه تنها فکر نمی کردم الکلی باشم، بلکه حتی احساس نمی کردم که اینقدر مشکل مشروب خوریم زیاد باشد. البته من هم مشکلاتی داشتم، آن هم مشکلات گوناگون. همیشه می گفتم اگر شما هم مشکلات مرا داشتید حتما مشروب می خوردید. یکی از مشکلات مهم من مشکل زناشویی بود. اگر شما هم همسری مانند همسر من داشتید حتما مشروب می خوردید. 28 سال از ازدواج من و مکس می گذشت که من از AA سر درآوردم. ازدواج ما خوب شروع شد، اما هرچه بیماری او پیشرفت می کرد زندگی ما بدتر می شد. در ابتدا می گفت تو عاشق من نیستی، چرا اقرار نمی کنی؟ و بعد می گفت تو مرا دوست نداری،
چرا اقرار نمی کنی؟ و وقتی بیماریش به مراحل پایانی نزدیک شده بود جیغ میزد: تو از من متنفری، تو از من متنفری، چرا اقرار نمی کنی از من متنفری؟ بنابراین اقرار کردم. به خوبی یادم میآید که میگفتم در این دنیا فقط یک نفر وجود دارد که بیشتر از تو از او متنفرم و آن شخص خودم هستم. بعد از شنیدن حرف من کمی گریه کرد و به رخت خواب رفت. من هم کمی گریه کردم و یک جام مشروب دیگر برای خود مخلوط کردم. البته حالا دیگر مجبور نیستم اینطوری زندگی کنم. مکس کار دیگری نمیتوانست بکند چون من توجهی به او نمی کردم. در واقع فقط در ظاهر به نظر می رسید که خیلی توجه می کنم. پشت سر هم او را نزد 4 روانپزشک بردم و هیچ یک از آنها کاری نکردند. یادم میآید یک بار حتی سگمان را هم نزد روانپزشک بردم. سر مکس فریاد زدم: منظور چیه؟ آیا سگ هم به قول تو به عشق و محبت نیاز دارد؟ تو که گفتی او دکتر روانپزشک خوبی است. تنها فقط میخواهم بدانم چرا این سگ هر بار که دست من است لباس مرا خیس میکند. از وقتی به ای پیوستم آن سگ یک بار هم لباس مرا خیس نکرده است. هرچه بیشتر با مکس برخورد میکردم مریض‌تر میشد. بنابراین وقتی از بخش روانی سر درآورد چندان تعجب نکردم. اما بعد از آنکه درهای فولادی بسته شد و مکس تنها به خانه برگشت واقعا حیرت زده شدم. سالهای اول دانشکده داروسازی شروع به الکل نوشیدن کرده بودم فقط برای اینکه بتوانم بخوابم. سر تا سر روز را در دانشکده به سر می بردم. عصر در داروخانه خانوادگی کار می کردم و سپس تا ساعت 1 یا 2 صبح درس می خواندم و باز هم نمی توانستم بخوابم و هر چه که خوانده بودم دور سرم می چرخید. نیمه خواب و نیمه بیدار بودم و صبح هنگام برخاستن هم خسته و هم گیج بودم. بعد راه حل را پیدا کردم. وقتی مطالعه کردنم تمام می شد 2 آبجو می نوشیدم، سپس می پریدم توی رخت خواب و به سرعت خوابم می برد و سرحال و شاداب بیدار می شدم. تمام مدت درس می خواندم، مشروب می خوردم و همیشه هم ممتاز بودم. در مدت تحصیل در دانشکده داروسازی و دانشکده تحصیلات تکمیلی دانشکده پزشکی، دوره کارورزی و آموزش دوره تخصصی و بالاخره وقتی مشغول حرفه طبابت شدم، مشروب خواری در من روز به روز بیشتر شد. اما فکر می کردم که به خاطر این است که تعهداتم زیاد شدند. اگر شما هم به همین اندازه مسئولیت داشتید و اگر مانند من به خواب احتیاج داشتید، قطعاً مانند من مشروب می‌خوردید. همیشه بعد از ساعات کاری مشروب می‌خوردم. یادم می‌آید که نیمه شب خود را در توقفگاه پزشکان می‌یافتم، در حالی که یک پایم داخل ماشین و پای دیگرم روی زمین بود و نمی‌دانستم کجا می‌خواهم بروم. گاهی می‌دیدم گوشی تلفن آویزان است. بعد می‌فهمیدم که از رخت خواب بیرون آمده، لامپ را روشن نموده و با بیمار صحبت کردم. ولی به خاطر نداشتم که او را با عجله به بیمارستان فرستادم تا او را ببینم یا گفته بودم که 2 آسپرین بخورد و صبح به من تلفن بزند. با چنین مشکلی ذهنم مشغول میشد و دوباره نمیتوانستم بخوابم. بنابراین برمیخواستم فیلم‌های قدیمی شبکه شعبانی را تماشا میکردم و مشروب میخوردم. هرچه مشروب خواری بیشتر ادامه می‌یافت، مدت زمانی که با الکل به خواب میرفتم کوتاه‌تر میشد. من باید سر تا سر شب بارها مشروب میخوردم تا بتوانم خود را خواب کنم.
در عوض ساعت 5 صبح زمان توقف بود. اگر 1 دقیقه به 5 مانده بود، برای خوابیدن در آن 1 دقیقه مشروب می‌خوردم. اما وقتی حتی 1 دقیقه از ساعت 5 می‌گذشته، برمیخواستم و تمام روز را شکنجه می‌شدم. کم کم بیدار شدن هنگام صبح سخت‌تر شد تا اینکه یک روز از خودم پرسیدم اگر یکی از بیمارانم چنین مشکلی داشته باشد برایش چه کار می‌کنم؟ جوابش را فوراً پیدا کردم. به او داروی نیروزا می‌دهم. بنابراین بلافاصله شروع کردم به مصرف و تزریق داروهای نیروزا. من 45 میلی گرم آمفتامین با اثر طولانی مدت و 45 میلی گرم آمفتامین با اثر کوتاه مدت مصرف می کردم تا بتوانم موقع صبح از رخت خواب بلند شوم. در طول روز باز هم مقدار بیشتری مصرف می کردم تا تأثیرات آن زیاد شود و باز هم مقداری می خوردم تا تأثیرش حفظ شود. وقتی زیاده روی می کردم آرام بخش می خوردم تا در سطح عادی باشم. قرص های نیرو بخش گاهی شنوایی مرا تحت تأثیر قرار می داد. آنچه را که می گفتند به سرعت نمی شنیدم. فکر می کنم اگر شما هم نمیدانم چرا دوباره این را می گویم. تا به حال 3 بار این جمله را تکرار کردم. باز هم نمی توانم دهانم را ببندم. برای جریان همسطح سازی برگشتن به سطح عادی فقط مواد ضد درد مخدر آن هم به صورت تزریق وریدی را دوست داشتم. اما بعد از مدتی به این نتیجه رسیدم که با تزریق مورفین نمیتوانم به درستی کارهای پزشکی مخصوص خود را انجام دهم. فقط داروی ضد درد مخدر آن هم به صورت تزریق وریدی را دوست داشتم. اما بعد از مدتی به این نتیجه رسیدم که با تزریق مورفین نمیتوانم به درستی کارهای پزشکی مخصوص خود را انجام دهم. چون بعد از تزریق یک دستم همیشه مشغول خاراندن بینیم بود و از طرف دیگر گاهی حالت تهوع و استفراغ پیدا می کردم که قابل کنترل نبود. کدوئین و آرام بخش ها هیچ وقت چنین تأثیری روی من نداشتند. با این حال تا مدتی پنتوتال را داخل رگم تزریق می کردم تا خود را بخوابانم. توضیح این که پنتوتال نام نوعی آرام بخش قوی با تأثیر فوری است. آنچه من استفاده می کردم ماده ای است که در موقع استفاده جراح سرنگ را وارد رگ شما کرده و می گوید تا 10 بشمار و قبل از اینکه به عدد 2 برسی خوابت برده است. بیهوشی فوری بلافاصله اتفاق می افتد و لذت بخش به نظر می رسد. من نمی توانستم در رخت خواب دراز بکشم و پیش چشم همسر و بچه هایم ماده را داخل رگم تزریق کنم. بنابراین دارو را داخل کیف قرار داده و داخل اتومبیل می گذاشتم. خوشبختانه اتومبیلم را در گاراژی که به خانه ما چسبیده بود می گذاشتم. و سپس سرنگ را داخل رگم می کردم و سعی می کردم دقیقاً مشخص کنم که چقدر دارو تزریق کنم تا بر قرص های نیروزا غلبه کند و در عین حال صرف نظر از آرام بخش ها تأثیر قرص های خواب آور را زیاد کند و از طرف دیگر فرصت داشته باشم تا بتوانم سرنگ را از داخل رگ بیرون بکشم، شریان بند را باز کرده و داخل اتومبیل بگذارم و بعد از بستن درب اتومبیل راهرو را طی کنم و قبل از به خواب رفتن خود را در رخت خواب بیاندازم. تشخیص میزان دقیق خیلی سخت بود. یک شب 3 بار تلاش کردم خودم را بخوابانم و بالاخره از انجام آن منصرف شدم.
اما برای انجام این کار مجبور بودم همه مواد را از خانه بیرون ببرم تا در دسترسم نباشد. در آخر باید همین کار را با الکل و قرص‌های دیگر انجام می‌دادم. تا وقتی که مواد شیمیایی داخل خانه بودند نمی توانستم از سر آنها بگذرم. اگر این مواد در دسترس بودند همیشه به آنها احتیاج پیدا می کردم، به خصوص قرص ها. من هیچ وقت در زندگی قرص مسکن آرامبخش یا نیروزا را به خاطر اینکه داروساز بودم مصرف نکردم، بلکه همیشه به دلیل اینکه حالات مرا تسکین میداد آن قرص ها را مصرف می کردم. بنابراین هر قرص در زمانی که مصرف شده بود تأثیر خود را نشان میداد. برای من خود قرص ها تمایل بلعیدن را به وجود نمی آورد، بلکه تأثیرات و تسکین آنها در وجود من باعث مصرف آنها می گردد. من پزشکی بودم که در ساخت داروها نیز تخصص داشتم و در واقع در یک داروخانه خانگی بزرگ شده بودم و برای هر نوع بیماری قرصی سراغ داشتم و خودم بسیار مریض بودم. امروز میفهمم که نمیتوانم برنامه AA را وقتی قرص میخورم عملی کنم. بنابراین قرص ها را کنار گذاشتم و فقط برای موارد خیلی اضطراری از آنها استفاده می کنم. من نمیتوانم بگویم اراده توست که عملی می شود و یک قرص بخورم. نمیتوانم بگویم در مقابل الکل عاجزم اما الکل جامد خوب است. نمیتوانم بگویم خداوند میتواند سلامت عقل را به من بازگرداند اما تا زمانی که او این کار را بکند خودم با قرص آن را کنترل میکنم. ترک کردن الکل به تنهایی برای من کافی نبود. من باید همه مواد شیمیایی را که بر جسم و روحم تأثیر می‌گذاشت را ترک می‌کردم تا بتوانم هوشیار و راحت بمانم. دوباره تصمیم گرفتم در آخر هفته اصلاً هیچ چیز مصرف نکنم. هر بار صبح روز یکشنبه تشنج داشتم. در هر بار هم شب قبل هیچ چیز نداشتم که بنوشم، بنابراین بدیهی است که الکل هیچ دخالتی در این حالت ندارد. تحت نظارت یک متخصص اعصاب بودم که به فکرش نرسید تا از من در مورد مشروب خواری چیزی بپرسد و به فکر من هم نرسید تا این مطلب را به او بگویم. بنابراین علت تشنج در من را نفهمید. لذا تصمیم گرفت مرا به کلینیک مایو بفرستد. در ابتدا به نظر می رسید که به مشاور احتیاج دارم. به فکرم رسید که بهترین متخصص تشخیص مرضی که آن وقت می شناختم کسی جز خود من نبود و قطعاً خودم وضعیت خود را بهتر از هر کس دیگری می دانستم. بنابراین نشستم و وقایع قبل از تشنج‌ها را با خود مرور کردم. تغییرات شخصیتی، سردردهای هر روزه، حس اینکه مجازاتی در انتظارم است و حس اینکه به زودی دیوانه میشوم. ناگهان به ذهنم رسید من تومور مغزی دارم و به زودی مرگم فرا میرسد. همه به حال من تأسف میخوردند. برای اثبات تشخیصم جای خوبی در نظر گرفته شده بود و آن کلینیک مایو بود. بعد از 9 روز آزمایش مرا به بخش فرستادند و سپس در اتاقی که درها به رویم بسته بود بستری شدم. مگر جا قطع بود؟ این همان وقتی بود که درهای فولادی به روی من بسته شد و مکس تنها به خانه برگشت. دوست نداشتم در اتاق در بسته باشم و مهمتر از آن دوست نداشتم شب قبل از کریسمس مجبور باشم روی کلوچه ها شکر بریزم. بنابراین آنقدر سر و صدا راه انداختم که بالاخره موافقت کردند برخلاف نظر پزشک مرخصم کنند.
بعد از اینکه قول دادم هرگز دوباره مشروب نخورم و دوباره قرص مصرف نکنم، دوباره فحش و ناسزا ندهم و هیچ وقت دوباره با دخترها حرف نزنم، مکس مسئولیت مرا پذیرفت. پس از آنکه سوار هواپیما شدیم چیزی نگذشته بود که بر سر اینکه مشروب مجاز نوشیدم یا خیر با مکس بحث داشتیم. مکس برنده شد. نوشیده بودم. اما به خدا قسم نه با کسی حرف زده بودم نه قرص خورده بودم. من و مکس به اتفاق دو دخترمان 8 سال پیش کریسمس را اینطور گذراندیم. وقتی به خانه رسیدیم یک بطری ویسکی اسکاتلندی برداشتم و به رخت خواب رفتم. روز بعد مکس به متخصص اعصاب تلفن کرد و نظر روانپزشک کلینیک مایو را به او گفت و سپس برایم از یک دکتر روانپزشک وقت گرفت. او وقتی مرا دید به سرعت تشخیص داد که باید در بخش بهداشت روانی بیمارستان بستری باشم. افرادی که آنجا بودند اصرار داشتند که من در بخش باشم، اما من و مکس می‌دانستیم که باید اتاق خصوصی داشته باشیم. بالاخره مکس پرسید: آیا شما می‌دانید که او جزو کارمند این بیمارستان است؟ و به من اتاق خصوصی دادند. این بار زمان بسیار آهسته پیش می‌رفت. اصلا نمیدانستم چرا آنجا هستم و همیشه از خودم میپرسیدم آدم نازنینی مثل من اینجا چه کار میکند؟ آنها از من میخواستند کمربند چرمی درست کنم. اوه چه کار سختی! آیا این همه سال دانشگاه رفتم و درس خواندم که بنشینم کمربند چرمی درست کنم؟ با این حال چگونه درست کردن را نمیفهمیدم. دخترکی که مسئول آن بود 4 بار برایم توضیح داد و خجالت می‌کشیدم که از او بخواهم دوباره برایم توضیح دهد. با این حال باید بگویم که بعد از چند بار شرکت در AA توانستم یک جفت کفش چرمی واقعا زیبا درست کنم. فقط چند بار در جلسات AA شرکت کرده بودم و البته یک کیف نصف کاره هم درست کرده بودم. طی 7 سال آینده هر شب آن کفش‌ها را به پا می‌کردم تا کهنه شدند. در 7مین جشن تولدم در AA همسرم کفش‌هایم را برنزه کرد. حالا من شاید گرانترین کفشی را که تا به حال دیدید را دارم و اینها به من کمک می‌کند که همیشه به یاد داشته باشم که کجا بودم. در بیمارستان دقت کردم و دیدم بخش اعظم زندگیم سپری شده. اگر بتوانم محیط خارجی را کنترل کنم، محیط درونی آرام و راحت می شود. بیشتر وقتم به نوشتن نامه یادداشت و سفارش فهرست اجناس برای مکس سپری می شد که پرستار مطب من بود. مجبور به انجام این کار شدم تا بتوانم روزهای خود را بگذرانم. آدم باید خیلی مریض باشد تا چنین کاری بکند. ولی آن آدمی که هر روز برای فهرستی جدید برمیگردد، کاری که او میکرد باید خیلی مریضتر باشد. حالا ما دیگر آنطور زندگی نمی کنیم. مکس هنوز در مطب با من کار می کند. اما اراده زندگی و کارمان را به خداوند سپرده ایم. هر دو شاهد یکدیگر بوده ایم و قدم 3 را برداشته ایم. درست همانطور که کتاب بزرگ میگوید و زندگی ساده تر و راحت تر شد. چگونه؟ وقتی سعی می‌کنیم محیط درونی خود را به وسیله 12 قدم بازسازی کنیم و محیط خارجی را رها کنیم و دخالتی در آن نداشته باشیم، می‌توانیم از نظر قدیمی برگردیم. یک روز وقتی در بیمارستان نشسته بودم، روانپزشک به سراغم آمد و پرسید: دوست داری با مردی که از AA آمده حرف بزنی؟
واکنش درونیم این بود که من قبلا به همه بیماران بخش کمک کردم و خودم هنوز مشکلات بسیار زیادی دارم و نمیتوانم به آدم مستی که از AA آمده کمک کنم. اما با نگاه کردن به چهره روانپزشک فهمیدم که اگر قبول کنم او خیلی خوشحال می شود. بنابراین چه چیز بهتر از خوشحال کردن او؟ پس قبول کردم و به زودی دریافتم اشتباه کردم در آن موقعی که این دلغک درشت هیکل پرید توی اتاق و تقریباً با فریاد گفت اسم من فرانک است و من یک الکلی هستم. ها ها ها. دلم به حالش سوخت. تنها چیزی که در زندگیش میتوانست به آن ببالد این واقعیت بود که الکلی است. او مدتی بعد به من گفت که وکیل است. علیرغم میل درونیم آن شب با او به جلسه رفتم و اتفاق عجیبی رخ داد. روانپزشکی که معمولاً توجهی به من نداشت حالا نسبت به من متمایل شده بود. هر روز سوالات مختلفی درباره جلسات AA از من میپرسید. در ابتدا متحیر بودم و فکر میکردم شاید خودش الکلی بوده و مرا فرستاده تا از AA چیزهایی بفهمم. اما به سرعت مشخص شد که او خیال بچگانه‌ای در سر داشته. اگر تا وقتی در بیمارستانم مرا دائما به جلسات بفرستد، بعد از اینکه از بیمارستان مرخص شدم نیز به جلسه رفتن ادامه خواهم داد. خب چه چیزی بهتر از فریب دادن او؟ از فرانک خواستم هر شب مرا به جلسه ببرد و فرانک غیر از جمعه ها که فکر می کنم با نامزدش قرار داشت در شبهای دیگر مرا به یک جلسه می برد. با خود فکر کردم عجب حیله‌ای و سپس گزارش فرانک را به روانپزشک می دادم و او هم ناراحت نشد. او شخص دیگری را پیدا کرد تا جمعه ها نیز مرا به جلسه ببرد. بالاخره روانپزشک مرا از بیمارستان مرخص کرد. حالا من و مکس خودمان به جلسه می رفتیم. درست از همان ابتدا احساس کردم آنها نمی توانند کاری برای من بکنند. اما قطعاً به مکس کمک می کردند. ما آخر اتاق می نشستیم و فقط با یکدیگر حرف می زدیم. دقیقاً 1 سال قبل بود که من در جلسه AA صحبت کردم. اگرچه روزهای اول خیلی می خندیدیم، اما چیزهایی می شنیدم که فکر می کردم احمقانه است. از نظر من هوشیاری به معنای نوشیدن اما مست نشدن بود. وقتی جوانی ظاهراً سالم آنجا ایستاد و گفت امروز اگر مشروب ننوشم موفق هستم. فکر کردم ای مرد، امروز من هزاران کار مهمتر برای انجام دادن دارم و فرصتی که بتوانم به مشروب ننوشیدن ببالم وجود ندارد. البته آن وقت هنوز مشروب می نوشیدم. حالا در این دنیا هیچ چیزی برایم مهمتر از هوشیار نگه داشتن یک الکلی نیست. مشروب نخوردن به مراتب مهمترین کاری است که هر روز انجام می دهم. به نظر می رسید آنها در جلسه درباره مشروب خواری و فقط مشروب خواری حرف می زدند. البته این مورد برایم جالب بود، ولی دلم می‌خواست درباره مشکلات بزرگتری حرف بزنم. مشروب خوردن مشکل کوچکی به نظر می رسید و می‌دانستم که ترک مشروب برای 1 روز دردی را دوا نمی‌کند. بالاخره پس از 7 ماه تصمیم گرفتم آن را امتحان کنم. از وقتی مشروب را رها کردم تا به امروز مشکلاتی که گمان می کردم هیچ ربطی به مشروب خواری ندارند برایم قابل کنترل و یا به طور کامل برطرف شدند.
قبل از اینکه برای اولین بار به AA بیایم، همه داروهای مخدر، قرص‌ها و تا حدی الکل را کنار گذاشته بودم. تا اوایل جولای الکل را هم به طور کامل ترک نموده و در چند ماه آخر هیچ قرصی هم مصرف نکردم. وقتی اشتیاق به نوشیدن الکل از بین رفت، دیگر در دسترس نبودنش هم سخت نبود. اما گاهی اوقات وقتی حالتهای مانند سرفه، درد، اضطراب، بیخوابی، گرفتگی ماهیچه‌ای یا دلدرد داشتم، پرهیز از قرص خوردن کمی سخت بود. اما کم کم از این مشکلات هم راحت شدم. امروز احساس می کنم حق ندارم به خاطر آسودگی خیال از مواد شیمیایی استفاده کنم. این به من خیلی کمک کرد که متقاعد شوم الکلیسم یک بیماری است، نه مسئله اخلاقی. فهمیدم که من به خاطر ویار یا اجبار مشروب می‌خوردم، در حالی که از این ویار آگاه نبودم. و نیز پی بردم که هوشیاری به نیروی اراده کاری ندارد. آدم‌هایی که در AA بودند امتیازاتی به دست آورده بودند که خیلی بهتر از آنچه من دارم به نظر می رسید. اما می ترسیدم اگر داشتن آن امتیازات جدید را امتحان کنم، داشته‌های خود را هم از دست بدهم. چون با آنچه داشتم احساس امنیت خاصی می کردم. بالاخره ثابت شد که پذیرش کلید مشکل مشروبخواری من است. الکل و قرص را پس از 7 ماه در AA رها کردم. اما هنوز نمیفهمیدم که چرا برنامه خوب کار نمی کند. بالاخره گفتم خدایا، من پذیرفتم یک الکلی واقعی هستم و این مشکل همیشه با من است. حالا باید چه کار کنم؟ وقتی زندگی کردن در مشکلات را رها کرده و در پاسخ زندگی کردم، مشکلات از بین رفت. از آن لحظه به بعد من حتی یک بار هم میلی به نوشیدن مشروب نداشتم. و امروز دریافتم پذیرش پاسخ همه مشکلات است. وقتی به شخص، مکان، چیزی یا موقعیتی و به طور کلی حقیقت زندگی برمیخورم که برایم غیر قابل قبول است، آشفته میشوم و تا وقتی که آن واقعیات را همانطوری که وجود دارد نپذیرم، آرامش پیدا نمی کنم. به هیچ وجه ممکن در دنیای خداوند اشتباهی رخ نمی دهد. تا وقتی که نمی توانستم الکلیسم خود را بپذیرم، نمی توانستم هوشیار بمانم. اگر زندگی را همانطور که هست قبول نکنم، نمی توانم شاد باشم. من باید بیشتر به تغییراتی که لازم است در خود و نگرشم به وجود آید توجه کنم تا به تغییراتی که باید در دنیا صورت پذیرد. شکسپیر میگوید دنیا صحنه نمایش است و همه مردان و زنان فقط بازیگرند. او نمیدانست که من منتقد سختگیری هستم. من همیشه می توانستم عیب‌های اشخاص و موقعیت‌های مختلف را بفهمم و همیشه با خوشحالی به آنها گوش زد کنم. چون فهمیده بودم همه آدم‌ها مثل خودم جویای کمال هستند. با پذیرشی که در AA به من آموختند، دریافتم در وجود بدترین آدم‌ها کمی خوبی و در وجود بهترین آدم‌ها کمی بدی هست. ما همه فرزندان خدا هستیم و حق زندگی داریم. وقتی از خودم یا شما شکایت میکنم، در واقع دارم از کار خداوند شکایت میکنم و میگویم که من بهتر از خدا میدانم. سالها بود که اطمینان داشتم بدترین اتفاقی که میتواند برای آدم خوبی مثل من بیفتد
این است که مشخص شود الکلی هستم. اما امروز فهمیدم این بهترین اتفاقی است که برایم افتاده است و این موضوع ثابت کرد که من نمیدانم چه چیزهایی برایم خوب است و اگر ندانم چه چیز برایم خوب است پس نمیدانم برای شما یا دیگران نیز چه چیزی خوب است و چه چیزی بد. پس بهتر است که نظر ندهم و تصور نکنم که میدانم چه چیزی بهتر است و خصوصا زندگی خودم را همانطور که هست بپذیرم، درست مثل امروز. قبل از ای خود را با نیتها و مقاصدم می سنجیدم، در حالی که دنیا مرا با اعمالم می سنجد. پذیرش پاسخ مشکلات زناشویی من نیز بوده است. گویا ای عینک جدیدی به من داده است. من و مکس حالا 25 سال است که ازدواج کردیم. قبل از ازدواجمان وقتی او نوجوان خجالتی و لاغری بود، چیزهایی در او می‌دیدم که دیگران نمی‌توانستند ببینند. چیزهایی مثل زیبایی، جذابیت، شادابی، شوخ طبعی و خیلی ویژگی‌های خوب دیگر. مهمتر از همه این که با او میشد خیلی راحت حرف زد. مثل این بود که من ذهن ریزبینی داشتم که روی هر چیز متمرکز میشد آن را بزرگ میکرد. طی سالها وقتی درباره او فکر کردم ویژگی‌های خوبش بزرگ و بزرگتر شد و ما ازدواج کردیم و همه این ویژگی‌های خوب بیش از پیش برایم آشکار شد و ما شاد بودیم. اما پس از اینکه مشروبخواری من بیشتر و بیشتر شد به نظر می رسید که الکل نگرش مرا تحت تأثیر قرار داده است. به جای اینکه خوبی‌های همسرم را ببینم فقط عیب‌های او را می دیدم و هرچه ذهنم را بیشتر روی او متمرکز کردم عیب‌هایش بیشتر شدند. هر عیبی که به او گوش زد می کردم بزرگتر می شد. هر بار به او می گفتم پوچ و بی ارزش است بیشتر به طرف نیستی پیش می رفت. هرچه بیشتر مشروب می خوردم او پژمرده تر می شد. بعد از ورودم به ای یک روز گفتند عدسی عینکم وارونه است. داخل گیومه شهامت تغییر دادن. در دعای آرامش بدین معنا نیست که باید خودم را تغییر بدهم و یاد بگیرم که همسرم را همانطور که هست بپذیرم. ای به من عینک جدیدی داده است. من دوباره میتوانم روی ویژگی‌های خوب همسرم تمرکز کنم و آنها را ببینم که روز به روز بزرگتر و بزرگتر میشوند. من میتوانم همین کار را با جلسه ای انجام دهم. هرچه ذهنم را بیشتر روی عیوبش متمرکز میکنم، مانند دیر شروع شدن و دود سیگار، عیوب جلسه برایم بدتر میشود. اما اگر سعی کنم به چیزهایی که میتوانم به جلسه بیفزایم فکر کنم، نه به چیزهایی که میخواهم از شرشان خلاص شوم، وقتی ذهنم را روی خوبی‌های آن متمرکز کنم نه روی عیوب آن، جلسه بهتر و بهتر میشود. امروز وقتی روی خوبی‌ها تمرکز میکنم روز خوبی دارم و وقتی روی بدی‌ها تمرکز میکنم روز بدی دارم. اگر روی مشکلی تمرکز کنم آن مشکل تشدید می شود، ولی اگر روی پاسخ تمرکز کنم پاسخهای بهتری پیدا می کنم. حالا من و مکس سعی می کنیم بیشتر آنچه را که حس می کنیم را انتقال دهیم، نه آنچه را که فکر می کنیم. ما ممکن است نظرات متفاوتی داشته باشیم، اما نمی توانیم درباره احساساتمان بحث کنیم. من میتوانم به او بگویم که اینطور یا آنطور فکر نکند، اما قطعا نمیتوانم حق احساس کردن را از او بگیرم. وقتی با احساسات سر و کار داریم، تمایل بیشتری برای شناخت خود و دیگران داریم. ایجاد این رابطه با مکس کار ساده‌ای نبود.
برعکس سخت ترین بخش عملی برنامه برای من با بچه هایم و بالاخره با مکس بود. شاید به نظر برسد که من ابتدا همسر و خانواده‌ام را دوست داشته باشم و سپس تازه واردان ای را. اما برعکس بود. بالاخره من مجبور بودم هر یک از 12 قدم را به خصوص در ارتباط با مکس در ذهنم مرور کنم. از قدم اول که میگوید من در مقابل الکل عاجزم و اختیار زندگی و خانواده‌ام را از دست دادم، تا قدم 12 که در آن سعی کردم با او مانند یک بیمار رفتار کنم و او را با عشقی درمان کنم که نسبت به یک تازه وارد ای دارم. وقتی به این روش عمل می کنم همه چیز خوب پیش می رود. بهترین چیزی که باید به یاد داشته باشم این است که آرامش در من با انتظاراتم همیشه نسبت معکوس دارد. هرچه انتظاراتم از مکس و افراد دیگر بالاتر باشد، آرامشم کمتر است. وقتی سطح توقعم را پایین میآورم، آرامشم بیشتر می شود. وقتی به بحث حقوق خود می رسم، باز هم آرامشم کم می شود. وقتی از خود می پرسم واقعا این چه اهمیتی دارد؟ چقدر مهم است؟ در مقابل آرامش و هوشیاری و عواطفم چقدر اهمیت دارد؟ آن وقت حقوق و انتظاراتم را رها می کنم. وقتی برای آرامش و هوشیاریم بیش از هر چیز دیگری ارزش قائل باشم، می توانم آنها را در سطحی بالاتر حفظ کنم. حداقل در زمانی که هست. امروز پذیرش کلید رابطه من با خداست. هیچ وقت دست روی دست نمیگذارم و منتظر نمیمانم که او به من بگوید چه کار کنم. در عوض کارهایی را که پیش رویم است و باید انجام شود انجام میدهم و نتیجه را به او واگذار میکنم. به هر حال نتیجه مطلوب برای من خواست خداوند است. من باید ذهن ریزبین و جادویی خود را روی پذیرشم متمرکز کنم. از انتظاراتم دورش کنم. چون آرامش من با سطح پذیرشم رابطه مستقیم دارد. وقتی این را به یاد میآورم، میتوانم ببینم که هیچ وقت چنین آرامشی نداشتم. خدا را شکر میکنم به خاطر ای. الکلی های گمنام. پخش فایل صوتی از کتابخانه اینترنتی آوای بوف. avayaboof.com. پنجره‌ای رو به فرصت تازه. این جوان الکلی از پنجره طبقه دوم بیرون پرید و وارد الکلی های گمنام شد. وقتی هنوز در دانشگاه بودم، هوشیار بودم. یک بار بیرون جلسه به طور اتفاقی گفتگوی یک دانشجوی هوشیار و یک زن را شنیدم. آن زن در شهری زندگی می‌کرد که در آن به دانشگاه می‌رفتم. آن زن توضیح می‌داد که چرا بسیاری از ساکنین این شهر از دانشجویان متنفر هستند. او دانشجویان را متکبر و خودسر می‌دانست و داستان زیر را تعریف کرد. من پرستار هستم و در بخش اورژانس کار می‌کنم. 2 سال پیش نیمه‌های شب دانشجویی را به آنجا آوردند. او مست کرده و از پنجره طبقه دوم بیرون پریده بود و با سر پایین آمده بود. غرق در خون شده و سرش به اندازه هندوانه ورم کرده بود. به پرستاران و پزشکان فحش میداد و به آنها میگفت دست از سرش بردارند و تهدید میکرد که از آنها شکایت میکند. بدون شک او نفرت انگیزترین شخصی بود که تا به حال دیده بودم. در آن لحظه حرفش را قطع کردم. گفتم آن شخص من بودم و آخرین باری بود که مست کردم.
آن وقتی که از پنجره بیرون پریدم 19 سال بیشتر نداشتم. چطور به این مرحله رسیده بودم؟ من همیشه بچه خوبی بودم. از آن پسرهایی که مادرها خیلی دوست داشتند. در کلاس درس همیشه ممتاز می شدم. و در 17 سال اول زندگی هیچ مشکلی نداشتم. می توان گفت این به خاطر تربیت خانوادگی دقیقی بود که برایم اجرا می شد. در واقع ظاهر خوب آن در نتیجه ترس بود. دورترین خاطراتم مربوط به تهدید من از سوی والدینم می باشد. آنها به خاطر کوچکترین نافرمانی مرا تهدید به انداختن در خیابان می کردند. برای یک بچه 6 ساله فکر این که مجبور باشد در خیابان زندگی کند خیلی وحشت آور بود. آن تهدیدات به همراه مواردی تنبیه بدنی مرا وحشت زده و مطیع نگه داشته بود. اما وقتی بزرگتر شدم نقشه‌ای کشیدم و برای یک جنبش گستاخانه آماده شدم. همانطور وظیفه شناس باقی ماندم تا از دبیرستان فارغ التحصیل شدم. درست پس از 18مین سالگرد تولد خانه را ترک کردم و بعد از آن گریختم و به دانشگاه رفتم. آینده اقتصادی خود را تأمین نمودم و دیگر هیچ وقت به خانه باز نگشتم. وقتی به دانشکده رفتم فکر می کردم بالاخره آزاد شدم. من هم مانند بسیاری از الکلی‌های دیگر همیشه در زندگی حس می کردم با بقیه فرق دارم و با دیگران جور نیستم. چون در هر گروهی اگر باهوشترین فرد نبودم یکی از باهوشترین افراد بودم و در پشت این ذکاوت توانستم احساس ضعف در عزت نفس را پنهان کنم. به علاوه در جمع هیچ وقت ساکت نبودم. همیشه جوک‌های آماده داشتم و در هر موقعیتی خوشمزگی می کردم. کاری کرده بودم که زندگیم سرشار از خنده شده باشد. وقتی به دانشگاه رفتم آنجا پر از آدم‌هایی بود که در تمام زندگی خود و در کلاس‌های درس ممتاز یا در حد ممتاز بودند. ناگهان حس کردم که دیگر با بقیه تفاوتی ندارم. بسیاری از آنها چیزی داشتند که من همیشه در رویا می دیدم و آن پول بود. چیزی که اوضاع را برایم بدتر می کرد این بود. خانواده من از طبقه کارگر بودند و همیشه سعی می کردیم تا به درآمد ناچیز پدر قناعت کنیم. پول همیشه برای ما موضوع مهمی بود و من آن را با آرامش، اعتبار و ارزش برابر می دیدم. پدرم همیشه می گفت پول درآوردن تنها هدف زندگی است. من همکلاسی هایی داشتم که اسامی آنان از اسامی بسیار به نام و شناخته شده‌ای بود و اشاره به ثروت زیاد آنها داشت. و من از خانواده‌ای که داشتم شرمسار بودم و شرمسار از خودم. اعتماد به نفس سستی که داشتم فرو ریخت. از آشکار شدن هویت خود می ترسیدم. می دانستم اگر دیگران بفهمند که واقعا چه کسی هستم دیگر مرا دوست نخواهند داشت و در تنهایی و بی ارزشی خواهم ماند. سپس الکل را پیدا کردم. در دوره دبیرستان چند بار آن را امتحان کرده بودم اما آنقدر نخورده بودم که مست شوم. می دانستم که مست شدن یعنی از دست دادن کنترل. خیلی می ترسیدم از اینکه کنترلم را از دست بدهم. اما وقتی به دانشگاه رفتم این ترس مرا رها کرد. برای اینکه همرنگ جماعت باشم در ابتدا تظاهر کردم که در مشروبخواری سابقه‌ای مانند همکلاسی هایم دارم. اما
مدت زیادی طول نکشید که سابقه ام در واقعیت هم از همه پیشی گرفت. دوران مشروب خوریم خیلی کوتاه اما ویرانگر بود و به سرعت در مصرف الکل پیشرفت کردم. اولین بار در ماه اکتبر مست شدم. در ماه نوامبر اطرافیانم سر پول شرط بندی می کردند که من نمی توانم یک هفته را بدون مشروب بگذرانم. من برنده شدم و در این جشن آنقدر مشروب خوردم تا بدحال شدم. در ماه ژانویه هر روز مشروب می‌خوردم و ماه آوریل هر روز به همراه آن مواد مخدر هم مصرف می‌کردم. مدت زیادی دوام نیاوردم. وقتی روزهای گذشته خود را مرور می‌کنم، واقعاً صحت این مطلب که تفاوت‌های عمده میان الکلی‌ها و غیر الکلی‌ها وجود دارد را می‌فهمم. غیر الکلی‌ها برای رسیدن به اهداف خود رفتارشان را تغییر می‌دهند، ولی همه رویاها، اهداف، آرزوها و آنچه برایم مهم بود در موجی از مشروبات الکلی ناپدید گردید. به سرعت فهمیدم که نمی‌توانم هم مشروب بخورم و هم در سطوح بالا فعالیت کنم. اما برایم اهمیتی نداشت. مایل بودم همه چیز را رها کنم اما بتوانم به مشروب خوردن ادامه دهم. من که دانشجوی ممتاز و محکمی بودم، حالا به مرور در حال اخراج از دانشگاه شدم. من که همیشه منحصر به فرد و مورد احترام بودم، به مرحله‌ای رسیدم که همه از من دوری می‌کردند. هیچ موقع سر وقت در کلاس حاضر نمی شدم و درس هایی را که لازم بود بخوانم اصلا نمی خواندم. هیچ وقت در برنامه های فرهنگی که دانشگاه برگزار می کرد شرکت نمی کردم. به خاطر مشروب خوری تمام چیزهای با ارزش زندگی را رها کرده بودم. گاهی بقایایی از غرورم در میان آشفتگی کینه و ترس راه باز می کرد و باعث می شد تا نگاهی به زندگیم بیاندازم. اما خیلی از نتیجه خجالت زده و شرمسار می شدم و با بطری های ودکا و قوطی های آبجو آن را سرکوب می کردم. از آنجا که دانشگاه ما نسبتاً کوچک بود، مدت زیادی طول نکشید که توجه مسئولین دانشکده به من جلب شد. آنها کاملا مرا تحت نظر داشتند و برای اولین بار مرا راضی کردند تا به مشاوره بروم. آنها این کار را فرصتی برای کمک به یک دانشجوی گرفتار می دیدند. اما از نظر من این کار چانه زدن بی خودی بود. من به مشاوره می رفتم تا آنها را خوشحال کنم. تعجبی ندارد که این مشاوره ها هیچ تأثیری نداشت. مشروب خوری هر روزه من بدون اینکه ذره‌ای کاهش پیدا کند ادامه یافت. حدود 1 سال بعد فهمیدم که به دردسر افتادم. طی ترم زمستان در یکی از کلاس‌هایم مردود شدم. به ندرت سر کلاس حاضر می شدم و مقاله تحقیقی را که 50% نمره من به آن بستگی داشت تحویل نداده بودم. ترم بهار هم به همان اندازه تأسف آور بود. در یکی از کلاس‌ها ثبت نام کردم و فقط 1 بار در کلاس حاضر شدم. هیچ یک از مقالات لازم را ننوشتم و اصلا به خودم زحمت ندادم که برای امتحان میان ترم حاضر شوم. آماده شکست و اخراج بودم. زندگیم غیر قابل کنترل شده بود و این را می‌دانستم. دوباره پیش رئیس دانشگاه رفتم. یعنی همان کسی که برای رفتن به مشاوره راهنماییم کرده بود. برای اولین بار نزد خود و 1 نفر دیگر اقرار کردم که با الکل مشکل دارم.
فکر نمی کردم الکلی باشم. اصلا نمی دانستم الکلی بودن یعنی چی. اما می دانستم که کنترل زندگیم از دستم خارج شده است. رئیس دانشگاه به من اجازه داد که روز قبل از امتحان پایان ترم از آن کلاس انصراف دهم. آن هم فقط به شرط آنکه به مرکز درمان مراجعه کنم و من قبول کردم. چند روز گذشت و فشارها کمتر شد. زندگی خیلی هم غیر قابل کنترل به نظر نمی رسید. در واقع فکر می کردم دوباره اختیار زندگی را به دست آوردم. بنابراین از رئیس دانشگاه به خاطر کمک‌هایش تشکر کردم. اما به او گفتم سعی می کنم خودم خوب شوم. من به مرکز توانبخشی نرفتم. 2 هفته پیش از پنجره طبقه دوم بیرون پریده بودم و در حالی که به پرسنل اورژانس ناسزا می گفتم بیهوش شدم و 5 روز در آن حالت ماندم. وقتی به هوش آمدم گردنم آتل بندی بود و همه چیز را 2 تا می دیدم. من از خانه فرار کرده بودم و والدینم عصبانی بودند. آینده‌ام تاریک به نظر می رسید. به هر حال برنامه ریزی زمانی خداوند بی عیب و نقص است. این دانشگاه مشروبخواران زیادی را در دورانهای مختلف دیده بود، از جمله دکتر باب. موقعی که آن حادثه برایم پیش آمد، رؤسای دانشگاه در حال بررسی بودند که چگونه به سوء مصرف الکل در دانشجویان واکنش نشان دهند. منتظر بودند که آخرین نظر خود یعنی الکلی‌های گمنام را امتحان کنند و من مورد آزمایشی بودم. آنها بدون تردید و با قاطعیت به من گفتند اگر به ای نروم حق ندارم به دانشگاه برگردم. تحت چنین فشاری برای اولین بار به جلسه رفتم. وقتی به گذشته نگاه می کنم می بینم که آن تصمیم اولین تصمیم درستی بود که در تمام عمرم در مورد الکل گرفتم. یکی از تعاریف آخر خط این است که آخرین چیزی را که از دست داده‌ای یا قرار است از دست بدهی برای تو از مشروبات الکلی مهمتر باشد. این مرحله برای هر کس فرق می کند و برخی از ما قبل از اینکه به آنجا برسیم می میریم. در مورد من واضح بود. مایل بودم هر کاری بکنم تا دوباره به دانشگاه برگردم. وقتی در اولین جلسه ای شرکت کردم هیچ چیز درباره آن نمی‌دانستم. من از یک خانواده بزرگ کاتولیک ایرلندی هستم و همه جا آشنایانی دارم. ای مانند زندان شرم آور بود. با این حال هیچ وقت چیزی نگفتم. من در مورد الکلیسم هم چیزی نمی‌دانستم. یادم می‌آید یک بار نامزدم به من گفت که مادرش مشکل مشروب خواری دارد اما الکلی نیست. من که کنجکاو شده بودم پرسیدم فرق این دو چیست؟ او گفت الکلی کسی است که هر روز باید الکل بنوشد. حتی اگر فقط یک بار شروع به خوردن کند دیگر نمیتواند متوقف شود. اما کسی که مشکل مشروب خواری دارد مجبور نیست هر روز الکل بنوشد. با چنین تعریفی من یک الکلی بودم و مشکل مشروب خواری نیز داشتم. اولین جلسه خیلی تعجب کرده بودم. این جلسه در کلیسا برگزار می شد و انتظار هر چیزی را داشتم غیر از این. اتاق پر بود از آدم‌های خوش لباس، خندان و شاد. هیچ کس لباسش بوی گند نمیداد. هیچ کس ریش بلندی نداشت. چشم‌های متورم و قرمز، سرفه‌های پشت سر هم یا دست‌های لرزان آنجا وجود نداشت. فقط خنده بود. یک نفر داشت با خدا حرف می‌زد. مطمئن بودم که اشتباهی آمدم.
سپس زنی خودش را معرفی کرد و گفت که الکلی است. تازه فهمیدم در AA هستم. او در مورد احساسات خود حرف میزد. حس ناامنی جای خود را به اعتماد به نفس داده بود. اعتقاد به جای ترس آمده بود و کینه جای خود را به عشق داده بود و به جای ناامیدی شادی قرار گرفته بود. من همه آن احساسات را می شناختم. من ناامنی، ترس، کینه و ناامیدی را حس کرده بودم و می شناختم. نمی توانستم باور کنم. در اینجا آدم‌ها شاد بودند. به نظر می رسید مدت هاست که آدم شادی ندیده بودم. پس از اتمام جلسه آن آدم‌ها با روی باز به من خوش آمد گفتند و شماره تلفن‌های خود را به من دادند. بعد از جلسه گفتگو جلسه سخنرانی برگزار شد و این اولین بیداریم در AA بود. سخنران گفت: اگر سیب هستی می توانی فقط بهترین سیب باشی، اما هیچ وقت نمی توانی پرتقال باشی. من سیب بودم و برای اولین بار فهمیدم که زندگیم را صرف تلاش برای پرتقال بودن کردم. نگاهی به اطرافم انداختم. اتاقی که پر از سیب بود. آنها دیگر سعی نمی کردند پرتقال باشند. اما پیشرفتم در AA کند بود. از رفتن به جلساتی که در همسایگی ما نبود سرباز می زدم. بنابراین فقط سه‌شنبه شبها و پنجشنبه شبها به جلسه می رفتم. همیشه بعد از جلسه احساس بهتری داشتم. یادم میآید گاهی اوقات مثلا روز جمعه اتفاق ناگواری برایم رخ میداد و به خود میگفتم کاش امروز سه‌شنبه بود و میتوانستم به جلسه بروم. پیشنهادهای زیادی به من شد. خیلی ها پیشنهاد دادن که تا آنجا تو را با اتومبیل میرسانی. اما من اهمیتی نمیدادم و شبهای دیگر به جلسه نمیرفتم. آدم‌هایی که در AA بودند پیشنهادهای خوب دیگری هم به من میدادند. آنها پیشنهاد دادند که روابطم را قطع کنم. من جوان بودم و مجرد و فوراً این پیشنهاد را رد کردم. ولی طی 1 سال بعد به این رابطه بیمارگونه خاتمه دادم و با فرد دیگری رابطه برقرار کردم. آنها پیشنهاد کردند که راهنما داشته باشم. در مورد راهنما هم هیچ چیز نمیدانستم و آنقدر مغرور بودم که نمیخواستم در این رابطه سوال کنم. اما مطمئن بودم که نیازی به آن ندارم. علیرغم همه اینها من باهوشتر از همه آنها بودم. آنها به کسی احتیاج داشتند که به آنها بگوید چطور زندگیشان را اداره کنند. اما من با وجود 2 دید یا 2 بینی، عاطل گردن و همه خوب پیش رفته بودم. آنها پیشنهاد دادند که یک قدرت برتر پیدا کنم. من که احمق نبودم. میدانستم وقتی میگویند قدرت برتر منظورشان خداوند است. و میدانستم که خداوند منتظر است که من از خط خارج شوم تا بتواند انتقام بگیرد. من هیچ قسمتی از خداوند را نمیخواستم. با چنین مقاومتی چند ماه آهسته و به سختی پیش رفتم. هر موقع از من میپرسیدند اوضاع چطور است؟ جواب میدادم خوب است، خیلی خوب است. اما از درون از آشفتگی فریاد می کردم. سپس به نقطه تقاطع رسیدم. حدود 6 ماه هوشیار بودم و اصلاً حال خوبی نداشتم. تقریباً هر روز به خودکشی فکر می کردم. بین نوعی ناامیدی فلج کننده و خشم مهلک، آن هم در فاصله 1 لحظه در نوسان بودم. من شاد، خندان و آزاد نبودم.
من بدبخت بودم و از این بابت حال خوبی را احساس نمی کردم. با خود فکر کردم دیگر کافی است. به جلسه سه‌شنبه شب رفتم و قصد داشتم با صداقت کامل همه چیز را بگویم. به جلسه رسیدم. هیچ کس آنجا نبود. اتاقی که معمولاً 20 نفر در آن حضور داشتند خالی بود. چند دقیقه منتظر ماندم و داشتم کم کم تصمیم به رفتن می گرفتم که ناگهان مردی را که زیاد نمی شناختمش در آستانه در ظاهر شد. او پیشنهاد کرد که ما 2 نفری جلسه تشکیل دهیم. مطمئن بودم که نظر خوبی نیست. او از من پرسید اوضاع چطور است؟ این همان چیزی بود که می خواستم. درد، ترس، بدبختی، خشم، شکست، کینه، ناامیدی همه بیرون ریخت. 45 دقیقه با آن مرد حرف زدم. او همچنان سرش را تکان میداد، لبخند میزد و میگفت بله، یادم میآید که خود من هم همینطور بودم. برای اولین بار با یک انسان دیگر رابطه‌ای کاملا صادقانه برقرار کرده بودم. به یک انسان دیگر نشان دادم که واقعا چه کسی هستم بدون اینکه از طرد شدن واهمه‌ای داشته باشم. من کاری را انجام دادم که باعث شد احساس بهتری پیدا کنم، نه فقط در ظاهر بهتر به نظر برسم. با پذیرش و عشق برخورد کردم. وقتی حرفهایم تمام شد، یک جمله ساده به من گفت. تو مجبور نیستی به خاطر هیچ یک از اینها مشروب بخوری. چه نظر جالبی. من فکر می کردم که اوضاع باعث شده من مشروب بخورم. اگر عصبانی بودم مشروب می خوردم. اگر شاد بودم مشروب می خوردم. وقتی خسته بودم یا هیجان زده، خوشحال بودم یا افسرده مشروب می خوردم. اینجا مردی بود و به من می گفت با وجود اوضاع نامناسب زندگی مجبور نیستم مشروب بخورم. اگر در ای بمانم تحت هر شرایطی می توانستم هوشیار باشم. او به من امید داد و اشاره به پنجره‌ای کرد که از آن بیرون پریده و به الکلی‌های گمنام رسیده بودم. کم کم داشتم عوض می شدم. شروع کردم به دعا کردن و فعالانه به تمرین قدم‌ها مشغول شدم. قبلا آنها را ابزارهای بی‌خاصیتی می دانستم و رهایشان کرده بودم. اما حالا آنها را به عنوان پله‌های نردبان رستگاری پذیرفتم. کار با راهنما را شروع کرده و در گروه خودم فعال شدم. نمیدانستم که درست کردن قهوه یا تمیز کردن محل جلسه میتواند با هوشیار ماندن ارتباط داشته باشد. اما اعضای قبلی به من گفتند خدمت مرا هوشیار نگه می‌دارد. بنابراین امتحان کردم و مؤثر بود. زندگیم تغییر کرد. درست قبل از اولین جشن سالگرد هوشیاریم دوباره به دانشگاه برگشتم. وحشت زده به محوطه دانشگاه بازگشته بودم. تنها چیزی که از آنجا به یاد داشتم مشروب خواری بود. چگونه می توانستم تحت این شرایط هوشیار بمانم؟ پاسخ ساده بود. با ای. چند آدم بسیار دوست داشتنی و مهربان مرا زیر بال و پر خود گرفتند. فرصت داشتم که با دانشجویان دیگر قدم 12 را تمرین کنم و زمانی که فارغ التحصیل شدم انجمن ای در آن دانشگاه پیشرفت زیادی کرده بود. بعد از فارغ التحصیلی به مدرسه حقوق رفتم. در آنجا که شهر دیگری واقع بود انجمن ای را پیدا کردم. اما با انجمنی که من با آن عادت کرده بودم خیلی فرق داشت. مطمئن بودم که دوباره مشروب خواری را شروع می کنم.
چون آن آدمها روش درستی نداشتند. راهنمایم که می‌دانست تمایل دارم عیب کار آنها را پیدا کنم، به من اطمینان داد که اگر دوستان جدیدم روش درستی ندارند، این وظیفه من است که روش درست را به آنها نشان دهم. من هم همین کار را کردم. با ترس و خودبینی در خیال خود شروع کردم به نوع‌سازی AA. مطمئن هستم که اگر حضور با علاقه دیگران در جلسه به من ارتباطی داشت، بیرونم می‌کردند. بعد از مدتی به راهنمایم تلفن زدم تا پیشرفت خود را گزارش دهم. بی مقدمه سؤال ساده‌ای پرسید: این آدم‌هایی که روش درستی ندارند، هوشیار ماندند یا خیر؟ با وجود ضعف‌هایی که داشتند، اعتراف کردم که هوشیار ماندند. او گفت: خب تو به آنها گفته‌ای که AA چیست؟ حالا وقت آن است که تو به حرفهای آنها گوش بدهی تا بفهمی چطور هوشیار ماندند. این پیشنهاد را پذیرفتم و شروع به گوش دادن کردم. کم کم آگاهی و تواضع وارد وجودم شد. من بیشتر از قبل آموزش پذیر شدم. فهمیدم که خداوند در اطراف من حضور دارد و در کارهای من مداخله می کند. اما مطمئن هستم که قبلا تنها بودم. وقتی چشمهایم را به اندازه کافی باز کردم تا معجزه را ببینم، فهمیدم که معجزه درست پیش رویم است. عشق خداوند داشت در وجودم گسترش می‌یافت. من خیلی خوشبخت بودم که فرصتی برای درس خواندن در مدرسه حقوق و در خارج از کشور خود داشته باشم. این همان چیزی بود که در زمان مشروبخواری آرزوی انجام آن را در سر داشتم. اما وقتی فشار دست نیافتن به آن در من زیاد میشد، مشروب می‌خوردم. حالا هوشیار بودم و در جلسات 10-12 کشور شرکت کرده بودم و همیشه در حیرت پیامی بودم که ماورای همه تفاوت‌های فرهنگی و زبانی بود. راه حل وجود دارد. به علاوه ما می توانیم هوشیار، شاد و آزاد زندگی کنیم. زندگی من زندگی شادی بوده است. حالا 33 سال دارم و اگر خدا بخواهد ماه آینده 14مین سالگرد هوشیاریم را در AA جشن می گیرم. دوستانی دوست داشتنی دور و برم را گرفتند که به آنها وابسته هستم و آنها هم به من وابستند. با والدینم که از آنها دور شده بودم آشتی کردم و زندگی من دوباره پر از لبخند شده است. چیزی که الکل آن را دور کرده بود. مدتی بعد از 9مین سالگرد هوشیاریم با زنی دوست داشتنی ازدواج کردم. 1 هفته قبل از 12مین سالگرد هوشیاریم پسرمان به دنیا آمد. وجود او باعث شد عشق بی قید و شرط، ارزش زندگی و شادی مطلق زنده بودن را بیشتر بشناسم. شغل خوبی دارم که هر روز بیشتر قدر آن را میفهمم. در کارهای خدماتی AA فعال هستم و هم راهنما دارم و هم راهنمای چند نفر دیگر هستم که کار کردن با آنها برایم امتیاز محسوب می شود. همه آنها هدایایی از سوی خداوند هستند. من با لذت بردن از آنها قدردانی خود را ابراز می کنم. زمانی زنی را می شناختم که قبل از جلسه داشت گریه می کرد. دختر بچه 5 ساله‌ای به او گفته بود: اینجا دیگر مجبور نیستی گریه کنی. اینجا جای خوبی است. آنها پدر مرا بردند و او را خوب کردند. این دقیقاً همان کاری است که AA برایم انجام داد. مرا برد و خوبم کرد.
به خاطر این همیشه قدردان آن هستم.